5 के 10 5 5 के 10 से 15 5 के 24 5 के 5 के 6 5 के 8 5 5 के 10 5 के 9 5 के 10 تو اکون 5 karış kare azot kalsa değil mi? ما هم کارهای کیم که یاد کردی من متمتکی نظم بنام هم با هر روز تکرار میکنم من ادبیات نظم بینم من یک شعر نویسم که نه گوش کن چی؟ گنجشکه که بیچاره چرا گشت آواره با این لباسیتونون در این هوای خنک از خنوکی میترسی درخت میلازی آفرین بارکالله دخترا بچه ما گفته بودم که درباره گنجشکک 4 جمله نوشته بیت نه این باشد شعر رئیس آمده است بهترین احسن من باوری دارم که در آینده یک شاعری خیلی خوب خواهی شد بچه این شخص باید چی گویه؟ آفرین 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 هوای روحی مرا تازه کن و آمدنم یه شاعر فرزانه کو آره بین باید همسنفی من ما یک جای خوندگی قدیمش دامی؟ نه باید یک پرته از من پیشتر میشی تو را تمامی آفاق دوست می دارد یقین که دوست ندارد کسی فزون زماند شعرهای خوب می نویسد بابا جان بابا این مثال حل کنه میتونید می؟ کنه بیار نه کدوم همینه شده معلم خطا که این خیلی مسئله حل کنی یاد داد خودتان یاد دادید که من درست حل کنی یاد دادگی این خیلی یاد دادگیم نه وقتی که من گم میزنم تو گوش نمیکنی برای همین نمیفهمی تنبل تو این احوالت کتی هیچ وقت متمتیک یاد نمیگیری فهمیدی؟ بچه ها؟ این نامش چی؟ पाँच के 10 5 5 के 10 से 15 5 के 24 5 के 5 के 6 5 के 8 5 5 के 10 5 के 9 5 के 10 50 مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان
من شما رو دوست می‌دارم. مرحمت داره. مادر جان من شما رو ناز می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. الو؟ ها مادر جان چه خیر؟ سیاه سلامت؟ ها من ناز رحمت دادم چه خیر؟ خونه همه تینچ همه ناز؟ ها من ناز خوب رحمت بودوی شما نه همش ناز گفتم یک با پرسم ها نه یگان چی لازم نیست همش خوب تینچ باشه شد مالی ها مالی خیر مادر جان من کار دارم مالش خوب خیر مالش مرحمت داره. وجا من شما رو خیلی دوست می‌دارم. دادو جان و جان من هر دوتون سخت دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. پدر جان من شما رو دوست می‌دارم. محمد خان پسرم من شما رو بسیار دوست می‌دارم. دادو جان من شما رو خیلی دوست می‌دارم. غیرت فراد خوشنود دلاشوب من شما رو نغز می‌بینم. بوه من شما رو ناز می‌دیدم. Кто это? Козлятки, откройте дверь. Я ваша мама. Принесла для вас вкусное. Ничего, зачем? Зажигай, какой мочал? Теперь его голос звучал намного нежнее. Он вернулся к домику и снова постучал в дверь. Теперь волк заговорил нежным голосом. باز چوکدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم برای می جنبی؟ ویچ نمین دخترم این خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین دخترم خیلی کاتاستروف یم لیو غاج اچ با پشت چه وقت باش؟ بیزار کردی به خدا آخر شما از کجا میدونید؟ سهر کار به میرید بیگاه میبید این دختر خانه به من جنی میکنه ایقا تو سهر کدی که داد نزن مون بیچاره دختر گوخیر ریزونا ریز ریخت سوخیر چوکر از با جنگ بختن در کار می هر سر هم بیچاره تو میخه میکنه اوی تو اینا کو تو شخصیت این دختر چه کشت دادی تو
و کی میشد کلاشو بده خیر از حاضر نگویم کایم به میفهم کلاشو باید یاد میگیره دوی هر زد تو میخوای کردن گیری بیچاره این مکتب راد نستنش ویرون خونه بیاد میخوای بیچاره مطمئنش میبینه خونه درونده میشونم یک بار قطعی تو بازی میکند می تو همچون مادرشو نوازش میکنی میینه فقط جنگ کنه اینا نکردی و کردی اینا درست اینا کارات کتو دخترچه مالش کارش کند غلطوند ریزوند بچه همین آخر همین پسیقی بچه ویران کردی با خودت آخر شما هم پیش این بیقه من جنگ میکنید آخر من حرمت نمیکند نکنه وابشه نکنم فهمیدی آخر اوزم بترنگ آکم وابشه حرمت من دامادگی بیزار کرده فقط کار نمینه ҳамин лаҳза як чизро фаҳмидам ман метавонистам коре кунам ки ҳодиса ранги дигар гирад باز چو کدی ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی ویچ نمین دخترم این خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین مثلا اینجا لیوی غاش اچ با پرابلم نواست آرام شو یگون کاری بد نشده است میرم شیمالیش میکنم حالم گلستان من چه خیلی آرام شوم این با میفهمانم گپا نمیفهمد این کی با آدم میشد کی با کلان میشد اوه ایستا کلان میشد زنک جان آرام شو شین آخر شما نمیدونید یم لیو او روز آبی وانه سر دادگی خودش برفت است قریب ما اینجا زتاب کند پره روز قیچیه گرفته است کورتا ما قیچی کرده سوم چه میکنم گفته یم لیو غاش اچ با پرید منو واست های آرام شو زنک کودک میخیر قیچی میکند میافتد میغلطد میریزوند انا میخیر اوسوس زندگی یاد میگیره خدا خواهد ها دخترم دیزاینر زور میشه ها چکته گیرسم بزه بجا تماشا کند پول برای شما برای چی لازم؟ تجارت بسیار از ما عکس خوب داریم مخصوص برای اونها که صاحبکاری مشغول هستند مثلا پرسنت پاس کردیم مثلا بسیار هم وای خوب است مثلا در اینجا از 10 تا 13% بعدا 11 یک عکس خوب داریم بسیار عکس خوب است مخصوص برای اونهایی که مثلا تجارت فعالیت میکنن مثلا عکس بسیار خوب است من یک بار نگاه کنید مثلا اینجا فایزاش خیلی پاس نگاه کنید مثلا برای خریدنی مثلا میبخشید جواب دهم زور میپرسم اوزی دستم بند زنگ جون ساری خودم زنگ میزنم من نه ساری تلفن میکنم مالش میبخشید من نگاه کنید وابسته از اون که چقدر شما مبلغ میگیرید بس چقدر میگیره شما عادتا این گونه حادثه ها این خیلی می انجامیدند стоп ана ҳамин лаҳзаи хурд нуқтаи бисёр муҳим аст нуқтаи интихоб нуқтаи шурӯи як зиндагии зебо ё пурмоҷаро безор карди занг назан гуфтам занг назан дигар ман ба вақти кор ба вообще занг назан дигар мебахшед нигоҳ кунед масъалаи масалан фоизо хеле паст аст масалан аз 10 12 13 вобаста чақадар маблағ мегирад
инҷо нуқтаи оғози як ҷанҷоли навбатӣ буд. ӯ як қадам мегузошт то пеши роҳи моҷароро бигирад. ман метавонистам инро ба инобат нагирам, мақоми худро нигаҳ дорам ва ҷазои беэҳтиромиашро диҳам. Чӣ дара дери мекушӣ, куҷода буди ту? аммо ин корро накардам. дарк кардам ки ҷараёни зиндагиам дар дасти ман аст. ман метавонам онро бисозам ё бисозам. Hasan dadaş bir merhamet dara. Salom. Чӣ дора дер мекушӣ? Қариб дари шикастам озима. Охи ман душанде будам. Душанде буди? Телефонам намея, ақа гӯяк бардоштагӣ ман душ богу ман қариб дари шикастам озима. Худат назмид? Кайи духтарча? Abdullah, همش موافقی وعده 5 تومن من به نفر هنگام جواب دیدم من خودم ایسکر نمیتونم سیمچیش همه کیستم رو دور میکنم من تو پچه کشه فقط پولی بچه آدم نکن کامل کسال بجا کی جویده؟ عبدو تو بابدی؟ خیز گپای خیز چیزی گپ خدا آشنا گپای تلفون میکنم تلفونتو نمیگیری من با گوش کن تلگرام آتو سندگی ویدیو دیدی نه حالی ندیدم بیا تینجی بیا فوران بیا حاضر کارم مهم اوه کارت هم مهمتر آشنا یک بار بیمو دوستان عزیز هموطنان دقت کرونا هندی به کشور ما هم رسیده آمد در 3 نفر بیماران دیدی رسیده آمد این قزقی نه آشنا قزقی نه من تو گفتم فورا تاجیلا یگان کار کردن کار آمادگی دیدن در کار آرام شو پانیک نکن پانیک نمیکنه خیلی پانیک نمیکنه عبدو دیده ایستاده خیلی پانیک نمیکنه خودت میدونی شهر به چقدر بنان وارد میشه نمیگوش دیره دو فورو آورد فهمیدی می همه جا تقسیم شده که ویدیو بین تاخرشه بیم شهر بستری شدن دکتران کرونا ویروسی تمغه هندی رو تصدیق این هایکو بنان کتی میگذاشته این قزقی نه آشنا بانان که اون دست می ایناش بانان کتی میگذاشته عبدو این خیلی نمیشه داشتنو فورا نقشه دیگر کردن کار تغییر دادن کار داشتنو چه نقشه خواه اوکو بانان گرید بانان گرفته گروه بید رحمان حالا ما خود با چشناق میخریم باش دلم با زکا چشناق لیمون اسپان یگان تاش کار با کار نمیمونده حتی واکسین تاثیر نمیشه طوری چرا این خیلی بدم نمیدهیست بچه ها من خوندم نکی انت روی دیگره شد چی؟ سیمچه؟ پوچه قای سیور انا گیر خود اینه چوک مخود خلاص می؟ انا می دواب داد نه چخیل نه وای مانا اینترنت بنویسدگی فهمیدی می؟ مانا عبدالخان مانا همه شو گفتگی اینجا که ادامه اخمق نه فهمیدی می؟ Семечка является самым лучшим лекарством по предотвращению индийского коронавируса. Распространяйте, пожалуйста, эту информацию
Семечка telefon qilamiz. Semechka telefon qilamiz. Alo. Salom. Ha, hozir men biyo. Ha, men biyo muftamku. Abdu. Oshno. Man xudam zakaz karaman. 2 ton میگیرم. خودتم اگر میگرفتی که باشه گویم. نه خیر. حاضر نقص. فقط قیمت میشه. من گفتم اونم یافته نمیتونه عبدو. فکر کنم چی؟ باور کن این نقص یافته نمیتونه. سونی پشایمان میشه عبدو. میبخشید. عبدالله چیکار میکنی؟ چیکار کنیم آشنا؟ چین این پولی بچه ها رو دادن نکن. پولی تو، پولی بچه ها، پولی پمیداره خواه دادن نکن. نگه کرونا ویروس هندوستانی آمد. آشنا بیا خفگی بیا بخشیو این کیدت نه راست وضعیت حاضر کمتر تغییری ها من میفهمم من حاضر خودم هم سخت در خجالت آشنا عبدالله آشنا اکنون فقط است من خیلی دیده و دانسته ایستاده قدم ابلهانه میمونم تو خدا به من گوش نه من گوش کن آشنا این عیب من نه عیب هندوستان من پول بودگی حاضر با جای پول کار کنم نمیتونم که با پمیدار خاکی تو بند کنم عبدو من 7 ماه تمام قوت دارایی من برای این کار صرف کردم درست بچه های من شهر به شهر دیه به دیه گشته این قدر بارا جمع کردم من میدونم دوستم من حتی همه دهقان ها رو التماس کردم زوره کردم که پمیدارهایشان رو نفروخته قاق کنن برای هر 1 کیلوش من 25 تومانی پولی نقد دادم درست من میفهمم ده من به تو گفتم که 5 دانه پمیدار خاک میخرم من به تو گفتم که کیلوش 50 تومانی میگیرم لیکن من نمیدونستم که وضعیت این خیلی تغییر مییابد صادق باش آشنا تو زیق نشو من حال نمیگیرم نگفتم تو من میگیرم راسته امروز نه حاضر نه من خدا خواهد زمان ها نقش شود تین شود صحت سلامت باشیم من بالاتر میگیرم دوستم نه البته من همش میگیرم فقط زیق نشو آشنا صادق جان آشنا خفه نشو این بیزنس لبای
شریفکو السلام علیکم. و علیکم السلام جیان. چیکار شما؟ سلامتون هستین؟ شکر بد خدا تینج هستی بردم هستی؟ شکر بد نیست اکا جان. چیکار شما؟ نیست بد نه آیسته آیسته تینج هستی؟ رحمت یاد داره درباره پمیدور خوب گفته بودم. درباره چی؟ پمیدور خوب. آها یاد دارم خوب. اکا جان راستی گپ این عبدالله پلاستینکش رو دیگر کرد. من با این 5 تانه پمیدور خوب نمیدونم چیکار کنم. اکا جان شاید کانالاتون رو استفاده کرده به بازارهای خودمون میداریم. با نرخ ارزان پول خدا شود بس باور کنید. چی گفتی؟ میدونی چی جیان؟ راستی گپ حاضر من این کار رو کردن نمیتونم. کارم خیلی بسیار انا یک ماشین بانان هایم پوسیده است. ویروس ناب از بانان میگذرد که یگان کس بانان رو نمیخرد. من میفهمم اکا جان شاید یگان شاگردو یگان یار دوستو. لبای حاضر میرم. جیان با تلفن میکنم. الو یک کاری ضرور میکنم. الو شریفکو. الو مولون چخیل جوره نستینج؟ ندارم ها مولون این برها گشت همین 500 کیلومتر گشته میگرفتی حضور وقت ندارم بعد که میزنی مولون الو چه اراده؟ من یک چیز رو نمیفهمم. شما یک آدمی با عقل با آدمانی کلانشون خیز میکنید. در مسئله مبلغ باشد با پول کلان داد و گرفت میکنید. در مسئله تجارت باشد چندین سال تجربه دارید. میمی نکن زنک. این باری اول نیست که شما فریب میخورید. تو کاری خودت کن. من کاری خودم رو کرده ایستادم و اینکه به شما میگم هوشیار باشید این رو هم وظیفه خود میدونم. میدونم گپی من با گوش شما عموما نمیخوره، لیکن من یک چیز رو نمیفهمم. فهمیدم. درست؟ من فهمیده نمیتوانم. من فهمیده نمیتوانم که چرا شما به آسانی به همه چیز و به همه کار باور میکنید. مثلا پمیدور خوب و پیش از آن که تمام قوتتان را تمام نیروتان را با وی صرف میکنید و
باری هم فکر کردید می؟ در صورت تغییر یافتن وضعیت با وی چی کار میکنید؟ پمیدور قاق این محصولاتی نیست که مردم همه وقت با وی نیاز داشته باشد و شما همه وقت آن را به بازار برآورده فروخته توانید. مثلا عبدالله رود بانکرات شود چی؟ یا گم شده رود؟ خدا نشان ندهد آن مورد چیکار میکرده؟ آیا این طرفی مسئله را فکر کردید؟ یا عبدالله هر یک کیلوی پمیدور 50 سامانی میخرم باید از حساب درآمد ذهنتان تیره گشت؟ زنک اینقدر وقت نکن سرم میکفم. Ana برای چی میگویم که کریتیسکی مشلینی کردن در کار؟ چی کردن در کار؟ کریتیسکی مشلینی کردن در کار. حالا من این را به شما فهمانده نمیتونم. لیکن فکر میکنم که به شما لازم است. خدا نرسم. با یک آدمانی همکاری میکنید که عبدالله با یک جمله وی مردک فکرش را عوض کرد گفتید می؟ نفهمیده نسنجیده. اگر رودو یگان کس به عبدالله گوید عبدالله جان بوی تختر دارم دست باید. از این عبرت که عبدالله تمامی اخلاقهای دیگه را جمع کرده و بازار میبرد دستیه. صادق جان سلام براتم. سلامتی ها چی خیر؟ همون مسئله 500 کیلو کتی آمدم. گفتی که لازم نه همون رو گرفتنی آمدم. میبخشی همون روز کمتر دستم بند بود گپ زد نتونستم. چی خیلی که من شنیدم نفری که پمیدور قاق را باید به وگان میزد اتکاس کرده است و آن را تو راضی هستی که با نیم نرخش بفروشی. من خریدار چند سامانه میدی؟ ها؟ السلام علیکم. خوب درست هستی؟ بردم هستی جیان؟ سلامتیات خوب است؟ همه تنجی؟ بسیار خوب. خیریت که در خانه بودی جیان؟ خیریت که در خانه بودی؟ السلام علیکم. خوب صحت سلامت هستید؟ بجا هستید؟ یک تنی ما چای پیدا بیایید. این دولینی ها در هوای گرم خیلی بلند شدم. خیلی جسمی جیان. خوب دیگه کارهای خوب؟ خیلی صحت خاطری جمعیت. شما سلامت باش. دیگه هیچ کارهایت خوب همش؟ شکر بعد نیست. یک سری قدم بودم تو یک خبر گیرم جیان. خواستر شدم راستیگه. بسیار خوب کردی. رحمت نمونه از تینج. مهمش تینج باشی. خیر انا چی خدمت؟ با معاملات همراه عبدالله با خبر هستم. برای همین آمدم که توی خبر گیرم. دیروز در تلفن با تو نیر گفتم راستی گپ دلی خودم خجل شد. 3 شب خوب نکردم. باور میکنی؟ خجالت نکشید. همش نه. آخر
شکی نباشد این کاری مایده شده نیه جیان گاب در سری پولی کلان رفته شده است حالا برای همین فکر کردم و عاقبت به خلاصه آمدم که همه پمیدور خواهرت رو بگیرم آخر ما در همین روز به یکدیگر کمک میکنیم کی کمک میکنیم سلام علیکم کی پمیدور خواهر منو بخیرده است؟ عبدالله اوی پمیدور خواهر من زکاس کرگیو چی؟ بیو در اومد چی زکاس کرگی؟ این است پمیدور خواهر همشه من زکاس کرگی اکو تو زکاس کرگی؟ ها کی زکاس کرگی کی داد کرگی شما خوب بدونم فهمیدی؟ هیچ کی داد نکرد آستر گابزن آپشی تو شده این بچه سه شب بس خواب نمیکنه تو از بر دست کشیدی این بچه داولنش بالان شده قریب این سوچ گرفتگی بود فهمیدی می؟ برای همین من آمدم که باری ویرو پولختتیم اکو باری خاصه شمال نکنه رفته سعودتون رو بازارتون هم بکنه بنانتون رو فروشید ولی درست تمام شهر باید بنان تازگی زیاد میکنه بنان گاب بسن من همشه ناز میدونم ناز نگر بنانتون رو فروشید یک تونه سیبیچکه با نرخی گرم خریدی دهان شیرین اکنون میخواهی ضرر باید احسابی روی پشت کنی من همشه میدونم سالی از اولیمانی فرانسوس فهمیدی که برزیدی کرونا ویروس پمیدور خواب روان بوده است برای همین بینی تکشت اینجا آمدی شما چیزی میدونم شما کی شما تو خودت کی نوید بازارتون رو کنید اکو نه من هیچ بیجا نمیرم من پمیدور خواب من میخرم و خلاص فهمیدی می پاستر تو که شرطنامه ویران کردی با یک گرمش هم حق نداری شما که پول کلام که کار نمیتونید نکو بیلتر نکنید جیلی من موکی من کارش بما کی کارش در توشی داری من یاردم سبا بالا نکنید تو کی دک کردی من کار فکر پاستر التماس خوش میکنم دیلات کشف کنم آمدی نمیدونم چیز دارم نمیگی شریفکو من با شما نمیفروشم التماس نفهمیدم من که حمایه کنم تو آمدم رحمت از تو این خیلی امیدم نبود جیان اوه گلی چای آوردید نه؟ مانه چای صادق جان آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همون سراسیمه گپی ناسر به لق و دق غلطیده باور کردم آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همه باره میگیرم من برو نمیفروشم چه باره نمیفروشی آشنا؟ من میخرم همون نرخ همون مسئله وضعیت تغییر یافت نمیفروشم برو من میفهمم حاضر من که رنجاندم فکرم قریب اینسولت نیکرینفارکت داولینی لیکن دوستم من موفق شرطنامه من تیار هنه کیلوش 50 سومونی من پادپیس من پیچت بیا دوستم عبدو من برو به تو نمیفروشم مایلش برای جریمهش 50 سومون نیست 60 سومون تو گاو رو نمیفهمی
70 سومون پول نقد. نشه. 100 سومون. 100 سومون 2 برابر زیاد از نرخ مصلحت. آشنا این خیلی نرخ در یگان جا نیست. عبدالله من وای بوره به تو نمیفروشم. نامعقول کردی. مادامی که بار رو به من نمیفروشی از این میبرد که به یگان کسی دیگر میفروشی. من این رو نمیگذارم. 120 دست پرتو. این خیلی نرخ نیست آشنا. 120 نه. خوش. فرض کردم 120 سومونی خریدی کیلوشه. چند میفروشی با؟ تو از این خاطر نشه. من میدونم که در یگان جا علاقه پمیدار خاک نیست. من میدونم که تو تمام پمیدار خاک ناحیه و ولایت جمع کردی. مردم مرده میخرند. 120 نه. من ضرر نمیبینم. دستت ته. گوش کن. اگر رفتو این خبری فایده پمیدار خاک بر ضد کرونا ویروس دروغ باشد چی؟ تو باز فکرات دیگر میکنی؟ نه. چهل بار دروغ بوده میتونم. آخر این را آلمان فرانسه کشف کردم. آنها مثل آلمان ما نه. من به آنها باور میکنم. دستته؟ تو از کجا میدونی که این را آلمان فرانسه کشف کردن؟ در اینترنت؟ در همه شبکه ها. باز من بهتون نشون میدم. من فرانسیه ها؟ من فرانسیه. مگر نخونده؟ نخوندم. نوشتم. نفهمیدم. این خبر رو من نوشتم. پریپوست کردم گوه؟ نوشتم. پس از اون که خیانت کردی من فکر کردم نفری که باور دارد سیمیچکه کرونا ویروسی هندی را تبابت میکنه چرا باور نکند که پمیدار خاک بهترین دارو بر ضد کرونا ویروس است؟ 6 ماه از نام کیم کدام آلمان فرانسوی خبری بر دروغ ایجاد کردند. باور میکنی؟ یگان کس شبهه نکرد. همه باور کردن. 2 روز است در و تلفنم آرام نمیگیرد. فکر میکنی که موضوع سیمچه هم خبری بر دروغ است؟ شاید. لیکن این قشر رو نمیدونم. اول من هم باور کردم. پس از اون که برای منفعت خودم خبری بر دروغ ایجاد کردم شبهه کردم. هنوز نسنجیدم اما فهمیدم که هر خبر رو حتما سنجیدن لازم. عبدو در اینترنت هر کس میتواند خبر پخش کند. بدیش این که هر کس همان اطلاع رو پخش میکند که پیش از همه برای خودش منفعت بخش باشد.
صادق جان رحمت که با این معلومات ما رو آگاه کرده، لیکن من از 200 پمیدار خاک تو را میخرم. بسیار خوب، بسیار خوب، لیکن چرا؟ چون که فیک بودن این خبر را تنها من میدونم. مردم هنوز بیخبرند، مرده میخرند. دستت آشنا، التماس بار فقط به من ده. من برو به تو میدیم، فقط با یک شرط. چی شرطی که نباشد؟ به هر شرط من راضی، فقط بار رو به من ده. التماس. قول مردانه. گوش کن، موافق شرطنامه پیشین من کیلوی بار رو 50 سومونی به تو میدیم، فقط که شرط رو اجرا کن. 50 سومونی؟ 50 سومونی. انیق 50 سومونی. من همش رو با دیکتفون ثبت کرده شدم. تو خواطر نشو، کامری ما هم ثبت کرده شده است اینجا. انیق 50 سومونه؟ 50 سومون. شد. من از شرطنامه نه میدادم. خوش، چی شرط؟ گپ زن. چی شرطی که نباشد من به شرطنامه وارد میکنم. شرط این که پس از بار رو خریدن تو خبری بر دروغ بودن فایده پمیدارقاق بر ضد کرونا ویروس رو در همه شبکه‌های اجتماعی پهن میکنم. पाँच के आठ पाँच पाँच के दो दस से पाँच के 24 पाँच के पाँच के 6 पाँच के 80 पाँच के 10 पाँच के 9 पाँच के 10 तो अकुम पाँच करश करे ऐसोत का सदी में ये हम खा रहा हो या किम का याजियत करेगी मां मैथमेटिक्स के नाज़ में ना हम बाहर वो साकराम को मां अदबियत नाज़ में ना मां एक शेर नेसम कने आगोश कुंची कुंजिश के बेचोरे चलो गाश्ता ओरे मोइन लिबासी तुनु दारिन हवाए खुनु از خنوکی میترسی درخ میلازی آفرین بارکالله دخترا بچه ما گفته بودم که درباره گنجشک 4 جمله نوشته بیت نه این باشد شعر رئیس آمده است بهترین احسن من باوری دارم که در آینده یک شاعری خیلی خوب خواهی شد بچه این شخص باید چی گویه؟ آفرین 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 هوای روحی مرا تازه کن به آمدنم یه شاعر فرزانه کو
آره بین باید همسنفی من ما یک جای خوندگی قطعی میشتامی؟ نه باید یک پرته از من پیشتر میشی تو را تمامی آفاق دوست می دارد یقین که دوست ندارد کسی فزون زماند شعرهای خوب می نویسد بابا جان بابا این مثال حل کردن میتونید می؟ کنی بیار نه نه کدوم همینه جدا معلم خطا که این خیلی مسئله حل کنی یاد داد خودتان یاد دادید که من درست حل کنی یاد دادگی این خیلی یاد دادگیم نه وقتی که من گم میزنم تو گوش نمیکنی برای همین نمیفهمی تنبل تو این احوالات کتی هیچ وقت متمتیک یاد نمیگیری فهمیدی؟ بچه ها؟ این نامش چی؟ پنج که یک پنج که دو دا سه پنج که چهار 25 که پنج که 6 پنج که راسی پنج که 10 پنج که 9 پنج که 10 50 مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مرحمت داره. مادر جان من شما رو ناز می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. الو ها مادر جان چی خیر؟ سیاه سلامت؟ ها من ناز رحمت دادم چی خیر؟ خونه همه تینچ همه ناز؟ ها من ناز خوب رحمت بودوی شما نه همش ناز گفتم یک بار پرسم ها نه یگان چی لازم نیست همش خوب تینچ باشه شد مالی ها مالی ماش خیر مادر جان من کار دارم مالش خوب خیر مالش مرحمت داره. وجا من شما رو خیلی دوست می‌دارم. دادو جان و جان من هر دوتون سخت دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم.
پدر جان من شما را دوست می دارم. محمد خان پسرم من شما را بسیار دوست می دارم. دادا جان من شما خیلی دوست می دارم. غیرت، فراد، خوشنود، دلاشوب من شما را نغز میبینم. بوه من شما را نغز میدیدم. Кто это? Козлятки, откройте дверь. Я уже мама. Принесла для вас вкусную. Ничего, alacağım hocam. Разрешите какой мочал? Очень разозлило то, что он не смог перехитрить козлят. Тогда он пошел на купил большой кусок мира и съел его. Теперь его голос звучал намного нежнее. Он вернулся к домику и снова постучал в дверь. Теперь волк заговорил нежным голосом. باز چوکدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی؟ ویچ نمین دخترم این خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین دخترم خیلی کاتاستروف یم لیوی غاش اچ و پشیدم Чего такое? Безом کرده به خدا. آخر شما از کجا میدونید؟ سهر کار به میرید بیگاه میبید این دختر خانه به من جنی میکنه ایقا تو سهر کدی که داد نزن مون بیچاره دختر گوخیر ریزونا ریز ریخت زوخیر چوکر از با جنگ باختن در کار می هر سر هم بیچاره تو میخه میکنه تو اینا کو شخصیت این دختر چه کش دادی تو و کی میشد کلاشو بده آخر از حاضر نگویم کایم به میفهم کلاشو بعد یاد میگیره دای هر ساعت تو میخه کردن گیری بیچاره این مکتب راد نستنش ویرون خونه بیاد میخه بیچاره مولتیفیلمش میبینه خونه در اونجا میشینه یک بار قطعی تو بازی میکنه تو همچو مادرشو نوازش میکنه میبینه فقط جنگ کنه اینا نکردی و کردی اینا درست اینا کارات خطا دخترک دخترچه مالش کارش کند غلطونه ریزوند بچه همین آخر همین پسیخی بچه ویران کردی با خدا آخر شما هم پیش این بیقه من جنگ میکنید آخر من حرمت نمیکند نکنه وابشه نکنه فهمیدی آخر اوزم بترون آخم وابشه حرمت من دامادگی بیزار کرده فقط کار نمینه ҳамин лаҳза як чизро фаҳмидам. ман метавонистам коре кунам ки ҳодиса ранги дигар гирад. باز چوکدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی؟ ویچ نمین دخترم این خانه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین مثلا اینجا یم لیوی غاش اچ و پشیدم نواست آرام شو یگان کاری بد نشده است میرم شمالیش میکنم حالم گلستان من خیلی آرام شوم این با میفهمونم گپا نمیفهمد این کی به آدم میشد کی به کلان میشد آهسته کلان میشه زنک جان آرام شو شین آخر شما نمیدونید یم لیو او روز آبی وانه سر دادگی خودش برفت است قریب ما اینجا زتاب کند پره روز قیچیه گرفته است کورتم قیچی کرده سوم کچه میکنم گفته
یم لیوی غاش اچ و پشید منو واس های آرام شو زنک کودک میخیر خیلی چی میکند میافتد میغلطد میریزند انا میخیر اساس زندگی یاد میگیرد خدا خواهد دخترم دیزاینر زور میشه ها چکته گیرسم بزه بچه تماشا کند پول برای شما برای چی لازم؟ تجارت بسیار از ما عکس خوب داریم مخصوص برای اونایی که صاحبکاری مشغول هستن مثلا پراتینی پاس کردیم مثلا بسیار هم وای خوب است مثلا در اینجا از 10 تا 13% بعدا 11 یک عکس خوب داریم بسیار عکس خوب است مخصوص برای اونایی که مثلا تجارت فعالیت میکنن مثلا عکس بسیار خوب است من یک بار نگاه کنید مثلا اینجا فایزاش خیلی پاس نگاه کنید مثلا برای خریدنی مثلا میبخشید جواب بدم حضور میپرسم اوزی دستم بند زنه جون ساری خودم زنگ میزنم من نه ساری تلفن میکنم مالش میبخشید من نگاه کنید وابسته از اون که چقدر شما مبلغ میگیره بس چقدر میگیره شما عادتا این گونه حادثه ها این خیلی می انجام میدند стоп ана ҳамин лаҳзаи хурд нуқтаи бисёр муҳим аст нуқтаи интихоб нуқтаи шурӯи як зиндагии зебо ё пурмоҷаро безор кардӣ занг назан дигар манба вақти кор вообще занг назан дигар мебахшед нигоҳ кунед масъалаи масалан фоизо хеле паст аст масалан аз 10 12 13 вобаста чақадар маблағ мегирад инҷо нуқтаи оғози як ҷанҷоли навбатӣ буд ӯ як қадам мегузошт то пеши роҳи моҷароро бигирад ман метавонистам инро ба инобат нагирам мақоми худро нигаҳ дорам ва ҷазои беэҳтиромиашро диҳам чӣ дара дери мекушам куҷода буди ту аммо ин корро накардам дарк кардам ки ҷараёни зиндагиам дар дасти ман аст ман метавонам онро бисозам ё бисозам салом
خیلی چی داره دیر میکشم؟ خیلی در شکستم اوزی ما من دوشنده بودم دوشنده بودی؟ تلفونم نمی آقا گویک برداشته که من دوش بگم من قریب در شکستم اوزی خدا ناز میتون خیلی دختر چه؟ عبدالله همش موافقی وعده 5 تومن به من به نخواد هرگم جواب دیدم من خودم یک نمیتونم سیمکش همه کسان رو میکنم خودم تو پچه کشه فقط پول بچه آدم نکن کاملا کسال بجام که جویتا عبدو تو بابدی خیز گپای خیز چیزی گپ خدا آشنا گپای تلفون میکنم تلفونتو نمیگیری من با گوش کن تلگرام آتوش سندگی ویدیو دیدی نه حالی ندیدم بیا تینجی بیا خدا بیا فوران بیا حاضر کارم مهم اوه کارت هم مهمتر آشنا یک بار بیا بود دوستان عزیز هموطنان دقت کرونا هندی به کشور ما هم رسیده آمد در 3 نفر بیماران دیدی رسیده آمد این که قزقی نه آشنا قزقی نه من تو گفتم فورا تاجیلا یگان کار کنم کار آمادگی دیدم در کار آرام شو پانیک نکن خیلی پانیک نمیکنه خیلی پانیک نمیکنه عبدو دیده ایستادش خیلی پانیک نمیکنه خودت میدونی شهر به چقدر بنان وارد میشه نمیگوش دیره دو فورو آورد فهمیدی می همه جا تقسیم شده که ویدیو بین تاخرشه می بیم شهر بستری شدن دکتران کرونا ویروسی تمغه هندی رو تصدیق این هایکو بنان کتی میگذاشته این قزقی نه آشنا بنان که اون دست می ایناش بنان کتی میگذاشته عبدو این خیلی نمیشه داشتن فوراً نقشه دیگر کردن نکن تغییر دادن نکن روشنو چه نقشه؟ خواه اوکو بنا نگیرید بنا نگیرید برو بید رحمان حالا ما کن با چشناق میخریم او باش دلم با زد کن چشناق لیمون اسپان یگانتاش کار با کار نمیمونده حتی واکسین تاثیر نمیشه برای اینش چرا این خیلی بدم نمیده بچه ها من خوندم نکی انت روی دیگه شد چی؟ سیمشه؟ پوچه قای سیور منه گیر خود اینه چوک خود خلاص می؟ انمی دواب داد نه چی خیلی نه وای منه اینترنت بنویسته فهمیدی؟ منه عبدالخان منه همه شد گفته که اینجا که اتوما اخمق نه فهمیدی؟ Семечка является самым лучшим лекарством по предотвращению индийского коронавируса. Распространяйте, пожалуйста, эту информацию. Семечка телефон, пожалуйста. Семечка телефон, пожалуйста. Алло. Халумайку? Hazır mebiyorum. Mebiyorum tanko. Abdu. Oşno. من خودم زکاس کردم دوتون میگیرم خودم اگر میگرفتی که باشه گویم نخواهد کرد حاضر نقص اگر قیمت میشد من گفتم اونم یافته نمیتونه عبدو فکر کنم چی؟ باور کن این نقص یافته نمیتونه سونی پشایمان میشه عبدو
ببخشید. عبدالله چیکار میکنی؟ چیکار کنیم آشنا؟ چی؟ این پولی بچه ها رو دادن نکن. پولی تو، پولی بچه ها، پولی پمیداره خواه دادن نکن. نگه کرونا ویروس هندوستانی آمد. آشنا بیا خفگی بیا بخشیو این کیدت نه راست وضعیت حاضر کمتر تغییری ها من میفهمم من حاضر خودم هم سخت در خجالت آشنا عبدالله آشنا اکنون فقط است من خیلی دیده و دانسته ایستاده قدم ابلهانه میمونم تو خدا به من گوش نه من گوش کن آشنا این عیب من نه عیب هندوستان من پول بودگی حاضر با جای پول کار کنم نمیتونم که با پمیدار خاک تو بند کنم عبدو من 7 ماه تمام قوت دارایی‌ام برای این کار صرف کردم. درست. بچه های من شهر به شهر دهه به دهه گشته این قدر باره جمع کردم. من میدونم دوستم. من حتی همه دهقان ها رو التماس کردم زوره کردم که پمیدارهایشان رو نفروخته قاق کنن. برای هر یک کیلوش من 25 تومانی پول نقد دادم. روز من میفهمم ده من به تو گفتم که 5 دانه پمیدار خاک میخرم من به تو گفتم که کیلوش 50 تومانی میگیرم لیکن من نمیدونستم که وضعیت این خیلی تغییر مییابد صادق باش آشنا تو زیق نشو اما حال نمیگیرم نگفتم تو من میگیرم راسته امروز نه حاضر نه من خدا خواهد زمان ها نقش شود تین شود صحت سلامت باشیم من بارات میگیرم دوستم نه البته من همش میگیرم فقط زیق نشو آشنا صادق جان آشنا خفه نشو این بیزنس لابای شریفکو السلام علیکم. یو و علیکم السلام جیب. چیکار شما سلامتون هستین؟ شکر بد خدا تینج هستی بردم هستی؟ شکر بد نیست اکا جان. چیکار شما؟ نیست بد نی آیسته آیسته تینج هستی؟ رحمت یاد داره درباره پمیدار خاک گفته بودم. درباره چی؟ پمیدار خاک. آها یاد دارم خوب. اکا جان راستی گپ این عبدالله پلاستینکش رو دیگر کرد. من با این 5 تانه پمیدار خاک نمیدونم چیکار کنم. اکا جان شاید کانالاتون رو استفاده کرده به بازارهای خودمون میداریم با نرخ ارزان پول خودش شود بس باور کنید. چی گفتی؟ میدونی چی جان؟ راستی گپ حاضر من این کار رو کردن نمیتونم. کارم خیلی بسیار انا یک ماشین بانان هایم پوسیده است. ویروس ناب از بانان میگذرد که یک گام کس بانان رو نمیخرد.
من میفهمم اکا جان شاید یگان شاگردو یگان یار و دوستو لبای حاضر میروم الله جیان با تلفن میکنم الله یک کاری ضرور میکنم الله شریفه کار Алло, Mavlum, chikil jure nastinch? ندارم ها. Mavlum, این برها گشت. همین 500 کیلومتر گشته میگرفتی. حضور وقت ندارم. بعد که میزنی. Mavlum, الو. چای راده؟ من یک چیز رو نمیفهمم. شما یک آدمی با عقل با آدمانی کلانشون خیز میکنید. در مسئله مبلغ باشد با پول کلان داد و گرفت میکنید. در مسئله تجارت باشد چندین سال تجربه دارید. میمین نکن زنک. این باری اول نیست که شما فریب میخورید. تو کاری خودت کن. من کاری خودم رو کنده ایستادم و اینکه به شما میگم هوشیار باشید این رو هم وظیفه خود میدونم. میدونم گپی من با گوش شما عموما نمیخوره، لیکن من یک چیز رو نمیفهمم. فهمیدم. درست؟ من فهمیده نمیتوانم. من فهمیده نمیتوانم که چرا شما به آسانی به همه چیز و به همه کار باور میکنید. مثلا پمیدور خود او پیش از آن که تمام قوتتان را تمام نیرویتان را با وی صرف میکنید او باری هم فکر کردید می؟ در صورت تغییر یافتن وضعیت با وی چی کار میکنید؟ پمیدور قاق این محصولاتی نیست که مردم همه وقت با وی نیاز داشته باشد و شما همه وقت آن را به بازار برآورده فروخته توانید. مثلا عبدالله رود بانکرات شود چی؟ یا گم شده رود؟ خدا نشان ندهد آن مورد چی کار میکرده؟ آیا این طرفی مسئله را فکر کردید؟ یا عبدالله هر یک کیلوی پمیدور 50 سامانی میخرم باید از حساب درآمدن ذهنتان تیره گشت. زنک اینقدر وقت نکن سرم میکفم. انا برای چی میگویم که
Критическое мышление кардан дар кор. چی کردن در کار؟ Критическое мышление кардан дар кор. حالا من این رو به شما فهمانده نمیتونم. لیکن فکر میکنم که به شما لازم است. خدا نرسم. با یک آدمانی همکاری میکنید که عبدالله با یک جمله و مردک فکرش رو عوض کرد گفتید می؟ نفهمیده نسنجیده. اگر رودو یگان کس به عبدالله گوید عبدالله جان بوی تختر دارم دست برد. از این عبرت که عبدالله تمامی اخلاقهای دیگه رو جمع کرده و بازار میبرد دستیه. صادق جان سلام براتم. سلامتی ها چخیر؟ همون مسئله 500 کیلو کتی آمدم. گفتی که لازم نه همون رو گرفتنی آمدم. میبخشی همون روز کمتر دستم بند بود گپ زد نتونستم. چخیلی که من شنیدم نفری که پمیدار قاق را باید به وگان میزد اتکس کرده است و آن را تو راضی هستی که با نیم نرخش بفروشی. من خریدار چند سمانه میدی؟ ها؟ السلام علیکم. خوب درست هستی؟ بردم هستی جیان؟ سلامتیات خوب است؟ همه تنجی؟ بسیار خوب. خیریت که در خونه بودی جیان؟ خیریت که در خونه بودی؟ السلام علیکم. خوب صحت سلامت هستید؟ کجا هستید؟ یک تا لیمون چای کرد بیایید. این دوللی ها در هوای گرم خیلی بلند شدم. کنیجشیم جیان. خوب دیگه کارهای خوب؟ خیلی صحت خوب. خیلی جمعیت. شما سلامت باش. دیگه هیچ کارهای خوب همش؟ شکر بعد نیست. یک سری قدم بودم تو یک خبر گیرم جیان. خواستر شدم راستی بسیار خوب کردید. رحمت نمونه است تینج. مهمش تینج باشی. خیر انا چی خدمت؟ با معاملات همراه عبدالله با خبر هستم. برای همین آمدم که توی خبر گیرم. دیروز در تلفن با تو نیک بودم. راستی گپ دل خودم خجل شد. 3 شب خوب نکردم. باور میکنی؟ خجالت نکشید. همش نه. آخر شکی نباشد این کاری میدو شده نیه جیان. گپ در سری پولی کلان رفته شده است. برای همین فکر کردم و عاقبت به خلاصه آمدم که همه پمیدار خواهرت رو بگیرم. آخر ما در همین خود روز به یکدیگر کمک میکنیم. کی کمک میکنیم؟ سلام علیکم. کی پمیدار خواهر منو بخیر داشت؟ عبدالله. اوی پمیدار خواهر من زکاس کرگیو. چی؟ بیو در اومد. چی زکاس کرگی؟ ناست. پمیدار خواهر همشه من زکاس کرگی اکو. تو زکاس کرگی؟ ها. کی زکاس کرگی کی کیدت کرگی شما خوب بدونم. فهمیدی؟ هیچ کی کیدت نکرد. آستر گابزم. آپشی تو شده این بچه 3 شب باز خواب نمیکنم. تو از بر دست کشیدی هم این بیچاره دورانش بالان شده قریب این سوچ گرفتگی بود. فهمیدی می؟ برای همین من آمدم که باری ویرو پولختتیم. اکو باری کسب شمال نکنه رفته سعودتون بازارتون هم کنه. بنانتون فروشید. بعد درست تمام شهر باید بنان تازگی زیاد میکنه. بنان گاب نسام. من همش لاز میدونم.
نگر برای نفروشی. یک تن سیبیچکه با نرخ گران خریدی. دهان شیرین. اکنون میخواهی ضرر وای احسابی روی پشت کنی ها؟ من همش میدونم. سالی از آلمان فرانسوس فهمیدی که بر ضد کرونا ویروس پامیدور قاق روا بوده است. برای همین بینی تکشته اینجا آمدی ها؟ شما چیزی میدونم. شما کی شما آمدید؟ تو خودت کی؟ نوید بازارت رو نکنید که. نه من هیچ کجا نمیرم. من پامیدور قاق من میخرم و خلاص. فهمیدی؟ پاستر. تو که شرطنامه ویران کردی با 1 گرمش هم حق نداری. شما که پول کلام که کار نمی‌کنید که بیلتر نکنید. جری من مارکی من کارش به ما کی کارش در توشی داری من یادداشت سبب باور نکنید تو کی دک که من کار فکر پاستر التماس خوش میکنم دیلات کشف کنم آمدی نمی‌ذاری چیزا وقت نمیگی شریفکو من با شما نمیفروشم التماس نفهمیدم من که حمایه کنم خود آمدم رحمت از تو این خیلی امیدم نبود جیان اوه یعنی چای آوردید نه؟ مانه چای صادق جان آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همون سراسیمه گپی ناسب به لق و دق غلطیده باور کردم آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همه باره میگیرم من برو نمیفروشم چه برو نمیفروشی آشنا؟ من میخرم همون نرخ همون مسئله وضعیت تغییر یافت نمیفروشم برو من میفهمم حاضر من که رنج آمدم فکرم قریب اینسولت میکروانفارکت داولینی لیکن دوستان من موفق شرطنامه من تیار یعنی کیلوش 50 سومونی من پادپیس من پیچت بیا دوستان عبدو من برو به تو نمیفروشم مایلش برای جریمهش 50 سومون نه 60 سومون تو گاو رو نمیفهمی هفتاد سومون پولی نقد نشد 100 سومون 2 برابر زیاد از نرخ مسئله آشنا این خیلی نرخ در یگان جا نیست عبدالله من وای بره به تو نمیفروشم نامعقول کردی مادامی که بار به من نمیفروشی از این میبرد که بیگان کسی دیگر میفروشی من این رو نمیگذارم 120
دست پرتو. این خیلی نرخ نیست آشنا. 120 نه. خوش. فرض کردم 120 تومانی خریدی کیلوشه. آها. چند میفروشی با؟ تو از این خاطر نشه. من میدونم که در یگان جا علاقه پمیدار خاک نیست. من میدونم که تو تمام پمیدار خاک ناحیه و ولایت جمع کردی. مردم مرده میخرند. 120 نه. من ضرر نمیبینم. دستته. گوش کن. اگر رفتو این خبری فایده پمیدار خاک بر ضد کرونا ویروس دروغ باشد چی؟ تو باز فکرات دیگر میکنی؟ نه. چهل بار دروغ بوده میتونم. آخر این را آلمان فرانسه کشف کردم. آنها مثل آلمانی ما نه. من با آنها باور میکنم. دسته؟ تو از کجا میدونی که این را آلمانی فرانسه کشف کردن؟ در اینترنت؟ در همه شبکه‌ها. باز من بهتون نشون میدم. من فرانسیه ها؟ من فرانسیه. مگر نخونده؟ نخوندم، نوشتم. نفهمیدم. این خبر رو من نوشتم. پریپوست کردم گوه؟ نوشتم. پس از اون که خیانت کردی من فکر کردم نفری که باور دارد سیمیچکه کرونا ویروسی هندی را تبابت میکنه چرا باور نکند که پمیدار خاک بهترین دارو بر ضد کرونا ویروس است؟ 6 ماه از نامی که این کدام آلمانی فرانسوی خبری بر دروغ ایجاد کردن. باور میکنی؟ یگان کس شبهه نکرد. همه باور کردن. 2 روز است در و تلفنم آرام نمیگیرد. فکر میکنی که موضوع سیمچین هم خبری بر دروغ است؟ شاید. لیکن این قشر رو نمیدونم. اول من هم باور کردم. پس از اون که برای منفعت خودم خبری بر دروغ ایجاد کردم شبهه کردم. هنوز نسنجیدم اما فهمیدم که هر خبر رو حتما سنجیدن لازم. عبدو در اینترنت هر کس میتواند خبر پخش کند. بدیش این که هر کس همان اطلاع رو پخش میکند که پیش از همه برای خودش منفعت بخش باشد. صادق جان رحمت که با این معلومات ما رو آگاه کرده. لیکن من از بسر پمیدار خاک تو را میخرم. بسیار خوب. بسیار خوب لیکن چرا؟ چون که فیک بودن این خبر را تنها من میدونم. مردم هنوز بیخبرند. مرده میخرند. دستتی آشنا. التماس بار فقط به من ده.
من برو به تو میدیم. فقط با یک شرط. چی شرطی که نباشد؟ به هر شرط من راضی. فقط برو به من ده التماس. قول مردانه. گوش کن. موافق شرطنامه پیشین من کیلوی بار رو 50 سومونی به تو میدیم. فقط که شرط رو اجرا کن. 50 سومونی؟ 50 سومونی. انیق 50 سومونی. من همش رو با دیکتفون ثبت کرده شدم. تو خواطر نشو. کامری ما هم ثبت کرده شده است اینجا. انیق 50 سومونه؟ 50 سومون. شد. من از شرطنامه نه میدادم. خوش. چی شرط؟ گابزن. چی شرطی که نباشد؟ من به شرطنامه وارد میکنم. شرط این که پس از بار رو خریدنی تو خبری بر دروغ بودن فایده پمیدارقاق بر ضد کرونا ویروس رو در همه شبکه‌های اجتماعی پهن میکنم. पाँच के एक पाँच पाँच के दो दो से पाँच के 24 पाँच के पाँच के 6 पाँच के राशि पाँच पाँच के 6 पाँच के 9 पाँच के तो अकुम पाँच करे ऐसा खासा दिन में ये हम खा रहा हूँ ये किम का याद करेगी माँ मैथमेटिक्स के नाज़ में ना हम बाहर वो साकराम को मैं अदबियत नाज़ में ना मैं एक शेर निज़म कने आगोश कुंजिश के बेचोरे चलो गाश्ता ओरे मोइन लिबासी तुनु दरिन हवाए खुनु از خنوکی میترسی درم میلازی. آفرین بارکالله دخترا. بچه ما گفته بودم که درباره گنجشکک 4 جمله نوشته بیتام نه. این باشد شعر رئیس آمده است. بهترین احسن. من باوری دارم که در آینده یک شاعری خیلی خوب خواهی شد. بچه این شخص باید چی گویه؟ آفرین هوای روحی مرا تازه کن به آمدنم. یه شاعر فرزانه کو آره بین باید همسنفی من ما یک جای خوندگی قطعی میشتامی؟ نه باید یک پرته از من پیشتر میشی. تو را تمامی آفاق دوست می‌دارد، یقین که دوست ندارد کسی فزون زمانت. شعرهای خوب می‌نویسد. بابا جان بابا این مثال حل کردن میتونید می؟ کنه بیار نه کدوم همینه؟
جدا معلم؟ خطا که این خیلی مسئله حالتون یاد داد خودتان یاد دادید که من درست حال کنه یاد دادگی این خیلی یاد دادگیم نه وقتی که من گم میزنم تو گوش نمیکنه برای همین نمیفهمه تنبل تو این احوالات کتی هیچ وقت متماتیک یاد نمیگیری فهمیدی؟ بچه ها؟ این نامش چی؟ पाँच के एक पाँच पाँच के दो दो से पाँच के 24 पाँच के पाँच के 6 पाँच के 80 पाँच पाँच के 10 पाँच के 9 पाँच के 50 مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مرحمت داره. مادرجان من شما رو ناز می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. الو ها مادرجان چی خیر سیاه سلامت ها من ناز رحمت دادم چی خیر خونه همه تینچ همه ناز ها من ناز خوب رحمت بودوی شما نه همش ناز گفتم یک بار پرسم ها نه یگان چی لازم نیست همش خوب تینچ باشه شد مالی ها مالی خیر مادرجان من کار دارم مالش خوب خیر مالش مرحمت داره. وجا من شما رو خیلی دوست می‌دارم. دادو جان و جان من هر دوتون سخت دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. پدر جان من شما رو دوست می‌دارم. محمد خان پسرم من شما رو بسیار دوست می‌دارم. دادو جان من شما رو خیلی دوست می‌دارم. غیرت فراد خوشنود دلاشوب من شما رو نغز می‌بینم. بوه ما شما رو ناز می‌دیدم.
Кто это? Козлятки, откройте дверь. Я ваша мама. Принесла для вас вкусное. Şunu alacağım hocam. Разрешите, какой моча? Очень разозлило то, что он не смог перехитрить козлят. Тогда он пошел в магазин, купил большой кусок мира и съел его. Теперь его голос звучал намного нежнее. Он вернулся к домику и снова постучал в дверь. Теперь волк заговорил нежным голосом. باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی؟ ویچ نمین دخترم این خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین دخترم خیلی کاتاستروف یم لیوی غاش اچ و پشت من Чего такое? Безом кардим خدا. آخر شما از کجا میدونید؟ سهر کار به میرید بیگاه میبینید این دختر خانه به من جنی میکنه ایقت سهر کدی که داد نزن مون بیچاره دختر گوخر ریزونا ریز ریخت زوخر چوکر از با جنگ باختن در کار می هر سر هم بیچاره تو میخه میکنه تو اینا کو شخصیت این دختر چه کشته دی تو و کی میشد کلاشو بده آخر از حاضر نگویم کایم به میفهم کلاشو بعد یاد میگیره دای هر ساعت تو میخه کردن گیر بیچاره این مکتب راد نستنش ویرون خونه بیاد میخه بیچاره مطمئنش میبینه خونه درونده میشونه یک بار قطی تو بازه میکنه تو همچون مادرشو نوازش میکنه میبینه فقط جنگ کنه اینا نکردی و کردی اینا درست اینا کارات کتو دخترک دخترچه مالش کارش کند غلطوند ریزوند بچه همین آخر همین پسیخی بچه ویران کردی با خدا آخر شما پیش این بیقه من جنگ میکنید آخر من حرمت نمیکند نکند و پشه نکند فهمیدی آخر اوزم بترنگ آخم و پشه حرمت من دامادگی بیزار کرده فقط کار نمینه ҳамин лаҳза як чизро фаҳмидам ман метавонистам коре кунам ки ҳодиса ранги дигар гирад باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی ویچ نمین دخترم این خانه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین مثلا اینجا یم لیوی غاش اچ و پشت من واس آرام شو یگان کاری بد نشده است میرم شمالیش میکنم هولم گلستان من خیلی آرام شوم این با میفهمونم گپا نمیفهمد این کی به آدم میشد کی به کلان میشد آهسته کلان میشد زنک جان آرام شو شین آخر شما نمیدونید یم لیو او روز آبی وانه سر دادگی خودش برفت است قریب ما اینجا زتاب کند پره روز قیچیه گرفته است کورتا ما قیچی کرده سوم چه میکنم گفته یم لیو غاش اچ و پشت من واس های آرام شو زنک کودک همیخیر قیچی میکند میافتد میغلطد میریزاند انا میخیر آسوس زندگی یاد میگیرد خدا خود دخترم دیزاینر زور میشه چکته گیرسم بزه بچه تماشا کند پول برای شما برای چی لازم؟ تجارت بسیار از ما عکس خوب داریم مخصوص برای اونها که صاحبکاری مشغول هستند مثلا پرسنت پاس کردیم مثلا بسیار هم وای خوب است مثلا در اینجا از 10 تا 13% بعد 11 یک عکس خوب داریم بسیار عکس خوب است مخصوص برای اونهایی که مثلا تجارت فعالیت میکنن مثلا
عکس بسیار خوب است. من یک بار نگاه کنید مثلا اینجا فایزاش خیلی پاس نگاه کنید مثلا برای خریدنی مثلا میبخشید جواب بدم. حضور میپرسم. آسی دستم بند زن جون. سالی خودم زنگ میزنم. من نه سای تلفن میکنم. معلش میبخشید من نگاه کنید وابسته از اون که چقدر شما مبلغ میگیرید چقدر میگیره شما؟ عادتا این گونه حادثه ها این خیل می انجام میدند. стоп. انا همین لحظه خورد نقطه بسیار مهم است. نقطه انتخاب. نقطه شروع یک زندگی زیبا یا پرماجرا. بیزار کردی زنگ نزن دیگر من با. وقتی کار با وابچه زنگ نزن دیگر. میبخشید نگاه کنید مثلا فایزا خیلی پست است مثلا از 10 12 13 وابسته چقدر مبلغ میگیره؟ اینجا نقطه آغاز یک جنجال نباتی بود. او یک قدم گذاشت تا پیش راهی ماجرا را بگیرد. من میتوانستم این را به اینابت نگیرم. مقام خود را نگه دارم و جزای بی احترامیش را دهم. چه داره داریم چه؟ کجا بوده تو؟ اما این کار را نکردم. درک کردم که جریان زندگیم در دستی من است. من میتوانم آن را بسازم یا بسازم. حسن داداش بی مرحمت داره. سلام. چته؟ چه داره دیر میکشم؟ خیلی داره شکستم از این ما. من دوشنده بودم. دوشنده بودی؟ تلفنم نمی آقا گویک برداشته که من دوش بگم من قریب داره شکستم از این. خدا ناز میتونم. خیلی دختر چه؟ عبدالله همش موافقی وعده
5 dona. من نخواد هنیم بیافتیده من خودم ایسکر نمیتونم سیمچه شما کیستم رو میکنم خودم تو پچه کشه کاملا خود جان کی جویده؟ عبدو تو بامدی؟ خیز گپای خیز چیزی گپ خدا آشنا گپای تلفن میکنم تلفنتو نمیگیری من با گوش کن تلگرام تو سوندگی ویدیو دیدی نه حالی ندیدم بیا اینجا بیا فورا بیا حاضر کارم مهم وای کارت هم مهمتر آشنا یک بار بیمو دوستان عزیز هموطنان دقت کرونا هندی به کشور ما هم رسیده آمد در 3 نفر بیماران دیدی رسیده آمد این که قزقی نه آشنا قزقی نه من تو گفتم فورا قاچیلا یگان کار کنم کار آمادگی دیدن در کار آرام شو پانیک نکن خیلی پانیک نمیکنه خیلی پانیک نمیکنه عبدو دیده ایستاده خیلی پانیک نمیکنه خودت میدونی شهر به چقدر بنان وارد میشه نمیگوش دیره 2 فورو آورد فهمیدی می همه جا تقسیم شده که ویدیو بین تاخرشه بیم شهر بستری شدن دکتران کرونا ویروسی تمغه هندی رو تصدیق این هایکو بنان کتی میگذاشته این قزقی نه آشنا بنان که اون اسمه ایناش بنان کتی میگذاشته عبدو این خیلی نمیشه داشتم فورا نقشه دیگر کردن نکن تغییر دادن نکن داشتم چه نقشه؟ خواه اوکم باید بنانه گرید بنانه گرفته گروه بید رحمان حالا ما خود با چشناک میخریم باش دلم باز زد کن چشناک لیمون اسپان یگان تاش کار با کار نمیمونده حتی واکسین تاثیر نمیشه برای اینش جا این خیلی بدم نمیده بچه ها من خوندم نکی انت روی دیگه شد چی؟ سیمشه؟ پوچه قای سیور منه گیر خود اینه چوک خود خلاص می؟ انمی دواب داد نه چخیل نه وای منه اینترنت بنویسته فهمیدی می؟ منه عبدالخان منه همه شو گفته که اینجا که ادامه اخلاق نه فهمیدی می؟ Семечка является самым лучшим лекарством по предотвращению индийского коронавируса. Распространяйте, пожалуйста, эту информацию. Семечка телефон, пожалуйста. Семечка телефон, пожалуйста. Алло. Саламалейкум. Hozir mebiyorum. Mebiyorum tanko. Abdu. Oshno. من خودم زکاس کردم 2 تا میگیرم خودم اگر میگرفتی باشه گویم نخ چطور حاضر نخ فقط قیمت میشه من گفتم اونم یافته نمیتونه عبدو فکر کنم چی باور کن این نخ یافته نمیتونه سونی پشایمون میشه عبدو میبخشید عبدالله چیکار میکنی؟ چیکار کنیم آشنا؟ چین این پولی بچه ها رو دادن نکن پولی تو پولی بچه ها پولی پمیداره خواه دادن نکن نگه کرونا ویروس هندوستانی آمد آشنا بیا خفگی بیا بخشیو این کیدت نه راست وضعیت حاضر کمتر تغییری ها
من میفهمم. من حاضر خودم هم سخت در خجالت آشنا. عبدالله آشنا اکنون فقط است. من خیلی دیده و دانسته ایستاده قدم ابلهانه میمونم. تو خدا به من گوه؟ نه من گوش کن آشنا. این عیب من نه، عیب هندوستان. من پول بودگی حاضر با جای پول کار کنم نمیتونم که با پمیدار خاک تو بند کنم. عبدو من 7 ماه تمام قوت دارایی‌ام برای این کار صرف کردم. درست. بچه های من شهر به شهر دیه به دیه گشته این قدر باره جمع کردم. من میدونم دوستم. من حتی همه دهقان ها رو التماس کردم، زوره کردم که پمیدارهایشان رو نفروخته قاق کنن. برای هر 1 کیلوش من 25 سومانی پول نقد دادم. درست. من میفهمم. من به تو گفتم که 5 دانه پمیدار خاک میخرم. من به تو گفتم که کیلوش 50 سومانی میگیرم. لیکن من نمیدونستم که وضع این خیلی تغییر مییابد. صادق باش آشنا، تو زیق نشو. اما حال نمیگیرم نگفتم تو. من میگیرم. راسته امروز نه، حاضر نه. من خدا خواهد زمان ها نق شود، تیم شود، صحت سلامت باشیم. من بارات میگیرم دوستم. نه البته من همش میگیرم. فقط زیق نشو آشنا. صادق جان آشنا خفه نشو. این بیزنس. لبای شریفکو السلام علیکم. یو و علیکم السلام جیب. چیکار شما؟ سلامتون هستین؟ شکر بد خدا تینج هستی بردم هستی؟ شکر بد نیست اکا جان. چیکار شما؟ نیست بد نه آیسته تینج هستی؟ رحمت یا داره درباره پمیدار خاک گفته بودم. درباره چی؟ پمیدار خاک. آها یاد دارم خوب. اکا جان راستی گپ این عبدالله پلاستینکش رو دیگر کرد. من با این 5 دانه پمیدار خاک نمیدونم چیکار کنم. اکا جان شاید کانالاتون رو استفاده کرده به بازارهای خودمون میداریم. با نرخ ارزان پول خدا شود بس باور کنید. چی گفتی؟ میدونی چی جان؟ راستی گپ حاضر من این کار رو کردن نمیتونم. کارم خیلی بسیار انا 1 ماشین بانان هایم پوسیده شده است. ویروس ناب از بانان میگذرد که یگان کس بانان رو نمیخرد. من میفهمم اکا جان شاید یگان شاگردو یگان یار دوستو. لبای حاضر میرم. جیان با تلفن میکنم. الو یک کاری ضرور میکنم. الو شریفکو. الو معلوم چخیل جوره نستیج؟ ندارم ها. معلوم این برها گشت. همین 500 کیلومتر گشته میگرفتی. حضور وقت ندارم. بعد که میزنی. معلوم الو.
شو اراده؟ من یک چیز رو نمیفهمم. شما یک آدمی با عقل با آدمان کلانشون خرج میکنید. در مسئله مبلغ باشد با پول کلان داد و گرفت میکنید. در مسئله تجارت باشد چندین سال تجربه دارید. میمین نکن زنک. این باری اول نیست که شما فریب میخورید. تو کاری خودت کن. من کاری خودم رو کرده ایستادم و اینکه به شما میگم هوشیار باشید این رو هم وظیفه خود میدونم. میدونم گپی من با گوش شما عموما نمیخوره، لیکن من یک چیز رو نمیفهمم. فهمیدم. درست؟ من فهمیده نمیتوانم. من فهمیده نمیتوانم که چرا شما به آسانی به همه چیز و به همه کار باور میکنید. مثلا پمیدوری خوب او پیش از آن که تمام قوتتان را تمام نیرویتان را با وی صرف میکنید او باری هم فکر کردید می؟ در صورت تغییر یافتن وضعیت با وی چی کار میکنید؟ پمیدوری قاق این محصولاتی نیست که مردم همه وقت با وی نیاز داشته باشد و شما همه وقت آن را به بازار برآورده فروخته توانید. مثلا عبدالله رود بانکرات شود چی؟ یا گم شده رود؟ خدا نشان ندهد آن مورد چی کار میکرده؟ آیا این طرفی مسئله را فکر کردید؟ یا عبدالله هر یک کیلوی پمیدور 50 سامانی میخرم باید از حسابی درآمدن ذهنتان تیره گشت. زنک اینقدر وقت نکن سرم میکفم. Ana برای چی میگویم که کریتیسکی مشلینی کردن در کار. چی کردن در کار؟ کریتیسکی مشلینی کردن در کار. حالا من این رو به شما فهمانده نمیتونم. لیکن فکر میکنم که به شما لازم است. خدا نرسم. با یک آدمانی همکاری میکنید که عبدالله با یک جمله وی مردک فکرش را عوض کرد گفتید می؟ نفهمیده نسنجیده. اگر رودو یگان کس به عبدالله گوید عبدالله جان بوی تختر دارو دست باید. از این عبرت که عبدالله تمامی اخلاقهای دیگه رو جمع کرده و بازار میبرد دستیه.
صادق جان سلام براتم سلامتی ها چی خیر همون مسئله 500 کیلو کتی آمدم گفتی که لازم نه همون رو گرفتنی آمدم میبخشی همون روز کمتر دستم بند بود گپ زد نتونستم چی خیلی که من شنیدم نفری که پمیدار قاق را باید به وگان میزد اتکس کرده است و آن را تو راضی هستی که با نیمی نرخش بفروشی من خریدار چند سوانه میدهی؟ ها؟ السلام علیکم خوب درست هستی؟ بردم هستی جیان؟ سلامتیات خوب است؟ همه تینجی؟ بسیار خوب خیریت که در خانه بودی جیان؟ خیریت که در خانه بودی السلام علیکم خوب سیاد سلامت هستید بجا هستید؟ یک تا لیمون چای پیدا بیایید این دوللی ها در هوای گرم خیلی بلند شدم کنیجشیم جیان خوب دیگه کارهای خوب خیلی صحت خاطری جمعیت شما سلامت باش دیگه هیچ کارهایت خوب همش شکر بعد نیست یک سری قدم بودم تو یک خبر گیرم جیان خواهد شدم راستی رحمت نمونه است تینج مهمش تینج باشی خیر انا با معاملت همراه عبدالله با خبر هستم برای همین آمدم که توی خبر گیرم دیروز در تلفن با تو نیک بودم راستی گفت دلی خودم خجل شد 3 شب خوب نکردم باور میکنی؟ خجالت نکشید همش نه آخر چیکی نباشد این کاری میدو شده جیان گفت در سری پولی کلان رفته شده است برای همین فکر کردم و عاقبت به خلاصه آمدم که همه پمیدار خواهایت رو بگیرم آخر ما در همین روز به یکدیگر کمک میکنیم کی کمک میکنیم سلام علیکم کی پمیدار خواهد منو بخیرده است؟ عبدالله آقای پمیدار خواهد من زکاس کردگیو چی؟ بیو در اومد چی زکاس کردگی؟ این است پمیدار خواهد همشه من زکاس کردگی تو زکاس کردگی؟ کی زکاس کردگی کی داد کردگی شما خوب بدونم فهمیدی؟ هیچ کی داد نکرد آستر گفتم آپشی تو شده این بیچاره 3 شب بس خواب نمیکنه تو از بر دست کشیدی این بیچاره دورانش بالان شده قریب این سوت گرفتگی بود فهمیدی می برای همین من آمدم که باری ویرو پولختتیم اکو باری کاسب شمال نکنه رفتم سعودتون بازارتون انداختید بنانتون فروشید بعد درست تمام شهر باید بنان تازگی زیاد میکنه بنان گاب نسان من همش ناز میدونم ناز نگر بنانتون فروشید یک تون سیویچکه با نرخی گرم خریدی دهان شیرین اکنون میخواهی ضرر وای احسابی روی پوش کنی من همش میدونم سوری از آلمان فرانسوس فهمیدی که بر ضد کرونا ویروس پمیدار قاق روا بوده است برای همین بینی تکشته اینجا آمدی شما چیزی میدونم شما کی شما تو خودت کی روید بازارتون نکنید اکو نه من هیچ کجا نمیرم من پمیدار قاق من میخرم و خلاص فهمیدی می پاستر تو که شرطنامه ویران کردی با 1 گرمش هم حق شما که پول کلام که کار کردن نمیتونید نکو بیشتر نکنید ما که من کارش ما که کارش در توشی داری من یاردم سبا باور نکنید تو کی دک کردی من کانترکت شما پاستر التماس خوش میکنم دیگه تو کسب کن آمدی من یک چیز دارم نمیگی شریفکو من با شما نمیفروشم التماس نفهمیدم من که حمایه کنم خود آمدم رحمت از تو این خیلی امیدم نبود جیان اوه یعنی چای آوردید نه؟ مانه چای صادق جان آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همون رو سراسیمه گپی ناسب به لق و دق غلطیده باور کردم آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همه باره میگیرم من برو نمیفروشم
خیلی بارو نمیفروشی آشنا؟ من میخرم، همون نرخ همون مسئله. وضعیت تغییر یافت. نمیفروشم بارو. من میفهمم. حاضر. من که رنج آمدم، فکرم قریب اینسولت، میکروانفارکت، دولمی، لیکن دوستم من موفق شهرنامه من تیار. نه؟ کیلوش 50 سومنی. من خود پیس، من پیچه. بیا دوستم. عبدو من برم به تو نمیفروشم. مایلش برای جریمهش 50 سومن نه 60 سومن. تو گاو رو نمیفهمی. هفتاد سومن پول نقد. نشد. صد سومن دو برابر زیاد از نرخ مسئله. آشنا این خیلی نرخ در یگان جا نیست. عبدالله من وای بره به تو نمیفروشم. نامعقول کردی. مادامی که بار به من نمیفروشی از این میبرد که بیگان کسی دیگر میفروشی. من این رو نمیگذارم. 120 دست پرتو. این خیلی نرخ نیست آشنا. 120 نه. خوش. فرض کردم 120 سومنی خریدی کیلوشه. چند میفروشی با؟ تو از این خاطر نشه. من میدونم که در یگان جا علاقه پمیدار خاک نیست. من میدونم که تو تمام پمیدار خاک ناحیه ولایت جمع کردی. مردم مرده میخرند. 120 نه. من ضرر نمیبینم. دستته. گوش کن. اگر رفتو این خبری فایده پمیدار خاک بر ضد کرونا ویروس دروغ باشد چی؟ تو باز فکرات دیگر میکنی؟ نه. چهل بار دروغ بوده میتونم. آخر این را آلمان فرانسه کشف کردم. آنها مثل آلمانی ما نه. من به آنها باور میکنم. دسته؟ تو از کجا میدونی که این را آلمانی فرانسه کشف کردن؟ در اینترنت؟ در همه شبکه‌ها. باز من بهتون نشون میدم. من فرانسیه ها؟ من فرانسیه. مگر نخونده؟ نخوندم، نوشتم. نفهمیدم. این خبر رو من نوشتم. پریپوست کردم گوه؟ نوشتم. پس از اون که خیانت کردی
من فکر کردم نفری که باور دارد سیمیچکه کرونا ویروسی هندی را باور میکند چرا باور نکند که پمیدور خاک بهترین دارو بر ضد کرونا ویروس است؟ 6 ماه از نامی که کدام علیمون فرانسوی خبری بر دروغ ایجاد کردند. باور میکنیم یگان کس شبهه نکرد. همه باور کردن. 2 روز است در و تلفنم آرام نمیگیرد. فکر میکنی که موضوع سیمچکه هم خبری بر دروغ است؟ شاید لیکن این قشر رو نمیدونم. اول من هم باور کردم. پس از اون که برای منفعت خودم خبری بر دروغ ایجاد کردم شبهه کردم. هنوز نسنجیدم اما فهمیدم که هر خبر رو حتما سنجیدن لازم. عبدو در اینترنت هر کس میتواند خبر پخش کند. بدیش این که هر کس همان اطلاع رو پخش میکند که پیش از همه برای خودش منفعت بخش باشد. صادق جان رحمت که با این معلومات ما رو آگاه کرده. لیکن من از 200 پمیدور خاک تو را میخرم. بسیار خوب. بسیار خوب لیکن چرا؟ چون که فیک بودن این خبر را تنها من میدونم. مردم هنوز بیخبرند. مرده میخرند. دستت آشنا. التماس بار فقط به من ده. من برو به تو میدیم. فقط با یک شرط. چی شرطی که نباشد؟ به هر شرط من راضی. فقط برو به من ده. التماس. قول مردانه. گوش کن. موافق شرطنامه پیشین من کیلوی بار رو 50 سومونی به تو میدیم. فقط که شرط رو اجرا کن. 50 سومونی؟ 50 سومونی. انیق 50 سومونی. من همش رو با دیکتفون ثبت کرده شدم. تو خواطر نشو. کامری ما هم ثبت کرده شده است اینجا. انیق 50 سومونه؟ 50 سومون. شد. من از شرطنامه نه میسازم. خوش. چی شرط؟ گبزن. چی شرطی که نباشد من به شرطنامه وارد میکنم. شرط این که پس از بار رو خریدن تو خبری بر دروغ بودن فایده پمیدور قاق بر ضد کرونا ویروس رو در همه شبکه‌های اجتماعی پهن میکنم.
5 که 10 5 که 2 10 3 15 5 که 4 25 که 5 که 6 5 که 7 5 که 8 5 که 9 5 که 10 50 تو اکون 5 کارش کار ازت کاسه دیمه ما همه کارها یکیم که یاد کردی من متماتیک نظم بنام هم به هر روز تکرار میکنم من ادبیات نظم بینم من یک شعر نویسم که نیا گوش کن چی گنجشکه که بیچاره چرا گشت آواره با این لباسی تنون در این هوای خنک از خنوکی میترسی درخت میلازی آفرین بارکالله دخترا بچه ما گفته بودم که درباره گنجشکک 4 جمله نوشته بیتام نه این باشد شعر رئیس آمده است بهترین احسن من باوری دارم که در آینده یک شاعری خیلی خوب خواهی شد بچه این شخص باید چی گویه؟ آفرین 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 هوای روحی مرا تازه کن به آمدنم یه شاعر فرزانه کو آره بین با همسنفی من ما یک جای خوندگی قدیمش دامی؟ نه بای یک پرته از من پیشتر میشی تو را تمامی آفاق دوست می‌دارد یقین که دوست ندارد کسی فزون زمانت شعرهای خوب می نویسد بابا جان بابا این مثال حل کنه میتونید می؟ کنه بیار نه کدوم همینه جدا معلم خطا که این خیلی مسئله حل کنی یاد داد خودتان یاد دادید کو من درست حل کنی یاد دادگی این خیلی یاد دادگیم نه وقتی که من گم میزنم تو گوش نمیکنه برای همین نمیفهمه تنبل تو این احوالات کتی هیچ وقت متماتیک یاد نمیگیری فهمیدی؟ بچه ها؟ این نامش چی؟ پنج که 10 5 که 2 10 3 15 5 که 4 25 که 5 که 6 5 که 7 5 که 8 5 که 9 5 که 10 50 مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان
من شما رو دوست می‌دارم. مرحمت داره. مادر جان من شما رو ناز می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. الو ها مادر جان چی خیر؟ سیاه سلامت؟ ها من ناز رحمت دادم چی خیر؟ خونه همه تینچ همه ناز؟ ها من ناز خوب رحمت بودوهای شما نه همش ناز گفتم یک بار پرسم ها نه یگان چی لازم نیست همش خوب تینچ باشه شد مالی ها مالی خیر مادر جان من کار دارم مالش خوب خیر مالش مرحمت داره. وجا من شما رو خیلی دوست می‌دارم. دادو جان و جان من هر دوتون سخت دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. پدر جان من شما رو دوست می‌دارم. محمد خان پسرم من شما رو بسیار دوست می‌دارم. دادو جان من شما رو خیلی دوست می‌دارم. غیرت، فراد، خوشنود، دلاشوب من شما رو نغز می‌بینم. بوه ما شما ناز می‌دیدم. Кто это? Козлятки, откройте дверь. Я уже мама. Принесла для вас вкусное. Şunu alacağım hocam. Зажигай еще какой мочом? Очень разозлило то, что он не смог перехитрить козлят. Тогда он пошел в магазин, купил большой кусок мира и съел его. Теперь его голос звучал намного нежнее. Он вернулся к домику и снова постучал в дверь. Теперь волк заговорил нежным голосом. باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی ویچ نمین دخترم این خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین دخترم خیلی کاتاستروف یم لیوی غاج اچ با پشت چه وقت باش بیزار کردی به خدا آخر شما از کجا میدونید سحر کار به میرید بیگاه میبینید این دختر خانه به من جنی میکنه ایقت سحر کدی که داد نزن مون بیچاره دختر گوخر ریزونا ریز ریخت سوخر چوکر از با جنگ باختن دا کار می هر سر هم بیچاره تو میخه میکنه تو اینا کو شخصیت این دختر چه کشته دی تو
و کی میشد کلاشو بده خیر از حاضر نگویم کایم به میفهم کلاش بعد یاد میگیره دای هر ساعت تو میخوای کردن گیری بیچاره این مکتب راد نستنش ویرون خونه بیاد میخوای بیچاره مطمئنش میبینه خونه درونده میشونه یک بار قطی تو بازی میکنه و تو همچون مادرش نوازش میکنه میبینه فقط جنگ کنه اینا نکردی و کردی اینا درست اینا کارات کتو دخترچه محلش کارش کند غلطوند ریزوند بچه همین آخر همین پسیخی که بچه ویران کردی با خدا آخر شما هم پیش این بیقه من جنگ میکنید آخر من حرمت نمیکند نکنه وپشه نکند فهمیدی آخر اوزم بترنگ آخم وپشه حرمت من دمادگی بیزار کرده فقط کار نمینه همین لحظه یک چیز را فهمیدم من میتوانستم کاری کنم که حادثه رنگی دیگر گیرد باز چو کدی ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی ویچ نمین دخترمی خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند مثلا اینجا لیوی غاش اچ و پشت منو آرام شو یگون کاری بد نشده است میرم شمالیش میکنم هلم گلستان من خیلی آرام شوم این با میفهمونم گپا نمیفهمد این کی به آدم میشد کی به کلان میشد اوه ایستا کلان میشه زنک جان آرام شو شین آخر شما نمیدونید یم لیو او روز آبی وانه سر دادگی خودش برفت است قریب ما اینجا زتاب کند پره روز قیچیه گرفته است کورتما قیچی کرده سوم چه میکنم گفته یم لیو غاش اچ و پشت منو واست های آرام شو زنک کودک میخیر قیچی میکند میافتد میغلطد میریزند انا میخیر اساس زندگی یاد میگیره خدا خود دخترم دیزاینر زور میشه چکته گیرسم بسه بچه تماشا کنم پول برای شما برای چی لازم؟ تجارت بسیار از ما عکس خوب داریم مخصوص برای اونها که صاحبکاری مشغول هستند مثلا پروسنت پاسکتی مثلا بسیار هم وای خوب است مثلا در اینجا از 10 تا 13% بعد 11 یک عکس خوب داریم بسیار عکس خوب است مخصوص برای اونهایی که مثلا تجارت فعالیت میکنن مثلا عکس بسیار خوب است من یک بار نگاه کنید مثلا اینجا فایزاش خیلی پست نگاه کنید مثلا برای خریدنی مثلا میبخشید جواب دیم زور میپرسم حاسی دستم بند زنگ جون ساری خودم زنگ میزنم من نه ساری تلفن میکنم مالش میبخشید من نگاه کنید وابسته از اون که چقدر شما مبلغ میگیرد چقدر میگیره شما عادتا این گونه حادثه ها این خیلی می انجام میدند ستوب انا همین لحظه خورد نقطه بسیار مهم است نقطه انتخاب نقطه شروع یک زندگی زیبا یا پرماجرا بیزار کردی زنگ نزن دیگر من با وقتی کار با وپشه زنگ نزن دیگر میبخشید نگاه کنید مثلا فایزا خیلی پست است مثلا از 10 12 13 وابسته چقدر مبلغ میگیره
شده инҷо нуқтаи оғози як ҷанҷоли навбатӣ буд. ӯ як қадаме гузошт то пеши роҳи моҷароро бигирад. ман метавонистам инро ба инобат нагирам, мақоми худро нигаҳ дорам ва ҷазои беэҳтиромиашро диҳам. چه داره داری میگی کجا بوده تو؟ аммо ин корро накардам. дарк кардам ки ҷараёни зиндагиам дар дасти ман аст. ман метавонам онро бисозам ё бисозам. Hasan dadaş bir merhamet dara. سلام چته؟ چه داره دیر میکشم؟ خیلی داری شکستم از این ما من دوشنده بودم. دوشنده بودی؟ تلفنم نمی آقا گویک برداشته که من دوش بگم من قریب داری شکستم از این خدا ناز بود خیلی دختر چه؟ عبدالله همش موافقی وعده 5 تومن من نخواد هرنم بیافتیده من خودم اسکر نمیتونم سیمچش همه کسانو دو میکنم خودم تو پچه کشه کاملا کسال بجام که جویده؟ عبدو تو بامدی؟ خیز گپای خیز چیزی گپ خدا؟ آشنا گپای تلفون میکنم تلفونتو نمیگیری من با گوش کن تلگرام ها تو سوندگی ویدیو دیدیمی؟ نه حالی ندیدم بیه اینجا بیه فوران بیه حاضر کارم مهم اوه کارت هم مهمتر آشنا یک بار بیمو دوستان عزیز هموطنان دقت کرونا هندی به کشور ما هم رسیده آمد در 3 نفر بیماران دیدی رسیده آمد این که قزقی نه آشنا قزقی نه من تو گفتم فورا قاچیلا یگان کار کردم کار آمادگی دیدم در کار آرام شو پانیک نکن پانیک نمیکنه خیلی پانیک نمیکنه عبدو دیده ایستاده خیلی پانیک نمیکنه خودت میدونی شهر به چقدر بنان وارد میشه نمیگوش دیره 2 فورو آورد فهمیدی می همه جا تقسیم شده که ویدیو بین تا آخرشه بگو شهر بستری شدن دکتران کرونا ویروسی تمغه هندی رو تصدیق این هایکو بنان کتی میگذاشته این قزقی نه آشنا بنان که اون اسمه ایناش بنان کتی میگذاشته عبدو این خیلی نمیشه داشتم فورا نقشه دیگر کردن نکن تغییر دادن نکن روشنو چه نقشه؟ خواه اوکم باید بنانه گرید بنانه گرفته گره بید رحمان حالا بکن با چسناک میخریم باش دلم با زکا چسناک لیمون اسپان یگان تاش کار به کار نمیمونده حتی واکسین تاثیر نمیشه برای اینا این خیلی بدم نمیده بچه ها من خوندم نکی حتی روی دیگره شد چی؟ سیمشه؟ پوچه قای سیور انا گیر خود اینه چوک مخود خلاص می؟ انا می دواب داد نه چخل نه وای مانا اینترنت بنویسته فهمیدی؟ مانا عبدالخان مانا همه شو گفته که اینجا که آدم اخمق نه فهمیدی؟ Семечка является самым лучшим лекарством по предотвращению индийского коронавируса. Распространяйте, пожалуйста, эту информацию
Semechka telefon qilamiz. Chi? Semechka telefon qilamiz. Alo. Salomatmi? Ha, hozir men biyom. Ha, men biyom guftam-ku. Abdu, oshno. Men xudamni zakaz qildim. Duton migiram. Xudodan agar migriftagi bo'lsa go'yam. Narx chiqadi. Hozir narx. Faqat qiymat mishad. Men guftam onam yofta namitone Abdu. Ha, fikr qilmoqchi. Bovar kunay ku narx, in narxda yofta namitone. Soni pushaymon mish Abdu. Voy aka, ijara qilishdan mumkinmi? Mebaxshid. Abdullo, chikor میکنی؟ چیکار کنیم آشنا؟ چین این پولی بچه ها رو دادن نکن. پولی تو، پولی بچه ها، پولی پمیداره ها دادن نکن. نگه کرونویروس هندوستانی آمد. آشنا بیا خفگی بیا بخشیو این کیدات نه راست وضعیت حاضر کمتر تغییری ها من میفهمم من حاضر خودم هم سخت در خجالت آشنا عبدالله آشنا اکنون فقط است من خیلی دیده و دانسته ایستاده قدم ابلهانه میمونم تو خدا به من گوش به من گوش کن آشنا این عیب من نه عیب هندوستان من پول بودگی حاضر با جای پول کار کنم نمیتونم که به پمیدار خاکی تو بند کنم عبدو من 7 ماه تمام قوت دارایی من برای این کار صرف کردم درست بچه های من شهر به شهر دیه به دیه گشته این قدر بارا جمع کردم من میدونم دوستم من حتی همه دهقان ها رو التماس کردم زوره کردم که پمیدارهایشان رو نفروخته قاق کنن برای هر یک کیلوش من 25 سومانی پولی نقد دادم درست من میفهمم ده من به تو گفتم که 5 دانه پمیدار خاک میخرم من به تو گفتم که کیلوش 50 تومانی میگیرم لیکن من نمیدونستم که وضع این خیلی تغییر مییابد ساده باش آشنا تو زیق نشو من حال نمیگیرم نگفتم تو من میگیرم راسته امروز نه حاضر نه من خدا خواهد زمان ها نقش شود تین شود صحت سلامت باشیم من بالاتر میگیرم دوستم نه البته من همش میگیرم فقط زیق نشو آشنا صادق جان آشنا خفه نشو این بیزنس لبای
شریفکو السلام علیکم. و علیکم السلام جیان. چیکار شما؟ سلامتون هستین؟ شکر بد خدا تینج هستی بردم هستی؟ شکر بد نیست اکا جان. چیکار شما؟ شاید بد نه آیسته آیسته تینج هستی؟ رحمت یاد داره درباره پمیدور خواه گفته بودم. درباره چی؟ پمیدور خواه. آها یاد دارم خوب. اکا جان راستی گپ این عبدالله پلاستینکش رو دیگر کرد. من با این 5 تن پمیدور خوب نمیدونم چیکار کنم. اکا جان شاید کانالاتون رو استفاده کرده به بازارهای خودمون میداریم. با نرخ ارزان پول خودش شود بس باور کنید. چی گفتی؟ میدونی چی جان؟ راستی گپ حاضر من این کار رو کردن نمیتونم. کارم خیلی بسیار انا یک ماشین بانانهایم پوسیده شده است. ویروس ناب از بانان میگذرد که یگان کس بانان رو نمیخرد. من میفهمم اکا جان شاید یگان شاگردو یگان یار دوستو. لبای حاضر میروم. جیان با تلفن میکنم. الو یک کاری ضرور برم. الو شریفکو. الو مولون چیکار جوره نستیج؟ ندارم ها. مولون این برها گشت. همین 500 کیلومتر گشته میگرفتی. حضور وقت ندارم. بعد که میزنی. مولون الو. چای را ده. من یک چیز رو نمیفهمم. شما یک آدمی با عقل با آدمانی کلانشون خرج میکنید. در مسئله مبلغ باشد با پول کلان داد و گرفت میکنید. در مسئله تجارت باشد چندین سال تجربه دارید. میمین نکن زنک. این باری اول نیست که شما فریب میخورید. تو کاری خودت کن. من کاری خودم رو کرده ایستادم و اینکه به شما میگم هوشیار باشید این رو هم وظیفه خود میدونم. میدونم گپی من با گوش شما عموما نمیخوره، لیکن من یک چیز رو نمیفهمم. فهمیدم. درست؟ من فهمیده نمیتوانم. من فهمیده نمیتوانم که چرا شما به آسانی به همه چیز و به همه کار باور میکنید. مثلا پمیدور خوب او پیش از آن که تمام قوتتان را تمام نیرویتان را با وی صرف میکنید
باری هم فکر کردید می؟ در صورت تغییر یافتن وضعیت بابای چی کار میکنید؟ پمیدور قاق این محصولاتی نیست که مردم همه وقت بابای نیاز داشته باشد و شما همه وقت آن را به بازار برآورده فروخته توانید. مثلا عبدالله رود بانکرات شود چی؟ یا گم شده رود؟ خدا نشان ندهد آن مورد چی کار میکرده؟ آیا این طرفی مسئله را فکر کردید؟ یا عبدالله هر یک کیلوی پمیدور 50 سامانی میخرم گوید از حسابی درآمدن ذهنتان تیره گشت. زنک اینقدر وقت نکن سرم میکفم. Ana برای چی میگویم که کریتیسکی مشلینی کردن در کار؟ چی کردن در کار؟ کریتیسکی مشلینی کردن در کار. حالا من این رو به شما فهمانده نمیتونم. لیکن فکر میکنم که به شما لازم است. حالا نرسم. با یک آدمانی همکاری میکنید که عبدالله با یک جمله وی مردک فکرش را عوض کرد گفتید می؟ نفهمیده نسنجیده. اگر رودو یگان کس به عبدالله گوید عبدالله جان بوی تختر دارم دست باید از این عبرت که عبدالله تمام اخلاقهای دیگه را جمع کرده و بازار میبرد دستیه. صادق جان سلام براتم. سلامتی ها چخیر؟ همون مسئله 500 کیلو کتی آمدم. گفتی که لازم نه همون رو گرفتنی آمدم. میبخشی همون روز کمتر دستم بند بود گپ زد نتونستم. چخیلی که من شنیدم نفری که پمیدور قاق را باید به وگان میزد اتکس کرده است و آن را تو راضی هستی که با نیم نرخش بفروشی. من خریدار چند سامانه میدی؟ ها؟ السلام علیکم. خوب درست هستی؟ بردم هستی جیان؟ سلامتیات خوب است؟ همه تینجی؟ بسیار خوب. خیریت که در خونه بودی جیان؟ خیریت که در خونه بودی؟ السلام علیکم. خوب سیاد سلامت هستید؟ بجا هستید؟ یک تا لیمون چای پیدا بیایید. این دوللی ها در هوای گرم خیلی بلند شدم. خیلی جسمی جیان. خوب دیگه کارهای خوب؟ خیلی صحت خاطری جمعیت. شما سلامت باش. دیگه هیچ کارهایت خوب همش؟ شکر بعد نیست. یک سری قدم بودم تو یک خبر گیرم جیان. خواهده شدم راستی گرم. خوب کردی. رحمت نمونه است تینج. مهمش تینج باشی. خیر انا چی خدمت؟ با معاملات همراه عبدالله با خبر هستم. برای همین آمدم که توی خبر گیرم. دیروز در تلفن با تو نیر گفتم راستی گپ دل خودم خجل شد. 3 شب خوب نکردم. باور میکنی؟ خجالت نکشید. همش نه. آخر
شکی نباشد این کاری مایدو شده نیه جیان گاب درصدی پولی کلان رفته شده است حالا برای همه فکر کردم و عاقبت به خلاصه آمدم که همه پمیدور خواهرت رو بگیرم آخر ما در همین خیلی روز به دیگر کمک میکنیم کی کمک میکنیم سلام علیکم کی پمیدور خواهر منو بخیرده است؟ عبدالله اوی پمیدور خواهر من زکاس کرگیو چی؟ بیو در اومد چی زکاس کرگی؟ پمیدور خواهر همشه من زکاس کرگی اکو تو زکاس کرگی؟ ها کی زکاس کرگی کی داد کرگی شما خوب بدونم فهمیدی؟ هیچ کی داد نکرد آستر گابزم آپشی تو شده این بیچاره 3 شب بس خواب نمیکنه تو از بر دست کشیدی ها این بیچاره داولنش بالان شده قریب این صورت گرفتگی بود فهمیدی می؟ برای همین من آمدم که باری ویرو پولخته تیم اکو باری خاصه شمال نکنه رفته سعودتون بازارتون هم چای بنانتون فروشید ولی درست تمام شهر باید بنان تازگی زیاد میکنه بنان گاب دستم من همشه ناز میدونم ناز نگر بنانتون فروشید یک تونه سیویچکه یا بونرخی گرم خریدی دهان شیرین اکنون میخواهی ضرر وای احسابی روی پشت کنی ها من همشه میدونم سوری از اولیمونی فرانسوس فهمیدی که بر ضد کرونا ویروس پمیدور قاق روا بوده است برای همین بینی تکشته اینجا آمدی ها من همشه میدونم شما کی شما تو خودت کی ببین بازارتون رو کنید اکو نه من هیچ گوشه نمیرم من پمیدور قاق من میخرم و خلاص فهمیدی می پاستر تو که شرطنامه ویران کردی با 1 گرمش هم حق شما که پول کلام که کار کردن نمیتونید نکو بینتر نکنید یعنی من مارکی من کارش ما کی کارش در توشی داری من یاردم سبا بالا نکنید تو کی دک کردی من کار شما پاستر التماس خوش میکنم دیلات کشف کنم آمدی نمیذاری چیز دارم نمیگی شریفکو من با شما نمیفروشم التماس نفهمیدم من که حمایه کنم تو آمدم رحمت از تو خیلی امیدم نبود جیان اوه یعنی چای آوردید نه؟ مونه چای صادق جان آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همون رو سراسیمه گپی ناسب به لق و دق غلطیده باور کردم آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همه باره میگیرم من برو نمیفروشم چه برو نمیفروشی آشنا من میخرم همون نرخ همون مسئله وضعیت تغییر یافت نمیفروشم برو من میفهمم حاضر من که رنجاندم فکرم قریب اینسولت میکروانفارکت داولینی لیکن دوستم من موفق شهرنامه من تیار یعنی کیلوش 50 تومانی من خودپیس من پیچت بیا دوستم عبدو من برو به تو نمیفروشم مایلش برای جریمهش 50 تومان ده 60 تومان تو گاو رو نمیفهمی
هفتاد سومون پول نقد نشد. صد سومون 2 برابر زیاد از نرخ مصلحت. آشنا این خیلی نرخ در یگان جا نیست. عبدالله من وای بوره به تو نمیفروشم. نامعقول کردی. مادامی که بار به من نمیفروشی از این عبارت که به یگان کسی دیگر میفروشی. من این رو نمیگذارم. 120 دست پرتو. این خیلی نرخ نیست آشنا. 120 نه. خوش. فرض کردم 120 تومانی خریدی کیلوشه. چند میفروشی با؟ تو از این خاطر نشو. من میدونم که در یگان جا علاقه پمیدار خاک نیست. من میدونم که تو تمام پمیدار خاک ناحیه و ولایت جمع کردی. مردم مرده میخرند. 120 نه. من ضرر نمیبینم. دستته. گوش کن. اگر رفتو این خبری فایده پمیدار خاک بر ضد کرونا ویروس دروغ باشد چی؟ تو باز فکراتو دیگر میکنی؟ نه. چخیل بر دروغ بوده میتونم. آخر این را آلمان فرانسه کشف کردم. آنها مثل آلمانی ما نه. من به آنها باور میکنم. دستته؟ تو از کجا میدونی که این را آلمانی فرانسه کشف کردن؟ در اینترنت؟ در همه شبکه ها. باز من بهتون نشون میدم. من فرانسیه ها؟ من فرانسیه. مگر نخونده؟ نخوندم. نوشتم. نفهمیدم. این خبر رو من نوشتم. پریپوست کردم گوه؟ نوشتم. پس از اون که خیانت کردی من فکر کردم نفری که باور دارد سیمیچکه کرونا ویروسی هندی را تبابت میکنه چرا باور نکند که پمیدار خاک بهترین دارو بر ضد کرونا ویروس است؟ 6 ماه از نامی که کدام علمان فرانسوی خبری بر دروغ ایجاد کردند. باور میکنی؟ یگان کس شبهه نکرد. همه باور کردن. 2 روز است در و تلفنم آرام نمیگیرد. فکر میکنی که موضوع سیمچه هم خبری بر دروغ است؟ شاید. لیکن اینی قشنگ نمیدونم. اول من هم باور کردم. پس از اون که برای منفعت خودم خبری بر دروغ ایجاد کردم شبهه کردم. هنوز نسنجیدم اما فهمیدم که هر خبر رو حتما سنجیدن لازم. عبدو در اینترنت هر کس میتواند خبر پخش کند. بدیش این که هر کس همان اطلاع رو پخش میکند که پیش از همه برای خودش منفعت بخش باشد.
صادق جان رحمت که با این معلومات ما رو آگاه کرده. لیکن من از 200 پمیدار خاک تو را میخرم. بسیار خوب. بسیار خوب، لیکن چرا؟ چون که فیک بودن این خبر را تنها من میدونم. مردم هنوز بیخبرند. مرده میخرند. دستت آشنا. التماس بار فقط به من گفته. من برو به تو میدیم. فقط با یک شرط. چی شرطی که نباشد؟ به هر شرط من راضی. فقط برو به من ده. التماس. قول مردانه. گوش کن. موافق شرطنامه پیشین من کیلوی بار رو 50 سومونی به تو میدیم. فقط که شرط رو اجرا کن. 50 سومونی؟ 50 سومونی. انیق 50 سومونی. من همش رو با دیکتفون ثبت کرده شدم. تو خواطر نشو. کامری ما هم ثبت کرده شده است اینجا. انیق 50 سومونه؟ 50 سومون. شد. من از شرطنامه نه میسازم. خوش. چی شرط؟ گپ زن. چی شرطی که نباشد من به شرطنامه وارد میکنم. شرط این که پس از بار رو خریدنی تو خبری بر دروغ بودن فایده پمیدارقاق بر ضد کرونا ویروس رو در همه شبکه‌های اجتماعی پهن میکنم. पाँच के डाक पाँच पाँच के दो दाप से पाँच के 24 पाँच के पाँच के 6 पाँच के राशि पाँच पाँच के रेश 5 के नूच पाँच के दाप पूजा तो अकूम पाँच का रेश करे ऐसा खा सकते हैं ये हम मैं खा रहा हूँ या किम का याद करेगी मैं मैथमेटिक्स नाज में ना हम बाहर वो साकरा हमको मैं अदबियत नाज में ना मैं या शेर नहीं सम कहीं आगुश कुंजिश क्या कि बेचोरे चलो गास्ता ओरे मोइन लिबासी तुनु दारिन हवाए कुनु از خنوکی میترسی درخت میلازی آفرین بارکالله دخترا بچو ما گفته بودم که درباره گنجشک 4 جمله نوشته بیتام نه این باشد شعر رئیس آماده است بهترین احسن من باوری دارم که در آینده یک شاعری خیلی خوب خواهی شد بچو این شخص باید چی گویه؟ آفرین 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 هوای روحی مرا تازه کن به آمدنم شاعر فرزانه کو
آره بین وای همسنفی من ما یک جای خوندگی قدیمش دامی؟ نه وای یک پرته از من پیشتر میشی تو را تمامی آفاق دوست می دارد یقین که دوست ندارد کسی فزون زماند شعرهای خوب می نویسد بابا جان بابا این مثال حل کنه میتونید می؟ کنه بیار کدوم همینه شده معلم خطا که این خیلی مسئله حل کنی یاد داد خودتان یاد دادید که من درست حل کنی یاد دادگی این خیلی یاد دادگیم نه وقتی که من گم میزنم تو گوش نمیکنه برای همین نمیفهمی تنبل تو این احوالات کتی هیچ وقت متمتیک یاد نمیگیری فهمیدی؟ بچه ها؟ این نامش چی؟ پنج که یک پنج که دو دا سه پونزه پنج که چهار بیست پنج که پنج که شش پنج که راسی پنج که دهشت چیل پنج که نوچل پنج که ده پینجا مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مرحمت داره. مادر جان من شما رو راز می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. الو ها مادر جان چی خیر؟ سیاه سلامت؟ ها من ناز رحمت دادم چی خیر؟ خونه همه تینچ همه ناز؟ ها من ناز خوب رحمت بودوهای شما نه همش ناز گفتم یک با پرسم ها نه یگان چی لازم نیست همش خوب تینچ باشه شد مالی ها مالی خیر مادر جان من کار دارم مالش خوب خیر مالش مرحمت داره. وجان من شما رو خیلی دوست می‌دارم. دادو جان و جان من هر دوتون سخت دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم.
پدرجان من شما را دوست می دارم. محمدی خان پسرم من شما را بسیار دوست می دارم. دادا جان من شما خیلی دوست می دارم. غیرت، فراد، خوشنود، دلاشوب من شما را نغز می بینم. بوه من شما را نغز می دیدم. Кто это? Козлятки, откройте дверь. Я уже мама. Принесла для вас вкусное. Очень разозлило то, что он не смог перехитрить козлят. Тогда он пошел в магазин, купил большой кусок мира и съел его. Теперь его голос звучал намного нежнее. Он вернулся к домику и снова постучал в дверь. Теперь волк заговорил нежным голосом. باز چوکدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم برای می جنبی؟ ویچ نمین دخترمی خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین دخترمی خیلی کاتاستروف یم لیوی غاش اچ بپشید من چه باید بیزار کردی به خدا آخر شما از کجا میدونید سحر کار به میرید بیگاه میبید این دختر خانه به من جنی میکنه ایقا تو سحر کدی که داد نزن مون بیچاره دختر گوخر ریزونا ریز ریخت سوخر چوکر از با جنگ باختن در کار می هر سر هم بیچاره تو میخه میکنه تو اینا کو شخصیت این دختر چه کش دادی تو و کی میشد کلاشو بده آخر از حاضر نگویم کایم به میفهم کلاشو بعد یاد میگیره دای هر ساعت تو میخه کردن گیری بیچاره این مکتب راد نستنش ورون خونه بیاد میخه بیچاره مطمئنش میبینه خونه درونده میشونم یک بار قطی تو بازی میکنه تو همچون مادرشو نوازش میکنه میبینه فقط جنگ کنه اینا نکردی و یا کردی اینا درست اینا کارات کتو دخترچه محلش کارش کند غلطونا ریزوند بچه همین آخر همین پسیقی که بچه ویران کردی با خدا آخر شما هم پیش این بیقه من جنگ میکنید آخر من حرمت نمیکند نکنه وپشه نکنم فهمیدی آخر اوزم بترنگ آخم وپشه حرمت من دامادگی بیزار کرده فقط کار نمینه ҳамин лаҳза як чизро фаҳмидам. ман метавонистам коре кунам ки ҳодиса ранги дигар гирад. باز چوکدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم برای می جنبی؟ ویچ نمین دخترمی خانه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین دخترمی کاتاستروف یم لیوی غاش اچ بپشید منو آرام شو یگام کاری بد نشده است میرم شمالیش میکنم هولم گلستان من خیلی آرام شوم این با میفهمانم گپا نمیفهمد این کی به آدم میشد کی به کلان میشد اوه ایستا کلان میشد زنک جان آرام شو شین آخر شما نمیدونید یم لیو او روز آبی وانه سر دادگی خودش برفت است قریب ما اینجا زتاب کند پره روز قیچیه گرفته است کورتا ما قیچی کرده سوم کچه میکنم گفته
Юм ливи гаш ач вообще да мне вас. ой ором шав занак. Кудак михел. Хайчи мекунад, меафтад, меғалтад, мерезунад. Ана михел ососа зиндагӣ ёд мегирад. Худо хад, духтарам, дизайнер зӯр меши, чакате. Гирсам бизе бача. Тамошо кунад. پول برای شما برای چی لازم؟ تجارت بسیار از ما عکس خوب داریم مخصوص برای اونها که صاحبکاری مشغول هستند مثلا پراتین پاسکتی مثلا بسیار هم وای خوب است مثلا در اینجا از 10 تا 13% بعد 11 یک عکس خوب داریم بسیار عکس خوب است مخصوص برای اونهایی که مثلا تجارت فعالیت میکنن مثلا عکس بسیار خوب است من یک بار نگاه کنید مثلا اینجا فایزاش خیلی پست نگاه کنید مثلا برای خریدنی مثلا میبخشید جواب دیم زور میپرسم اوزی دستم بند زنم جون ساری خودم زنگ میزنم من نه ساری تلفن میکنم مالش میبخشید من نگاه کنید وابسته از اون که چقدر شما مبلغ میگیرید چقدر میگیره شما عادتاً این گونه حادثه ها این خیل می انجام میدند стоп ана ҳамин лаҳзаи хурд нуқтаи бисёр муҳим аст нуқтаи интихоб нуқтаи шурӯи як зиндагии зебо ё пурмоҷаро безор карди занг назан дигар ман ба вақти кор вообще занг назан дигар мебахшед нигоҳ кунед масъалаи масалан фоизо хеле паст аст масалан аз 10 12 13 вобаста чақадар маблағ мегирад инҷо нуқтаи оғози як ҷанҷоли навбатӣ буд ӯ як қадам мегузошт то пеши роҳи моҷароро бигирад ман метавонистам инро ба инобат нагирам мақоми худро нигаҳ дорам ва ҷазои беэҳтиромиашро диҳам чӣ дара дарем мекушӣ куҷода буди ту аммо ин корро накардам дарк кардам ки ҷараёни зиндагиам дар дасти ман аст ман метавонам онро бисозам ё бисозам салом салом
Şeyti. Şu doğru diyorum şu. Kalp darı şikastım o zaman. Oxuyman duşanda budam. Duşanda mı? O telefonun ne mi? Aka gök bardaşı ki man duş bugün man kalp darı şikastım o zaman. Kudat naz mı? Kayı noktaçı. Vay. Vay. Zaten fikraydı. Abdullah, همش موافقی وعده 5 تومن من حرفا دنیا بیافتیده من خودم اسکر نمیتونم سیمکش همه کیستم رو دور میکنم خودم تو پچه کشه فقط پول بچه آدم نکن کاملا کسال جان کی جویده؟ عبدو تو بابدی؟ خیز گپای خیز چیزی گپ خدا آشنا گپای تلفن میکنم تلفنتو نمیگیری یالا سمی من با گوش کن تلگرام آدرس سوندگی ویدیو دیدی می؟ نه حالی ندید بیه اینجا می خدا بیه فوران بیه حاضر کارم مهم اوه کارت هم مهمتر آشنا یک بار بیمو دوستان عزیز هموطنان دقت کرونا هندی به کشور ما هم رسیده آمد در 3 نفر بیماران دیدی می رسیده آمد این که قزقی نه آشنا قزقی نه من تو گفتم فورا تاجیلا یگان کار کردم کار آمادگی دیدم در کار آرام شو پانیک نکن خیلی پانیک نمیکنه خیلی پانیک نمیکنه عبدو دیده ایستاده خیلی پانیک نمیکنه خودت میدونی شهر به چقدر بنان وارد میشه نمیگوش دیر دو فورو آورد فهمیدی می همه جا تقسیم شده که ویدیو بین تاخرشه بیم شهر بستری شدن دکتران کرونا ویروسی تمغه هندی رو تصدیق این هایکو بنان کتی میگذاشته این قزقی نه آشنا بنان که اون دست می ایناش بنان کتی میگذاشته عبدو این خیلی نمیشه داشتن فورا نقشه دیگر کردن نکن تغییر دادن نکن روشنو چه نقشه؟ خواه اوکم باید بنانه گرید بنانه گریسته گروه بید رحمان حالا ما کن با چسناک میخریم او باش دلم باز زاکو چسناک لیمون اسپان یگان تاش کار با کار نمیمونده حتی واکسین تاثیر نمیشه برای اینش چرا این خیلی بدم نمیده بچه ها من خواندم نکی حتی روی دیگره شد چی؟ سیمشکه؟ پوچه سیور انا گیر خود اینه چوک مخود خلاص می؟ انا می دواب داد نه چخل سیمشکه؟ چخل نه وای مانا اینترنت بنویسته فهمیدی می؟ مانا عبدالخان مانا همه شد گفته که اینجا که ادامه اخلاق نه فهمیدی می؟ Семечка является самым лучшим лекарством по предотвращению индийского коронавируса. Распространяйте, пожалуйста, эту информацию. Семечка телефон, пожалуйста. Семечка телефон, пожалуйста. Алло. Халумайку? Ха, hazır mı yapıyor? Ha, ne yapıyor Muftanko? Abdu, oşunu. من خودم زکاس کردم دوتون میگیرم خودم اگر میگرفتی که باشه گویم نخواهش خیلی حاضر نقص اگر قیمت میشد من گفتم اونم یافته نمیتونه عبدو فکر نقصی باور کنم که این نقص یافته نمیتونه سونی پشایمان میشه عبدو
وای اکا اجازه کشتم ممکنه میبخشید عبدالله چیکار میکنی؟ چیکار کنیم آشنا؟ چین این پولی بچه ها رو دادن نکن پولی تو پولی بچه ها پولی پمیداره ها دادن نکن نگه کرونا ویروس هندوستانی آمد آشنا بیا خفگی بیا بخشیو این کیدت نه راست وضعیت حاضر کمتر تغییری ها من میفهمم من حاضر خودم هم سخت در خجالت آشنا عبدالله آشنا اکنون فقط است من خیلی دیده و دانسته ایستاده قدم ابلهانه میمونم تو خدا به من گوش به من گوش کن آشنا این عیب من نه عیب هندوستان من پول بودگی حاضر با جای پول کار کنم نمیتونم که به پمیدار خاکی تو بند کنم عبدو من 7 ماه تمام قوت دارایی من برای این کار صرف کردم درست بچه های من شهر به شهر دیه به دیه گشته این قدر بارا جمع کردم من میدونم دوستم من حتی همه دهقان ها رو التماس کردم زوره کردم که پمیدارهایشان رو نفروخته قاق کنن برای هر 1 کیلوش من 25 سومانی پول نقد دادم درست من میفهمم من به تو گفتم که 5 تانه پمیدار خاک میخرم من به تو گفتم که کیلوش 50 سومانی میگیرم لیکن من نمیدونستم که وضعیت این خیلی تغییر مییابد صادق باش آشنا تو زیخ نشو من حال نمیگیرم نگفتم تو من میگیرم راسته امروز نه حاضر نه من خدا خواهد زمان ها نقش شود تینگ شود صحت سلامت باشیم من بارات میگیرم دوستم نه البته من همش میگیرم فقط زیخ نشو آشنا صادق جان آشنا خفه نشو این بیزنس لابای شریفکو السلام علیکم یو و علیکم السلام جیان چیکار شما سلامتان هستین؟ شکر بد خدا تینج هستی بردم هستی؟ شکر بد نیست اکا جان چیکار شما؟ شاید بد نه آیسته آیسته تینج هستی؟ رحمت یاد داره درباره پمیدار خواه گفته بودم درباره چی؟ پمیدار خواه آها یاد دارم خوب اکا جان راستی گپ این عبدالله پلاستینکش رو دیگر کرد من با این 5 تانه پمیدار خوب نمیدونم چیکار کنم اکا جان شاید کانالاتون رو استفاده کرده به بازارهای خودمون میداریم با نرخ ارزان پول خدا شود بس باور کنید چی گفتی؟ میدونی چی جان؟
راستی گپ حاضر من این کار رو کردن نمیتوانم. کارم خیلی بسیار. انا یک ماشین بانانهایم پوسیده است. ویروس ناب از بانان میگذرد که یگان کس بانان رو نمیخرد. من میفهمم اکا جان شاید یگان شاگردو یگان یار دوستو. لبای حاضر میروم. الله. جیان با تلفن میکنم. الله. یک کاری ضرور برم. الله شریف اکا. Алло, Mavlon, chiqil jo'ra, nast tinch? Nagirama. Mavlon, این برها گشت. همین 500 کیلومتر گشته میگرفتی. حضور وقت ندارم. بعد کم بزنی. Mavlon, الو. چای را ده. من یک چیز رو نمیفهمم. شما یک آدمی با عقل با آدمانی کلانشون خیز میکنید. در مسئله مبلغ باشد با پول کلان داد و گرفت میکنید. در مسئله تجارت باشد چندین سال تجربه دارید. میمین نکن زنک. این باری اول نیست که شما فریب میخورید. تو کاری خودت کن. من کاری خودم رو کرده ایستادم و اینکه به شما میگم هوشیار باشید این رو هم وظیفه خود میدونم. میدونم گپی من با گوش شما عموما نمیخوره، لیکن من یک چیز رو نمیفهمم. فهمیدم. درست؟ من فهمیده نمیتوانم. من فهمیده نمیتوانم که چرا شما به آسانی به همه چیز و به همه کار باور میکنید. مثلا پمیدوری خوب او پیش از آن که تمام قوتتان را تمام نیروتان را با وی صرف میکنید او باری هم فکر کردید می؟ در صورت تغییر یافتن وضعیت با وی چی کار میکنید؟ پمیدوری قاق این محصولاتی نیست که مردم همه وقت با وی نیاز داشته باشد و شما همه وقت آن را به بازار برآورده فروخته توانید. مثلا عبدالله رود و بانکرات شود چی؟ یا گم شده رود؟ خدا نشان ندهد آن مورد چی کار میکرده؟ آیا این طرفی مسئله را فکر کردید؟ یا عبدالله هر یک کیلوی پمیدور 50 سامانی میخرم باید از حسابی درآمدن ذهنتان تیره گشت. زنک اینقدر وقت نکن سرم میکفم.
اونا برای چی میگوین که کریتیسکی مشلینی کردن در کار. چی کردن در کار؟ کریتیسکی مشلینی کردن در کار. حالا من این رو به شما فهمانده نمیتونم. لیکن فکر میکنم که به شما لازم است. خدا نرسم. با یک آدمانی همکاری میکنید که عبدالله با یک جمله وی مردک فکرش را عوض کرد گفتید می؟ من فهمیده نسنجیده. اگر عبدو یگان کس به عبدالله گوید عبدالله جان بوی تختر دارم دست باید. از این میبرد که عبدالله تمام اخلاطهای دیگه را جمع کرده و بازار میبرد دستیه. صادق جان سلام براتم. سلامتی ها چی خیر؟ همون مسئله 500 کیلو کتی آمدم. گفتی که لازم نه همون رو گرفتنی آمدم. میبخشی همون روز کمتر دستم بند بود گپ زد نتونستم. چی خیلی که من شنیدم نفری که پمیدار قاق را باید به وگان میزد اتکس کرده است و آن را تو راضی هستی که با نیم نرخش بفروشی. من خریدار چند سمانه میدی؟ ها؟ السلام علیکم. خوب درست هستی؟ بردم هستی جیان؟ سلامتیات خوب است؟ همه تنجی؟ بسیار خوب. خیریت که در خانه بودی جیان؟ خیریت که در خانه بودی؟ السلام علیکم. خوب صحت سلامت هستید؟ بجا هستید؟ یک تا لیمون چای پیدا بیایید. این دوللی ها در هوای گرم خیلی بلند شدم. خیلی جسمی جیان. خوب دیگه کارهای خوب؟ خیلی صحت خاطری جمعیت. شما سلامت باش. دیگه هیچ کارهایت خوب همش؟ شکر بعد نیست. یک سری قدم بودم تو یک خبر گیرم جیان. خواهد شدم راستی بسیار خوب کردی. روان نمونه است تینج. مهمش تینج باشی. خیر انا چی خدمت؟ با معاملات همراه عبدالله با خبر هستم. برای همین آمدم که توی خبر گیرم. دیروز در تلفن با تو نیه گفتم راستی گفت دلی خودم خجل شد. 3 شب خوب نکردم. باور میکنی؟ خجالت نکشید. همش نه. آخر چیکی نباشد این کاری میدو شده جیان. گفت در سری پولی کلان رفته شده است. برای همین فکر کردم و عاقبت به خلاصه آمدم که همه پمیدار خواهرت رو بگیرم. آخر ما در همین خود روز به یکدیگر کمک میکنیم. کی کمک میکنیم؟ سلام علیکم. کی پمیدار خواهر منو بخیرده است؟ عبدالله. اوی پمیدار خواهر من زکاس کردگیو. چی؟ بیو در اومد. چی زکاس کردگی؟ این است. پمیدار خواهر همشه من زکاس کردگی نکو. تو زکاس کردگی؟ ها. کی زکاس کردگی کی کیدت کردگی شما خوب بدونم. فهمیدی؟ هیچ کی کیدت نکرد. آستر گابزم. آپشی تو شده این بیچاره 3 شب بس خواب نمیکنه. تو از بر دست کشیدی هم این بیچاره دولتش بالان شده قریب این سوت گرفتگی بود. فهمیدی می؟ برای همین من آمدم که باری ولی پولستیم. اکو باری خاصه شما نکنه. رفتم سعودتون بازارتون انداختید. چای. بنان نمیتونه فروشید. بعد درست تمام شهر باید بنان تازگی زیاد میکنه. بنان گاب نسان. من همش ناز میدونم.
نازنگر برای تو نفروشی. یک تونه سیبیچکه با نرخ گران خریدی. دهان شیرین. اکنون میخواهی ضرر وی احسابی روی پشت کنی ها؟ من همشه میدونم. سالی از آلمان فرانسوس فهمیدی که بر ضد کرونا ویروس پامیدور قاق روا بوده است. برای همین بینی تکشت اینجا آمد یا؟ شما چیزی میدونم. شما کی شما تو خودت کی؟ روید بازارت رو میکنید که. نه من هیچ کجا نمیرم. من پامیدور قاق من میخرم و خلاص. فهمیدی؟ پاستر. تو که شرطنامه ویران کردی با 1 گرمش هم حق نداری. شما پول کلام که کار نمیتونید که بیرون نکنید. مار کی من کارش به ما کی کارش در توشی داری من یاردم سبب بالا نکنید تو کی دک کردی من شما پاستر التماس خواهش میکنم دیلات کشف کن آمدی نمیدونم چیز دارم نمیگی شریفکو من با شما نمیفروشم التماس نفهمیدم من که حمایه کنم خود آمدم رحمت از تو این خیلی امیدم نبود جیان اوه گلی چای آوردید نه؟ اونه چای صادق جان آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همون سراسیمه گپی نابسر به لق و دق غلطیده باور کردم آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همه باره میگیرم من برو نمیفروشم چه برو نمیفروشی آشنا؟ من میخرم همون نرخ همون مسئله وضعیت تغییر یافت نمیفروشم برو من میفهمم حاضر من که رنجاندم فکرم قریب اینسولت میکروانفارکت داولینی لیکن دوستان من موفق شهرنامه من تیار نه کیلوش 50 سومونی من پادپیس من پیچت بیا دوستان عبدو من برو بطون نمیفروشم مایلش برای جریمهش 50 سومون نیست 60 سومون تو گاو رو نمیفهمی هفتاد سومون پولی نقد نشد 100 سومون 2 برابر زیاد از نرخ مسئله آشنا این خیلی نرخ در یگان جا نیست عبدالله من وای برو بطون نمیفروشم نامعقول کردی مادامی که بار به من نمیفروشی از این میبرد که بیگان کسی دیگر میفروشی من این رو نمیگذارم 120
دست پرتاب. این خیلی نرخ نیست آشنا. 120 نه. خوش. فرض کردم 120 تومانی خریدی کیلوشه. آها. چندی میفروشی با؟ تو از این خاطر نشو. من میدونم که در یگان جا علاقه پمیدار خاک نیست. من میدونم که تو تمام پمیدار خاک ناحیه ولایت جمع کردی. مردم مرده میخرن. 120 نه. من ضرر نمیبینم. دستته. گوش کن. اگر رفتو این خبری فایده پمیدار خاک بر ضد کرونا ویروس دروغ باشد چی؟ تو باز فکرات دیگر میکنی؟ نه. چهل بار دروغ بوده میتونم. آخر این را آلمان فرانسه کشف کردم. آنها مثل آلمانی ما نه. من به آنها باور میکنم. دستته؟ تو از کجا میدونی که این را آلمانی فرانسه کشف کردن؟ در اینترنت؟ در همه شبکه ها. باز من بهتون نشون میدم. منه فرانسیه ها؟ منه فرانسیه. مگر نخونده؟ نخوندم، نوشتم. نفهمیدم. این خبر رو من نوشتم. پریپوست کردم گوه؟ نوشتم. پس از اون که خیانت کردی من فکر کردم نفری که باور دارد سیمیچکه کرونا ویروس هندی را تبابت میکنه چرا باور نکند که پمیدار خاک بهترین دارو بر ضد کرونا ویروس است؟ 6 تا ما از نام کیم کدام آلمانی فرانسوی خبری بر دروغ ایجاد کردن. باور میکنی؟ یگان کس شبهه نکرد. همه باور کردن. 2 روز است در و تلفنم آرام نمیگیرد. فکر میکنی که موضوع سیمچه هم خبری بر دروغ است؟ شاید. لیکن این قشر رو نمیدونم. اول من هم باور کردم. پس از اون که برای منفعت خودم خبری بر دروغ ایجاد کردم شبهه کردم. هنوز نسنجیدم اما فهمیدم که هر خبر رو حتما سنجیدن لازم. عبدو در اینترنت هر کس میتواند خبر پخش کند. بدیش این که هر کس همان اطلاع رو پخش میکند که پیش از همه برای خودش منفعت بخش باشد. صادق جان رحمت که با این معلومات ما رو آگاه کرده. لیکن من از 200 پمیدار خاک تو را میخرم. بسیار خوب. بسیار خوب لیکن چرا؟ چون که فیک بودن این خبر را تنها من میدونم. مردم هنوز بیخبرند. مرده میخرند. دستت آشنا. التماس بار فقط به من ده. من
من برو به تو میدیم. فقط با یک شرط. چی شرطی که نباشد؟ به هر شرط من راضی، فقط برو به من ده التماس. قول مردانه. گوش کن. موافق شرطنامه پیشین من کیلوی بار رو 50 سومونی به تو میدیم. فقط که شرط رو اجرا کن. 50 سومونی؟ 50 سومونی. انیق 50 سومونی. من همش با دیکتفون ثبت کرده شدم. تو خواطر نشو. کامری ما هم ثبت کرده شده است اینجا. انیق 50 سومونه؟ 50 سومون. شد. من از شرطنامه نه میسازم. خوش. چی شرط؟ گپ زن. چی شرطی که نباشد؟ من به شرطنامه وارد میکنم. شرط این که پس از بار رو خریدنی تو خبری بر دروغ بودن فایده پمیدارقاق بر ضد کرونا ویروس رو در همه شبکه‌های اجتماعی پهن میکنم. पाँच के एक पाँच पाँच के दो से पाँच के 24 पाँच के पाँच के 6 पाँच के राशि पाँच पाँच के 6 पाँच के 9 पाँच के तो अकुम पाँच करे ऐसा खा सकती मैं ये हम खा रहा हूँ ये किम का याद करेगी माँ मैथमेटिक्स के नाज़ में ना हम बाहर वो साकराम को मैं अदबियत नाज़ में ना मैं एक शेर निज़म कन्या आगोश कुंजिश के बेचोरे चलो गास्ता ओरे मोइन लिबासी तुनु दारिन हवाए कुनु असकुनु की मेतासी दरख मेलाजी آفرین بارکالله دخترا بچو ما گفته بودم که درباره گنجشک 4 جمله نوشته بیت نه این باشد شعر رئیس آمده است بهترین احسن من باوری دارم که در آینده یک شاعری خیلی خوب خواهی شد بچو این شخص باید چی گویه؟ آفرین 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 هوای روحی مرا تازه کن به آمدنم یه شاعر فرزانه کو آره بین وای همسنفی من ما یک جای خوندگی قدیمش دامی؟ نه وای یک پرته از من پیشتر میشی تو را تمامی آفاق دوست می‌دارد یقین که دوست ندارد کسی فزون زماند شعرهای خوب می‌نویسد بابا جان بابا این مثال حل کردن میتونید می؟ کنه بیار نه کدوم همینه
juda معلم. خطا که این خیلی مسئله حل کنی یاد داد. خودتان یاد دادید کو؟ من درست حل کنی یاد دادگی. این خیلی یاد دادگیم نه. وقتی که من گم میزنم تو گوش نمیکنی. برای همین نمیفهمی. تنبل. تو این احوالات کتی هیچ وقت متمتیک یاد نمیگیری. فهمیدی؟ بچه ها؟ این نامش چی؟ पाँच के डाक पाँच पाँच के दो दाप से पाँच पाँच के 24 पाँच के पाँच पाँच के 6 पाँच के राशि पाँच पाँच के 10 पाँच के 9 पाँच पाँच के दाप 50 مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مرحمت داره. مادرجان من شما رو ناز می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. الو مادرجان چی خیر؟ سیاه سلامت؟ من ناز رحمت دادم چی خیر؟ خونه همه تینچ همه ناز؟ من ناز خوب رحمت بودوهای شما نه همش ناز گفتم یک بار پرسم نه یگان چی لازم نیست همش خوب تینچ باشه شد مالی مالش خیر مادرجان من کار دارم مالش خوب خیر مالش مرحمت داره. وجان من شما رو خیلی دوست می‌دارم. دادو جان و جان من هر دوتون سخت دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. پدر جان من شما رو دوست می‌دارم. محمد خان پسرم من شما رو بسیار دوست می‌دارم. دادو جان من شما رو خیلی دوست می‌دارم. غیرت فراد خوشنود دلاشوب من شما رو نغز می‌بینم. بوه ما شما ناز می‌دیدم.
Кто это? Козлятки, откройте дверь. Я ваша мама. Принесла для вас вкусное. باز چوکدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم برای می جنبی؟ ویچ نمین دخترمی خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین دخترمی خیلی کاتاستروف یم لیوی غاج اچ و پشید من بیزار کردی به خدا آخر شما از کجا میدونید سحر کار به میرید بیگاه میبید این دختر خانه به من جنی میکنه ایقا تو سحر کدی که داد نزن مون بیچاره دختر گوخیر ریزونا ریز ریخت سوخیر چوکر از با جنگ بختن در کار می هر سر هم بیچاره تو میخه میکنه تو اینا کو شخصیت این دختر چه کشتادی تو و کی میشد کلاشو بده آخر از حاضر نگویم کایم به میفهم کلاشو بعد یاد میگیره دای هر ساعت تو میخه کردن گیری بیچاره این مکتب راد نستنش ویرون خونه بیاد میخه بیچاره مطمئنش میبینه خونه دنده میشونن یک بار قطعی تو بازه میکند می تو همچون مادرشو نوازش میکنی مینه فقط جنگ کنه اینا نکردی و کردی اینا درست اینا کارات کتو و دخترچه مالش کارش کند غلطوند ریزوند بچه همین آخر همین پسیقی بچه ویران کردی با خدا آخر شما هم پیش این بیقه من جنگ میکنید آخر من حرمت نمیکند نکند وپشه نکند فهمیدی آخر اوزم بترنگ آخم وپشه حرمت من دامادگی بیزار کردی فقط کار نمینه ҳамин лаҳза як чизро фаҳмидам ман метавонистам коре кунам ки ҳодиса ранги дигар гирад باز چوکدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم برای می جنبی ویچ نمین دخترمی خانه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین масалан инҷо یم لیوی غاج اچ و پشید منو واست آرام شو یگون کاری بد نشده است میرم شمالیش میکنم حالم گلستان من چه خیلی آرام شوم این با میفهمانم گپا نمیفهمد این کی به آدم میشد کی به کلان میشد اوه ایستا کلان میشد زنک جان آرام شو شین آخر شما نمیدونید یم لیو او روز آبی وانه سر دادگی خودش برفت است قریب ما اینجا زتاب کند پره روز قیچیه گرفته است کورتا ما قیچی کرده سوم چه میکنم گفته یم لیو غاج اچ و پشید منو واست های آرام شو زنک کودک میخیر قیچی میکند میافتد میغلطد میریزوند انا میخیر اساس زندگی یاد میگیره خدا خواهد دخترم دیزاینر زور میشه ها چکته گیرسم بسه بچه تماشا کند پول برای شما برای چی لازم؟ تجارت بسیار از ما عکس خوب داریم مخصوص برای اونها که صاحبکاری مشغول هستند مثلا پرسنت پاسکتی مثلا بسیار هم وای خوب است مثلا در اینجا از 10 تا 13% بعدا 11 یک عکس خوب داریم بسیار عکس خوب است مخصوص برای اونهایی که مثلا تجارت فعالیت میکنن مثلا
аксия бисёр хуб аст. Мана як бор нигоҳ кунед, масалан инҷо фоизош хеле паст нигоҳ кунед, масалан барои харидани масалан мебахшед ҷавоб диҳам. узр мепурсам. ҳози дастам банд зана ҷон. соли худам занг мезанам. Ман нас. Соли телефон мекунам. Алеш. мебахшед, ман нигоҳ кунед. Вобаста аз он ки чӣ қадар шумо маблағ мегиред, чӣ қадар мегиред шумо? одатан ин гуна ҳодисаҳо ин хел меанҷомиданд. стоп. ана ҳамин лаҳза. ҳамин лаҳзаи хурд нуқтаи бисёр муҳим аст. нуқтаи интихоб. нуқтаи шурӯъи як зиндагии зебо ё пурмоҷаро. Безор карди занг назан, гуфтам занг назан дигар ман ба. Вақти кор ба вообще занг назан дигар. мебахшед. нигоҳ кунед. масъалаи масалан фоизо хеле паст аст, масалан аз 10, 12, 13 вобаста. Чӣ қадар маблағ мегиред? инҷо нуқтаи оғози як ҷанҷоли навбатӣ буд. ӯ як қадам мегузошт то пеши роҳи моҷароро бигирад. ман метавонистам инро ба инобат нагирам, мақоми худро нигаҳ дорам ва ҷазои беэҳтиромиашро диҳам. чӣ дара дери мекушӣ? куҷода буди ту? аммо ин корро накардам. дарк кардам ки ҷараёни зиндагиам дар дасти ман аст. ман метавонам онро бисозам ё бисозам. Hasan dadaş bir merhamet dara. Salom. Чӣ дора дер мекушам? Қариб дари шикастам озима. Охи ман душанбе будам. Душанбе буди? Телефонам намея, ақа гӯяк бардоштаги ман душбагу ман қариб дари шикастам озима. Худат назми ту. Кайни духтарча? Abdullah, همش موافقی وعده.
5 تومن. من نخواد هنیم یه افتیدم من خودم ایسکر نمیتونم سیمچه شما کسامو دور میکنم من تو پچه کشه فقط پول بچه ها رو دم نکن. کاملا کسال بجا که جویده؟ عبدو تو بابدی؟ خیز گپای خیز چیزی گپ خدا آشنا گپای تلفن میکنم تلفنتو نمیگیری یغلاسه میبرم من با گوش کن تلگرام آتش سندگی ویدیو دیدی نه حالی ندید بیا اینجا بیا خدا بیا فوران بیا حاضر کارم مهم سال اوه کارت هم مهمتر آشنا یک بار بیم دوستان عزیز هموطنان دقت کرونا هندی به کشور ما هم رسیده آمد در 3 نفر دیدی رسیده آمد این که قزقی نه آشنا قزقی نه من تو گفتم فورا تاجیلا یگان کار کردن کار آمادگی دیدن در کار آرام شو پانیک نکن خیلی پانیک نمیکنه خیلی پانیک نمیکنه عبدو دیده ایستادش خیلی پانیک نمیکنه خودت میدونی شهر به چقدر بنان وارد میشه نمیگوش دیر دو فورو آورد فهمیدی می همه جا تقسیم شده که ویدیو بین تاخرشه بیم شهر بستری شدن دکتران کرونا ویروسی تمغه هندی رو تصدیق این هایکو بنان کتی میگذاشته این قزقی نه آشنا بنان که اون دست می ایناش بنان کتی میگذاشته عبدو این خیلی نمیشه داشتن فورا نقشه دیگر کردن نکن تغییر دادن نکن روشنو چه نقشه؟ خواه اوکم بنانه گرید بنانه گرفته گروه بید رحمان حالا ما کن با چسناق میخریم باش دلم با زد کن چسناق لیمون اسپان یگان تاش کار با کار نمیمونده حتی واکسین تاثیر نمیشه برای چرا این خیلی بدم نمیده ایست بچه ها من خوندم نکی حتی روی دیگره شد چی؟ سیمچه؟ پوچه قای سیور منه گیر خود اینه چک مخود خلاص می؟ انمی دواب داد نه چخیل نه وای منه اینترنت بنویستگی فهمیدی می؟ منه عبدالخان منه همه شو گفتگی اینجا که ادامه اخمق نه فهمیدی می؟ Семечка является самым лучшим лекарством по предотвращению индийского коронавируса. Распространяйте, пожалуйста, эту информацию. Семечка телефон, пожалуйста. Семечка телефон, пожалуйста. Алло. Саламалейкум. Hozir mebiyorum. Mebiyorum Muhtamko. Abdu. Oshno. من خودم زکاس کردم. دوتون میگیرم. خودم اگر میگرفتی که باشه گویم. نه خواهد خیر. حاضر نقص. فقط قیمت میشه. من گفتم اونم یافته نمیتونه عبدو. فکر کنم چی؟ باور کن این نقص یافته نمیتونه. سونی پشایمان میشه عبدو. میبخشید عبدالله چیکار میکنی؟ چیکار کنیم آشنا؟ چین این پولی بچه ها رو دادن نکن پولی تو پولی بچه ها پولی پمیداره خواه دادن نکن نگه کرونا ویروس هندوستانی آمد آشنا بیا خفگی بیا بخشیو این کیدت نه راست وضعیت کمتر تغییری ها
من میفهمم. من حاضر خودم هم سخت در خجالت آشنا. عبدالله آشنا اکنون فقط است. من خیلی دیده و دانسته ایستاده قدم ابلهانه میمونم. تو خدا به من گوش. نه من گوش کن آشنا. این عیب من نه، عیب هندوستان. من پول بودگی حاضر با جای پول کار کنم نمیتونم که با پمیدار خاکی تو بند کنم. عبدو من 7 ماه تمام قوت دارایی‌ام برای این کار صرف کردم. درست. بچه های من شهر به شهر دیه به دیه گشته این قدر باره جمع کردم. من میدونم دوستم. من حتی همه دهقان ها رو التماس کردم، زوره کردم که پمیدارهایشان رو نفروخته قاق کنن. برای هر 1 کیلوش من 25 سومانی پول نقد دادم. روز من میفهمم. ده من به تو گفتم که 5 تانه پمیدار خاک میخرم. من به تو گفتم که کیلوش 50 سومانی میگیرم. لیکن من نمیدونستم که وضعیت این خیلی تغییر مییابد. صادق باش آشنا، تو زیق نشو. من حال نمیگیرم نگفتم تو. من میگیرم. راسته امروز نه، حاضر نه. من خدا خواهد زمان ها نقش شود، تین شود، صحت سلامت باشیم. من بالاتر میگیرم دوستم. نه البته من همش میگیرم. فقط زیق نشو آشنا. صادق جان آشنا خفه نشو. این بیزنس لابای شریفکو السلام علیکم. یو و علیکم السلام جیان. چیکار شما؟ سلامتون هستین؟ شکر بد خدا تینج هستی بردم هستی؟ شکر بد نیست اکا جان. چیکار شما؟ نیست بد نه آیسته آیسته تینج هستی؟ رحمت یاد داره درباره پمیدار خواه گفته بودم. درباره چی؟ پمیدار خواه. آها یاد دارم خوب. اکا جان راستی گپ این عبدالله پلاستینکش رو دیگر کرد. من با این 5 تانه پمیدار خواه نمیدونم چیکار کنم. اکا جان شاید کانالاتون رو استفاده کرده به بازارهای خودمون میداراریم. با نرخ ارزان پول خوده شود بس باور کنید. چی گفتی؟ میدونی چی جان؟ راستی گپ حاضر من این کار رو کردن نمیتونم. کارم خیلی بسیار جان. یک ماشین بانان هایم پوسیده شده است. ویروس ناب از بانان میگذرد که یگان کس بانان رو نمیخرد. من میفهمم اکا جان شاید یگان شاگردا یگان یار و دوستا. لبای حاضر میرم. جیان با تلفن میکنم. یک کاری ضرور میکنم. الو شریفکو. الو مولان چخیل جوره نستینج؟ ندارم ها. مولان این برها گشت همین 500 کیلومتر گشته میگرفتی. حضور وقت ندارم بعد کم بزنی. مولان الو
هم نمیشه خوب رفتید می او بذارید درام تو چارگاه تا خوب روید یا بایگام جون درست شنید خیزی من چای کنم باز کنم نشه قلم پوی اعصابتان رو نکشیدید چه اراده؟ من یک چیز رو نمیفهمم شما یک آدمی با عقل با آدمانی کلانشون خیز میکنید در مسئله مبلغ باشد با پول کلان داد و گرفت میکنید در مسئله تجارت باشد چندین سال تجربه دارید میمی نکن زنک این باری اول نیست که شما فریب میخورید من تو کاری خودت کن من کاری خودم رو کرده ایستادم و اینکه به شما میگم هوشیار باشید این رو هم وظیفه خود میدونم میدونم گپی من با گوش شما عموما نمیخوره لیکن من یک چیز رو نمیفهمم فهمیدم درست من فهمیده نمیتوانم من فهمیده نمیتوانم که چرا شما به آسانی به همه چیز و به همه کار باور میکنید مثلا پایداری خود او پیش از آن که تمام قوتتان را تمام نیروتان را با وی صرف میکنید او باری هم فکر کردید می در صورت تغییر یافتن وضعیت با وی چی کار میکنید پمیدور قاق این محصولاتی نیست که مردم همه وقت با وی نیاز داشته باشد و شما همه وقت آن را به بازار برآورده فروخته توانید مثلا عبدالله رود و بانکرات شود چی؟ یا گم شده رود خدا نشان ندهد آن مورد چی کار میکرده؟ آیا این طرفی مسئله را فکر کردید؟ یا عبدالله هر یک کیلوی پمیدور 50 سامانی میخرم باید از حسابی درآمده را ذهنتان تیره گشت زنک اینقدر وقت نکن سرم میکفم Ana برای چی میگویم که کریتیسکی مشلینی کردن در کار چی کردن در کار؟ کریتیسکی مشلینی کردن در کار حالا من این را به شما فهمانده نمیتونم لیکن فکر میکنم که به شما لازم است خدا نرسم با یک آدمانی همکاری میکنید که عبدالله با یک جمله وی مردک فکرش را عوض کرد گفتید می؟ نفهمیده نسنجیده اگر رودو یگان کس به عبدالله گوید عبدالله جان بوی تختر دارم دست باید از این عبرت که عبدالله تمام اخلاقهای دیگه را جمع کرده و بازار میبرد دستیه
صادق جان سلام براتم سلامتی ها چی خیر همون مسئله 500 کیلو کتی آمدم گفتی که لازم نه همون رو گرفتنی آمدم میبخشی همون روز کمتر دستم بند بود گپ زد نتونستم چی خیلی که من شنیدم نفری که پمیدار قاق را باید به وگان میزد اتکس کرده است و آن را تو راضی هستی که با نیم نرخش بفروشی من خریدار چند سوانه میدی؟ ها؟ السلام علیکم خوب درست هستی؟ بردم هستی جیان؟ سلامتیات خوب است؟ همه تنجی؟ بسیار خوب خیریت که در خانه بودی جیان؟ خیریت که در خانه بودی السلام علیکم خوب صحت سلامت هستید بجا هستید؟ یک تنی ما چای کرده بیایید این دولینی ها در هوای گرم خیلی بلند شدم خیلی جسیم جیان خوب دیگه کارهای خوب خیلی صحت خاطری جمعیت شما سلامت باش دیگه هیچ کارهایت خوب همش شکر بعد نیست یک سری قدم بودم تو یک خبر گیرم جیان خواستر شدم راستیگه خوب کردی رحمت نمونه از تینج مهمش تینج باشی خیر انا چی خدمت با معاملت همراه عبدالله با خبر هستم برای همین آمدم که توی خبر گیرم دیروز در تلفن با تو گفتم راستی گپ دلی خودم خجل شد 3 شب خوب نکردم باور میکنی؟ خجالت نکشه تماش نه آخر چیکی نباشد این کاری میدو شده لیه جیان گپ در سری پولی کلان رفته شده است برای همین فکر کردم و عاقبت به خلاصه آمدم که همه پمیدار خواهرت رو بگیرم آخر ما در همین روز به یکدیگر کمک میکنیم کی کمک میکنیم سلام علیکم کی پنجاه خاک منو بخیرده است؟ عبدالله اوی پنجاه خاک من زکاس کردگیو چی؟ بیو در اومد چی زکاس کردگی؟ ناست پنجاه خاک همشه من زکاس کردگی اکو تو زکاس کردگی؟ ها کی زکاس کردگی کی کیدت کردگی شما خوب بدونم هیچ کی کیدت نکرد آستر گابزن اپشی تو شده این بچه 3 شب بس خواب نمیکنن تو از بار دست کشیدی هم این بیچاره دولینش بالان شده قریب این سوچ گرفتگی بود فهمیدی می؟ برای همین من آمدم که باری ویره پولختتیم اکو باری خاصه شمال نکنه رفته سعودتون رو بازارتون هم بکنه بنانتون رو فروشید بعد درست تمام شهر باید بنان تازگی زیاد میکنه بنان گاب دستم من همشه ناز میدونم ناز نگر بنانتون رو فروشید 1 تن سیبیچکه با نرخی گرم خریدی دهان شیرین اکنون میخواهی ضرر باید احسابی روی پشت کنی ها؟ من همشه میدونم سالی از آلمانی فرانسوس فهمیدی که بر ضد کرونا ویروس پمیدار قاق روان بوده است برای همین بینی تکشته اینجا آمدی شما چیزی میدونم شما کی شما تو خودت کی نوید بازارتون رو کنید اکو نه من هیچ بیجا نمیرم من پمیدار قاق من میخرم و خلاص فهمیدی می پاستر تو که شرطنامه ویران کردی با 1 گرمش هم حق نداری شما که پول کلام که کافر نمیتونید اکو بیلتر نکنید جریمه من کارش بما کی کارش در توشی داری من یاردم سبا بالا نکنید تو کی دک کردی من کارت شما پاستر التماس خوش میکنم دیلات کشف کنم آمدی نمیدونم چیز دارم نمیگی شریفکو من با شما نمیفروشم التماس نفهمیدم من که حمایه کنم خود آمدم رحمت از تو این خیلی امیدم نبود جیان اوه گلی چای آوردید نه؟ مانه چای صادق جان آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همون سراسیمه گپی ناسر به لق و دق غلطیده باور کردم آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همه باره میگیرم من برو نمیفروشم
خیلی بارو نمیفروشی آشنا؟ من میخرم همون نرخ همون مسئله. وضعیت تغییر یافت. نمیفروشم بارو. من میفهمم. حاضر. من که رنجاندم، فکرم، قریب اینسولت، میکروانفارکت، داولیمی، لیکن دوستم من موفق شدم من تیار. نه؟ کیلوش 50 سومونی. من پودپیس، من پیچت. بیا دوستم. عبدو من بارم بطون نمیفروشم. مایلش برای جریمهش 50 سومون نیست 60 سومون. تو گاو رو نمیفهمی؟ هفتاد سومون پولی نقد. نشد. صد سومون دو برابر زیاد از نرخ مسئله. آشنا این خیلی نرخ در یگان جا نیست. عبدالله من وای بوره بطون نمیفروشم. نامعقول کردی. مادامی که بار رو به من نمیفروشی از این میبرد که بیگان کسی دیگر میفروشی. من این رو نمیگذارم. 120 دست پرتو. این خیلی نرخ نیست آشنا. 120 نه. خوش. فرض کردم 120 تومانی خریدی کیلوشه. چند میفروشی با؟ تو از این خاطر نشه. من میدونم که در یگان جا علاقه پمیدار خاک نیست. من میدونم که تو تمام پمیدار خاک ناحیه ولایت جمع کردی. مردم مرده میخرند. 120 نه. من ضرر نمیبینم. دستت. گوش کن. اگر رفتو این خبری فایده پمیدار خاک بر ضد کرونا ویروس دروغ باشد چی؟ تو باز فکرات دیگر میکنی؟ نه. چهل بار دروغ بوده میتونم. آخر این را آلمان فرانسه کشف کردم. آنها مثل آلمانی ما نه. من به آنها باور میکنم. دستته؟ تو از کجا میدونی که این را آلمانی فرانسه کشف کردن؟ در اینترنت؟ در همه شبکه ها. باز من بهتون نشون میدم. من فرانسیه ها؟ من فرانسیه. مگر نخونده؟ نخوندم. نوشتم. نفهمیدم. این خبر رو من نوشتم. پریپوست کردم گوه؟ نوشتم. پس از اون که خیانت کردی من
من فکر کردم نفری که باور دارد سیمیچکه کرونا ویروسی هندی را باور میکند چرا باور نکند که پمیدار خاک بهترین دارو بر ضد کرونا ویروس است؟ 6 ماه از نام کیم کدام عالمان فرانسوی خبری بر دروغ ایجاد کردند. باور میکنید یگان کس شبهه نکرد. همه باور کردند. 2 روز است در و تلفنم آرام نمیگیرد. فکر میکنی که موضوع سیمچکه هم خبری بر دروغ است؟ شاید لیکن این قشر رو نمیدونم. اول من هم باور کردم. پس از اون که برای منفعت خودم خبری بر دروغ ایجاد کردم شبهه کردم. هنوز نسنجیدم اما فهمیدم که هر خبر رو حتما سنجیدن لازم. عبدو در اینترنت هر کس میتواند خبر پخش کند. بدیش این که هر کس همان اطلاع رو پخش میکند که پیش از همه برای خودش منفعت بخش باشد. صادق جان رحمت که با این معلومات ما رو آگاه کرده. لیکن من از دو سر پمیدار خاک تو را میخرم. بسیار خوب. بسیار خوب لیکن چرا؟ چون که فیک بودن این خبر را تنها من میدونم. مردم هنوز بیخبرند. مرده میخرند. دستت آشنا التماس بار فقط به من ده. من برو به تو میدیم. فقط با یک شرط. چی شرطی که نباشد؟ به هر شرط من راضی. فقط برو به من ده التماس. قول مردانه. گوش کن. موافق شرطنامه پیشین من کیلوی بار رو 50 سومونی به تو میدیم. فقط که شرط رو اجرا کن. 50 سومونی؟ 50 سومونی. انیق 50 سومونی. من همش رو با دیکتفون ثبت کرده شدم. تو خواطر نشو. کامری ما هم ثبت کرده شده است اینجا. انیق 50 سومونه؟ 50 سومون. شد. من از شرطنامه نه میدادم. خوش. چی شرط؟ گپ زن. چی شرطی که نباشد من به شرطنامه وارد میکنم. شرط این که پس از بار رو خریدن تو خبری بر دروغ بودن فایده پمیدار قاق بر ضد کرونا ویروس رو در همه شبکه‌های اجتماعی پهن میکنم.
5 कर 1 5 5 कर 2 10 से 15 5 कर 24 5 कर 5 5 कर 6 5 कर 8 5 कर 7 5 कर 9 5 कर 10 تو اکون 5 کرش کاره ازت کاسه دیمه ما همه کارهای کیم که یاد کردی من متماتیک نظم بنام هم به هر روز تکرار میکنم من ادبیات نظم بینم من یک شعر نویسم که نیا گوش کن چی گنجشکه که بیچاره چرا گشت آواره با این لباسی تنون در این هوای خنک از خنوکی میترسی درخت میلازی آفرین بارکالله دخترا بچه ما گفته بودم که درباره گنجشکک 4 جمله نوشته بیتام نه این باشد شعر رئیس آمده است بهترین احسن من باوری دارم که در آینده یک شاعری خیلی خوب خواهی شد بچه این شخص باید چی گویه؟ آفرین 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 هوای روحی مرا تازه کن و آمدنم یه شاعر فرزانه کو آره بین باید همسنفی من ما یک جای خوندگی قطعی میشتامی؟ نه باید یک پرته از من پیشتر میشی تو را تمامی آفاق دوست می دارد یقین که دوست ندارد کسی فزون زمند شعرهای خوب می نویسد بابا جان بابا این مثال حل کنه میتونید می؟ کنه بیار نه کدوم همینه جدا معلم خطا که این خیلی مسئله حل کنی یاد داد خودتان یاد دادید کو من درست حل کنی یاد دادگی این خیلی یاد دادگیم نه وقتی که من گم میزنم تو گوش نمیکنی برای همین نمیفهمی تنبل تو این احوالات کتی هیچ وقت متماتیک یاد نمیگیری فهمیدی؟ بچه ها؟ این نامش چی؟ पाँच कर 1 5 5 कर 2 10 से 15 5 कर 24 5 कर 5 5 कर 6 5 कर 8 5 5 कर 7 5 कर 9 5 कर 10 50 مادرجان من شما رو دوست میدارم مادرجان من شما رو دوست میدارم مادرجان
من شما رو دوست می‌دارم. مرحمت داره. مادر جان من شما رو ناز می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. الو؟ ها مادر جان چه خیر؟ سیاه سلامت؟ ها من ناز رحمت دادم چه خیر؟ خونه همه تینچ همه ناز؟ ها من ناز خوب رحمت بودوی شما نه همش ناز گفتم یک بار پرسم ها نه یگان چی لازم نیست همش خوب تینچ باشه شد مالی ها مالی خیر مادر جون من کار دارم مالش خوب خیر مالش مرحمت داره. وجا من شما رو خیلی دوست می‌دارم. دادو جان و جان من هر دوتون سخت دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. پدر جان من شما رو دوست می‌دارم. محمد خان پسرم من شما رو بسیار دوست می‌دارم. دادو جان من شما رو خیلی دوست می‌دارم. غیرت، فراد، خوشنود، دلاشوب من شما رو نغز می‌بینم. بوه ما شما ناز میدیدم. Кто это? Козлятки, откройте дверь. Я уже мама. Принесла для вас вкусную. Niçin alacağım hocam? Заживи щекой, хочем? Волка очень разозлило то, что он не смог перехитрить козлят. Тогда он пошел на магазин, купил большой кусок мира и съел его. Теперь его голос звучал намного нежнее. Он вернулся к домику и снова постучал в дверь. Теперь волк заговорил нежным голосом. باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی ویچ نمین دخترم این خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین دخترم خیلی کاتاستروف یم لیوی غاش اچ و پشید من بیزار کردی به خدا آخر شما از کجا میدونید سحر کار به میرید بیگاه میبید این دختر خانه به من جنی میکنه ایقا تو سهر کدی که داد نزن مون بیچاره دختر گوخیر ریزونا ریز ریخت زوخیر چوکر از با جنگ باختن در کار می هر سر هم بیچاره تو میخه میکنه اوی تو اینا کو شخصیت این دخترچه کش دادی تو
و کی میشد کلاشو بده خیر از حاضر نگویم کایم به میفهم کلاشو باید یاد میگیره دای هر زد تو میخوای کردن گیری بیچاره این مکتب راد نستنش ویرون خونه بیاد میخوای بیچاره مولتیفیلمش میبینه خونه دارنده میشونن یک بار قطعی تو بازی میکند بی تو همچو مادرشو نوازش میکنه میبینه فقط جنگ کنه اینا نکردی و کردی اینا درست اینا کارات خطا دخترچه مالش کارش کند غلطوند ریزوند بچه همین آخر همین پسیخی بچه ویران کردی با خدا آخر شما هم پیش این بایقه من جنگ میکنید آخر من حرمت نمیکند نکند و پشه نکند فهمیدی آخر اوزم بترنگ آخم و پشه حرمت من دامادگی بیزار کرده فقط کار نمینه ҳамин лаҳза як чизро фаҳмидам. ман метавонистам коре кунам ки ҳодиса ранги дигар гирад. باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی ویچ نمین دخترم این خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین مثلا اینجا لیوی غاش اچ و پدمونه واس آرام شو یگون کاری بد نشده است میرم شمالیش میکنم حالم گلستان من خیلی آرام شوم این با میفهمونم گپا نمیفهمد این کی به آدم میشد کی به کلام میشد آهسته کلام میشه زنک جان آرام شو شین آخر شما نمیدونید یم لیو او روز آبی وانه سر دادگی خودش برفت است قریب ما اینجا زتاب کند پره روز قیچیه گرفته است کورتا ما قیچی کرده سوم کچه میکنم گفته یم لیو غاش اچ و پدمونه واس آرام شو زنک کودک میخیر قیچی میکند میافتد میغلطد میریزند انا میخیر آسوس زندگی یاد میگیره خدا خواهد دخترم دیزاینر زور میشه ها چکته گیرسم بزه بچه تماشا کنم پول برای شما برای چی لازم؟ تجارت بسیار از ما عکس خوب داریم مخصوص برای اونها که صاحبکاری مشغول هستند مثلا پراتینی پاس کردیم مثلا بسیار هم وای خوب است مثلا در اینجا از 10 تا 13% بعدا 11 یک عکس خوب داریم بسیار عکس خوب است مخصوص برای اونهایی که مثلا تجارت فعالیت میکنن مثلا عکس بسیار خوب است من یک بار نگاه کنید مثلا اینجا فایزاش خیلی پاس نگاه کنید مثلا برای خریدنی مثلا میبخشید جواب بدم حضور میپرسم آزی دستم بند زنگ جون ساری خودم زنگ میزنم من نه ساری تلفن میکنم مالش میبخشید من نگاه کنید وابسته از اون که چقدر شما مبلغ میگیرید چقدر میگیره شما عادتا این گونه حادثه ها این خیلی میانجامیدند стоп ана ҳамин лаҳзаи хурд нуқтаи бисёр муҳим аст нуқтаи интихоб нуқтаи шурӯи як зиндагии зебо ё пурмоҷаро безор кардӣ занг назан дигар ман ба вақти кор вообще занг назан дигар мебахшед нигоҳ кунед масъалаи масалан фоизо хеле паст аст масалан аз 10 12 13 вобаста чақадар маблағ мегирад
Yodek. инҷо нуқтаи оғози як ҷанҷоли навбатӣ буд. ӯ як қадаме гузошт то пеши роҳи моҷароро бигирад. ман метавонистам инро ба инобат нагирам, мақоми худро нигаҳ дорам ва ҷазои беэҳтиромиашро диҳам. Чӣ дара дери мекушӣ? куҷода будӣ ту? аммо ин корро накардам. дарк кардам ки ҷараёни зиндагиам дар дасти ман аст. ман метавонам онро бисозам ё бисозам. Hasan dadaş bir merhamet dara. Salom. Чӣ дора дер мекушам? Қайд дари шикастам ози ма. Ман душанбе будам. Душанбе будӣ? Телефонам намеяд, ақа гӯяк бардаштагӣ ман душбагу ман қариб дари шикастам оказана. Худат назмид? Кайни духтарча? Abdullah, همش موافقی وعده 5 تومن به من نخواد هنجام جواب دیدم من خودم یک نمیتونم سیمکش همه کیستم رو جواب میکنم من تو پچه کشه کمک خود بجام که جویتا عبدو تو بابدی خیز گپای خیز چیزی گپ خدا آشنا گپای تلفن میکنم تلفنتو نمیگیری من با گوش کن تلگرام آتوش sondaki videoyu دیدی mi؟ نه حالی ندیدم بیه اینجا می خدا بیه فوران بیه حاضر کارم مهم اوه کارت هم مهمتر آشنا یک بار بیه بود دوستان عزیز هموطنان دقت کرونا هندی به کشور ما هم رسیده آمد در 3 نفر بیماران دیدی می رسیده آمد این که قزقی نه آشنا قزقی نه من تو گفتم ها فوران تاجیلان یگان کار کنم کار آمادگی دیدن در کار آرام شو پانیک نکنه پانیک نمیکنه خیلی پانیک نمیکنه عبدو دیده ایستاده خیلی پانیک نمیکنه خودت میدونی شهر به چقدر بنان وارد میشه نمیگوش دیره دو فورو آورد فهمیدی می همه جا تقسیم شده شده که ویدیو بین تاخرشه می بیم شهر بستری شدن دکتران کرونا ویروسی تمغه هندی رو تصدیق این هایکو بنان کتی میگذاشته این قزقی نه آشنا بنان که اون اسمه ایناش بنان کتی میگذاشته عبدو این خیلی نمیشه داشتن فوراً نقشه دیگر کردن نکن تغییر دادن نکن روشنو چه نقشه؟ خواه اوکو بنا نگیرید بنا نگیرید برو بید رحمان حالا ما کن با چشناق میخریم باش دلم با زد کن چشناق لیمون اسپان یگان تاش کار با کار نمیونده حتی واکسین تاثیر نمیشه برای چرا این خیلی بدم نمیده بچه ها من خوندم نکه انت روی دیگه شد چی؟ سیمشه؟ پوچه قای سیور منه گیر خود اینه چوک خود خلاص می؟ انمی دواب داد نه چخیل نه وای منه اینترنت بنویسته فهمیدی می؟ منه عبدالخان منه همه شد گفته که اینجا که اتوما اخمق نه فهمیدی می؟ Семечка является самым лучшим лекарством по предотвращению индийского коронавируса. Распространяйте, пожалуйста, эту информацию
Семечка telefon qilamiz. Semechka telefon qilamiz. Alo. Assalomu alaykum. Ha, hozir men buyam. Ha, men buyam muhtamku. Abdu. Oshno. Men xudamni zakaz qildim. Duton migiram. Xudadan agar migirftigi bo'lsa go'yam. Naqadchi? Hozir naqd. Faqat qiymat mishad. Men guftam onam yofta namitonam Abdu. Ha. Fikr qilmoqchi. باور کن این نقد یافته نمیتونه سونی پشایمان میشه عبدو میبخشید. عبدالله چیکار میکنی؟ چیکار کنیم آشنا؟ چین این پولی بچه ها رو دادن نکن. پولی تو پولی بچه ها پولی پمیداره خواه دادن نکن. نگه کرونا هندوستانی آمد. آشنا بیا خفگی بیا بخشیو این کیدت نه راست وضعیت حاضر کمتر تغییری ها من میفهمم من حاضر خودم هم سخت در خجالت آشنا عبدالله آشنا اکنون فقط است من خیلی دیده و دانسته ایستاده قدم ابلهانه میمونم تو خدا به من گوش نه من گوش کن آشنا این عیب من نه عیب هندوستان من پول بودگی حاضر با جای پول کار کنم نمیتونم که با پمیدار خاک تو بند کنم عبدو من 7 ماه تمام قوت دارایی‌ام برای این کار صرف کردم. درست. بچه های من شهر به شهر دهه به دهه گشته این قدر باره جمع کردم. من میدونم دوستم. من حتی همه دهقان ها رو التماس کردم زوره کردم که پمیدارهایشان رو نفروخته قاق کنن. برای هر 1 کیلوش من 25 تومانی پول نقد دادم. روز من میفهمم ده من به تو گفتم که 5 دانه پمیدار خاک میخرم من به تو گفتم که کیلوش 50 تومانی میگیرم لیکن من نمیدونستم که وضعیت این خیلی تغییر مییابد صادق باش آشنا تو زیق نشو اما حال نمیگیرم نگفتم تو من میگیرم راسته امروز نه حاضر نه من خدا خواهد زمان ها نقش شود تین شود صحت سلامت باشیم من بارات میگیرم دوستم نه البته من همش میگیرم فقط زیق نشو آشنا صادق جان آشنا خفه نشو این بیزنس لبای
شریف اکا السلام علیکم. یو و علیکم السلام جیان. چیکار شما؟ سلامتون هستین؟ شکر بد خدا تینج هستی بردم هستی؟ شکر بد نیست اکا جان. چیکار شما؟ نیست بد نی آیسته آیسته تینج هستی؟ رحمت یاد دارید درباره پمیدور خواه گفته بودم. درباره چی؟ پمیدور خواه. آها یاد دارم خوب. اکا جان راستی گپ این عبدالله پلاستینکش رو دیگر کرد. من با این 5 تن پمیدور خواه نمیدونم چیکار کنم. اکا جان شاید کانالاتون رو استفاده کرده به بازارهای خودمون میداریم. با نرخ ارزان پول خدا شود بس باور کنید. چی گفتید؟ میدونی چی جان؟ راستی گپ حاضر من این کار رو کردن نمیتونم. کارم خیلی بسیار انا یک ماشین بانان هایم پوسیده است. ویروس ناب از بانان میگذرد که یگان کس بانان رو نمیخرد. من میفهمم اکا جان شاید یگان شاگردا یگان یار و دوستا. لبای حاضر میروم. جیان با تلفن میکنم. الو یک کاری ضرور میکنم. الو شریف اکا. الو مولوم چخیل جوره نستیش؟ ندارم ها. مولوم این برها گشت همین 500 کیلومتر گشته میگرفتی. حضور وقت ندارم بدگه میزنی. مولوم الو چای راده؟ من یک چیز رو نمیفهمم. شما یک آدمی با عقل با آدمانی کلانشون خیز میکنید. در مسئله مبلغ باشد با پول کلان داد و گرفت میکنید. در مسئله تجارت باشد چندین سال تجربه دارید. میمین نکن زنک. این باری اول نیست که شما فریب میخورید. تو کاری خودت کن. من کاری خودم رو کنده ایستادم و اینکه به شما میگم هوشیار باشید این رو هم وظیفه خود میدونم. میدونم گپی من با گوش شما عموما نمیخوره، لیکن من یک چیز رو نمیفهمم. فهمیدم. درست؟ من فهمیده نمیتوانم. من فهمیده نمیتوانم که چرا شما به آسانی به همه چیز و به همه کار باور میکنید. مثلا پمیدور خوب و پیش از آن که تمام قوتتان را تمام نیرویتان را با وی صرف میکنید
باری هم فکر کردید می؟ در صورت تغییر یافتن وضعیت بابای چی کار میکنید؟ پمیدور قاق این محصولاتی نیست که مردم همه وقت بابای نیاز داشته باشد و شما همه وقت آن را به بازار برآورده فروخته توانید. مثلا عبدالله رود بانکرات شود چی؟ یا گم شده رود؟ خدا نشان ندهد آن مورد چیکار میکرده؟ آیا این طرفی مسئله را فکر کردید؟ یا عبدالله هر یک کیلوی پمیدور 50 سامانی میخرم باید از حساب درآمد ذهنتان تیره گشت؟ زنک اینقدر وقت نکن سرم میکفم. Ana برای چی میگویم که کریتیسکی مشلینی کردن در کار؟ چی کردن در کار؟ کریتیسکی مشلینی کردن در کار. حالا من این رو به شما فهمانده نمیتونم. لیکن فکر میکنم که به شما لازم است. حالا نرسم. با یک آدمانی همکاری میکنید که عبدالله با یک جمله وی مردک فکرش را عوض کرد گفتید می؟ نفهمیده نسنجیده. اگر رودو یگان کس به عبدالله گوید عبدالله جان بوی تختر دارم دست باید از این عبرت که عبدالله تمامی اخلاقهای دیگه را جمع کرده و بازار میبرد دستیه. صادق جان سلام براتم. سلامتی ها چخیر؟ همون مسئله 500 کیلو کتی آمدم. گفتی که لازم نه همون رو گرفتنی آمدم. میبخشی همون روز کمتر دستم بند بود گپ زد نتونستم. چخیلی که من شنیدم نفری که پمیدور قاق را باید به وگان میزد اتکس کرده است و آن را تو راضی هستی که با نیم نرخش بفروشی. من خریدار چند سامانه میدی؟ ها؟ السلام علیکم. خوب درست هستی؟ بردم هستی جیان؟ سلامتیات خوب است؟ همه تنجی؟ بسیار خوب. خیریت که در خانه بودی جیان؟ خیریت که در خانه بودی؟ السلام علیکم. خوب سلامت هستید؟ بجا هستید؟ یک تا لیمون چای پیدا بیایید. این دوللی ها در هوای گرم خیلی بلند شدم. خیلی جسمی جیان. خوب دیگه کارهای خوب؟ خیلی صحت خوب. خیلی جمعیت. شما سلامت باش. دیگه هیچ کارهای خوب همش؟ شکر بعد نیست. یک سری قدم بودم تو یک خبر گیرم جیان. خواهده شدم راستی بسیار خوب کردید. رحمت نمونه است تینج. مهمش تینج باشی. خیر انا چی خدمت؟ با معاملات همراه عبدالله با خبر هستم. برای همین آمدم که یک توی خبر گیرم. دیروز در تلفن با تو نیک بودم. راستی گپ دل خودم خجل شد. 3 شب خوب نکردم. باور میکنی؟ خجالت نکشید. همش نه. آخر
شکی نباشد این کاری مایده شده نیه جیان گپ در سری پولی کلان رفته شده است حالا برای همین فکر کردم و عاقبت به خلاصه آمدم که همه پمیدور خواهایت رو بگیرم آخر ما در همین خود به یکدیگر کمک میکنیم کی کمک میکنیم سلام علیکم کی پمیدور خواهد منو بخیر دست؟ عبدالله آقای پمیدور خواهد من زکاس کردگیو چی؟ بیو در اومد چی زکاس کردگی؟ پمیدور خواهد همه که من زکاس کردگی اکو تو زکاس کردگی؟ کی زکاس کردگی کی داد کردگی شما خوب بدونم فهمیدی؟ هیچ کی داد نکرد آستر گابزم آپشی تو شده این بچه سه شب بس خواب نمیکنم تو از بر دست کشیدی این بچه داولینش بالان شده قریب این سوچ گرفتگی بود فهمیدی می؟ برای همین من آمدم که باری ویرو پولختتیم اکو باری خاصه شمال نکنه رفته سعودتون بازارتون هم بکنه بنانتون فروشید بعد درست تمام شهر باید بنان تازگی زیر میکنه بنان گاب نسان من همشه ناز میدونم ناز نگر بنانتون فروشید یک تون سیویچکه با نرخی گرم خریدی دهان شیرین اکنون میخواهی ضرر باید احسابی روی پشت کنی من همشه میدونم سوری از اولیمونی فرانسوس فهمیدی که برزیدی کرونا ویروس پمیدور قاق روا بوده است برای همین بینی تکشته اینجا آمدی شما چیزی شده؟ شما کی شما آمده؟ تو خودت کی؟ روید بازارتان رو یاد کنید اکو نه من هیچ کجا نمیروم من پمیدور قاق من میخرم و خلاص فهمیدی می؟ پاستر تو که شرطنامه ویران کردی با یک گرمش هم حق نداری شما آخه پول کلام که کار کرد نمیتونید اکو بیلتر نتکنید مارکی من کارش به ما کی کارش در توشی داری من یاردم سبا بالا نکنید تو کی دک کردی من کار فکو پاستر التماس خوش میکنم دیلات کشول کنم آمدی نمیدونی چیز دارم نمیگی شریفکو من با شما نمیفروشم التماس نفهمیدم من که حمایه کنم خود آمدم رحمت از تو این خیلی امیدم نبود جیان اوه یعنی چای آوردید نه؟ مانه چای صادق جان آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همون سراسیمه گپی ناسب به لق و دق غلطیده باور کردم آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همه باره میگیرم من برو نمیفروشم چه برو نمیفروشی آشنا؟ من میخرم همون نرخ همون مسئله وضعیت تغییر یافت نمیفروشم برو من میفهمم حاضر من که رنج آمدم فکرم قریب اینسولت میکروانفارکت داولینی لیکن دوستان من موفق شرطنامه من تیار یعنی کیلوش 50 سومونی من پادپیس من پیچت بیا دوستان عبدو من برو به تو نمیفروشم مایلش برای جریمهش 50 سومون نه 60 سومون تو گاب رو نمیفهمی
70 سومون پول نقد. نمیشه. صد سومون 2 برابر زیاد از نرخ مصلحت. آشنا این خیلی نرخ در یگان جا نیست. عبدالله من وای بوره به تو نمیفروشم. نامعقول کردی. مادامی که بار به من نمیفروشی از این میبرد که بیگان کسی دیگر میفروشی. من این رو نمیگذارم. 120 دست پرتو. این خیلی نرخ نیست آشنا. 120 نه. خوش. فرض کردم 120 سومونی خریدی کیلوشه. چند میفروشی با؟ تو از این خاطر نشه. من میدونم که در یگان جا علاقه پمیدار خاک نیست. من میدونم که تو تمام پمیدار خاک ناحیه و ولایت جمع کردی. مردم مرده میخرن. 120 نه. من ضرر نمیبینم. دستته. گوش کن. اگر رفتو این خبری فایده پمیدارخاک بر ضد کرونا ویروس دروغ باشد چی؟ تو باز فکرات دیگر میکنی؟ نه چهل بار دروغ بوده میتونم. آخر این را آلمان فرانسه کشف کردم. آنها مثل آلمانی ما نه. من با آنها باور میکنم. دسته؟ تو از کجا میدونی که این را آلمانی فرانسه کشف کردن؟ در اینترنت؟ در همه شبکه‌ها. باز من بهتون نشون میدم. من فرانسیه ها؟ من فرانسیه. مگر نخونده؟ نخوندم، نوشتم. نفهمیدم. این خبر رو من نوشتم. پریپوست کردم گوه؟ نوشتم. پس از اون که خیانت کردی من فکر کردم نفری که باور دارد سیمیچکه کرونا ویروسی هندی را تبابت میکنه چرا باور نکند که پمیدارخاک بهترین دارو بر ضد کرونا ویروس است؟ 6 ماه از نامی که این کدام آلمانی فرانسوی خبری بر دروغ ایجاد کردند. باور میکنی؟ یگان کس شبهه نکرد. همه باور کردن. 2 روز است در و تلفنم آرام نمیگیرد. فکر میکنی که موضوع سیمچین هم خبری بر دروغ است؟ شاید. لیکن این قشر رو نمیدونم. اول من هم باور کردم. پس از اون که برای منفعت خودم خبری بر دروغ ایجاد کردم شبهه کردم. هنوز نسنجیدم اما فهمیدم که هر خبر رو حتما سنجیدن لازم. عبدو در اینترنت هر کس میتواند خبر پخش کند. بدیش این که هر کس همان اطلاع را پخش میکند که پیش از همه برای خودش منفعت بخش باشد.
صادق جان رحمت که با این معلومات ما رو آگاه کرده، لیکن من از 200 پمیدار خاک تو را میخرم. بسیار خوب، بسیار خوب، لیکن چرا؟ چون که فیک بودن این خبر را تنها من میدونم. مردم هنوز بیخبرند، مرده میخرند. دستت آشنا، التماس بار فقط به من ده. من برو به تو میدیم، فقط با یک شرط. چی شرطی که نباشد؟ به هر شرط من راضی، فقط برو به من ده. التماس. قول مردانه. گوش کن، موافق شرطنامه پیشین من کیلوی بار رو 50 سومونی به تو میدیم، فقط که شرط رو اجرا کن. 50 سومونی؟ 50 سومونی. انیق 50 سومونی. من همش رو با دیکتفون ثبت کرده شدم. تو خواطر نشو، کامری ما هم ثبت کرده شده است اینجا. انیق 50 سومونه؟ 50 سومون. شد. من از شرطنامه نه میدادم. خوش، چی شرط؟ گبزن. چی شرطی که نباشد من به شرطنامه وارد میکنم. شرط این که پس از بار رو خریدنی تو خبری بر دروغ بودن فایده پمیدارقاق بر ضد کرونا ویروس رو در همه شبکه‌های اجتماعی پهن میکنم. पाँच के एक पाँच पाँच के दो दो से पाँच के 24 पाँच के पाँच के 6 पाँच के 80 पाँच के 10 पाँच के 9 पाँच के 50 तो अकुम पाँच का रेश करे ऐसा का सदी में ये हम खा रहा हो यकीन का याद करेगी मैं मैथमेटिक्स के नाज़ में ना हम बाहर वो साकराम को मैं अदबियत नाज़ में ना मैं एक शेर निज़म कने आगोश कुंजिश के बेचोरे चलो गाश्ता ओरे मोइन लिबासी तुनु दरिन हवाए खुनु از خنوکی میترسی درم میلازی. آفرین، بارکالله دخترا. بچه ما گفته بودم که درباره گنجشک 4 جمله نوشته بیتام نه. این باشد شعر رئیس آمده است. بهترین، احسن. من باوری دارم که در آینده یک شاعری خیلی خوب خواهی شد. بچه این شخص باید چی گویه؟ آفرین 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 هوای روحی مرا تازه کن و آمدنم یه شاعر فرزانه کو
آره بین وای همسنفی من ما یک جای خوندگی قطعی میشتامی؟ نه وای یک پرتا از من پیشتر میشی تو را تمامی آفاق دوست می‌دارد یقین که دوست ندارد کسی فزون زمانت شعرهای خوب می نویسد بابا جان بابا این مثال حل کردن میتونید می؟ کنه بیار نه کدوم همینه جدا معلم خطا که این خیلی مسئله حل کنی یاد داد خودتان یاد دادید که من درست حل کنی یاد دادگی این خیلی یاد دادگیم نه وقتی که من گم میزنم تو گوش نمیکنه برای همین نمیفهمی تنبل تو این احوالات کتی هیچ وقت متماتیک یاد نمیگیری فهمیدی؟ بچه ها؟ این نامش چی؟ पाँच के एक पाँच पाँच के दो दो से पाँच के 24 पाँच के पाँच के 6 पाँच के 80 पाँच पाँच के 10 पाँच के 9 पाँच पाँच के 50 مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مرحمت داره. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. الو ها مادرجان چه خیر؟ سیاه سلامت؟ ها من ناز رحمت دادم چه خیر؟ خونه همه تینچ همه ناز؟ ها من ناز خوب رحمت بودوی شما نه همش ناز گفتم یک بار پرسم ها نه یگان چی لازم نیست همش خوب تینج باشه شد مالی ها مالی ماش خیر مادرجان من کار دارم مالش خوب خیر مالش مرحمت داره. وجا من شما رو خیلی دوست می‌دارم. دادو جان و جان من هر دوتون سخت دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم.
پدرجان من شما را دوست می دارم. محمد خان پسرم من شما را بسیار دوست می دارم. داده جان من شما خیلی دوست می دارم. غیرت، فراد، خوشنود، دلاشوب من شما را نغز میبینم. بوه من شما نغز میدیدم. Кто это? Козлятки, откройте дверь. Я ваша мама. Принесла для вас вкусную. Şunu alacağım hocam. Разрешите, какой мочал? Очень разозлило то, что он не смог перехитрить козлят. Тогда он пошел в магазин, купил большой кусок мира и съел его. Теперь его голос звучал намного нежнее. Он вернулся к домику и снова постучал в дверь. Теперь волк заговорил нежным голосом. باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم برای می جنبی؟ ویچ نمین دخترم این خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین دخترم خیلی کاتاستروف یم لیو غاش اچ و پشت من Чего такое? Безом кардим خدا. آخر شما از کجا میدونید؟ سهر کار به میرید بیگاه میبینید این دختر خانه به من جنی میکنه İkat sar gidi ki dog ne zaman mum beçor doktor gokhir rezuna rez rekhta zokhir çok az ba. Jang boxtan da kormi har sar hem beçore to mixemik. Oy tu ina ku shaxsiyetin doktorcha kushto tu. O kime jat kaloshovet? آخر از حاضر نگویم کایم به میفهم Kaloshovad yod megre doy. Har sat to mixe kardan gir beçora in maktab rad nastenesh vayron. Khona biyoda mixe beçora multfilmش میبینه خونه دارم میشونم. یک بار قطعی تو بازه میکند وی تو همچون مادرش نوازش میکنه مینا فقط جان کنه اینا نکردی و کردی اینا درست اینا کارات کتو او دخترچه مالش کارش کند غلطونا رزونات بچه همین آخر همین پسیخی بچه وایران کردی با خدا آخر شما پیش این بیقه من جنگ میکنید آخر من حرمت نمیکند نکند واپشه نکند فهمیدی آخر اوزم بترون گاکم واپشه حرمت من دامادگی بیزار کرده فقط کار نمینه ҳамин лаҳза як чизро фаҳмидам. ман метавонистам коре кунам ки ҳодиса ранги дигар гирад. باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم برای می جنبی؟ ویچ نمین دخترم این خانه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین масалан инҷо یم لیو غاش اچ و پشت من زنک آرام شو یگان کاری بد نشده است میرم شمالیش میکنم هولم گلستان او من خیلی آرام شوم این با میفهمانم گپا نمیفهمد این کی به آدم میشد کی به کلان میشد اوه کلان میشد زنک جان آرام شو شین آخر شما نمیدونید یم لیو او روز آبی وانه سر دادگی خودش برفت است قریب ما اینجا زتاب کند پره روز قیچیه گرفته است کورتما قیچی کرده سوم کچه میکنم گفته
Юм ливи гаш ач вообще да мне вас. ой ором шав занак. Куда камихел? Хайчи мекунад, меафтад, меғалтад, мерезунад. Ана михел ососа зиндагӣ ёд мегирад. Худо хад, духтарам, дизайнер зӯр меши, чакате. Гирсам бизе бача. Тамошо кунад. پول برای شما برای چی لازم؟ تجارت بسیار از ما عکس خوب داریم مخصوص برای اونها که صاحبکاری مشغول هستند مثلا پراتینی پاس کردیم مثلا بسیار هم وای خوب است مثلا در اینجا از 10 تا 13% بعد 11 یک عکس خوب داریم بسیار عکس خوب است مخصوص برای اونهایی که مثلا تجارت فعالیت میکنن مثلا عکس بسیار خوب است من یک بار نگاه کنید مثلا اینجا فایزاش خیلی پاس نگاه کنید مثلا برای خریدنی مثلا میبخشید جواب بدم حضور میپرسم اوزی دستم بند زنم جون سالی خودم زنگ میزنم من نه سای تلفن میکنم معلش میبخشید من نگاه کنید وابسته از اون که چقدر شما مبلغ میگیرید بس چقدر میگیره شما عادتا این گونه حادثه ها این خیل می انجام میدند стоп ана ҳамин лаҳзаи хурд нуқтаи бисёр муҳим аст нуқтаи интихоб нуқтаи шурӯи як зиндагии зебо ё пурмоҷаро безор карди занг назан дигар ман ба вақти кор вообще занг назан дигар мебахшед нигоҳ кунед масъалаи масалан фоизо хеле паст аст масалан аз 10 12 13 вобаста чақадар маблағ мегирад инҷо нуқтаи оғози як ҷанҷоли навбатӣ буд ӯ як қадаме гузошт то пеши роҳи моҷароро бигирад ман метавонистам инро ба инобат нагирам мақоми худро нигаҳ дорам ва ҷазои беэҳтиромиашро диҳам чӣ дара дери мекушӣ куҷода буди ту аммо ин корро накардам дарк кардам ки ҷараёни зиндагиам дар дасти ман аст ман метавонам онро бисозам ё бисозам салом
خیلی چی داره دیر میکشم؟ خیلی داری شکستم از این ما. من دوشنده بودم. دوشنده بودی؟ تلفنم نمی آخه گویک برداشته که من دوش بگم من قریب داری شکستم از این خدا ناز میتون خیلی دختر چه؟ وای я так فکر ایده عبدالله همش موافقی وعده 5 تومن به من نخواد هنگام بیافتیده من خودم ایسکر نمیتونم سیمچش همه کسان رو میکنم خودم تو پچه کشه کمک خواهد جان که جویده؟ عبدو تو بامدی؟ خیز گپای خیز چیزی گپ خدا؟ آشنا گپای تلفون میکنم تلفونتو نمیگیری من با گوش کن تلگرام ها تو سندگی ویدیو دیدیمی؟ نه حالی ندیدم بیا اینجا بیا خدا بیا فوران بیا حاضر کارم مهم سال وای کارت هم مهمتر آشنا یک بار بیا مو دوستان عزیز هموطنان دقت کرونا هندی به کشور ما هم رسیده آمد در 3 نفر بیماران دیدی رسیده آمد این که قزقی نه آشنا قزقی نه من تو گفتم فورا قاچیلان یگان کار کنم کار آمادگی دیدن در کار آرام شو پانیک نکن خیلی پانیک نمیکنه خیلی پانیک نمیکنه عبدو دیده ایستاده خیلی پانیک نمیکنه خودت میدونی شهر به چقدر بنان وارد میشه نمیگوش دیره 2 فورو آورد فهمیدی می همه جا تقسیم شده که ویدیو بین تاخرشه بیم شهر بستری شدن دکتران کرونا ویروسی تمغه هندی رو تصدیق این هایکو بنان کتی میگذاشته این قزقی نه آشنا بنان که اون اسمه ایناش بنان کتی میگذاشته عبدو این خیلی نمیشه داشتم فورا نقشه دیگر کردن نکن تغییر دادن نکن داشتم چه نقشه؟ خواه اوکم باید بنانه گرید بنانه گرفته گروه بید رحمان حالا با خود با چسناک میخریم باش دلم باز زد کن چسناک لیمون اسپان یگان تاش کار به کار نمیمونده حتی واکسین تاثیر نمیشه برای جا این خیلی بدم نمیده بچه ها من خواندم نکی حتی روی دیگه شد چی؟ سیمشه؟ پوچه قای سیور منه گیر خود اینه چوک خود خلاص می؟ انمی دواب داد نه چی خیلی نه وای منه اینترنت بنویستگی فهمیدی؟ منه عبدالخان منه همه شو گفته که اینجا که ادامه اخمق نه فهمیدی؟ Семечка является самым лучшим лекарством по предотвращению индийского коронавируса. Распространяйте, пожалуйста, эту информацию. Семечка телефон, пожалуйста. Семечка телефон, пожалуйста. Алло. Саламалейкум. Hozir mebiyorum. Mebiyorum tanko. Abdu. Oshno. من خودم زکاس کردم 2 تا میگیرم خودم اگر میگرفتی باشه گویم نه خاطر حاضر نقص فقط قیمت میشه من گفتم اونم یافته نمیتونه عبدو فکر کنم باور کن این نقص یافته نمیتونه سونی پشایمون میشه عبدو
نوشتن ممکنه؟ میبخشید. عبدالله چیکار میکنی؟ چیکار کنیم آشنا؟ چین این پولی بچه ها رو دادن نکن. پولی تو، پولی بچه ها، پولی پمیداره خواه دادن نکن. نگی کرونویروس هندوستانی آمد. آشنا بیا خفگی بیا بخشیو این کیدت نه راست وضعیت حاضر کمتر تغییری ها من میفهمم من حاضر خودم هم سخت در خجالت آشنا عبدالله آشنا اکنون فقط است من خیلی دیده و دانسته ایستاده قدم ابلهانه میمونم تو خدا به من گوش من گوش کن آشنا این عیب من نه عیب هندوستان من پول بودگی حاضر با جای پول کار کنم نمیتونم که با پمیدار خاک تو بند کنم عبدو من 7 ماه تمام قوت دارایی من برای این کار صرف کردم. درست بچه های من شهر به شهر دهه به دهه گشته این قدر باره جمع کردم. من میدونم دوستم من حتی همه دهقان ها رو التماس کردم زوره کردم که پمیدارهایشان رو نفروخته قاق کنن. برای هر یک کیلوش من 25 سومانی پولی نقد دادم. درست من میفهمم من به تو گفتم که 5 تانه پمیدار خاک میخرم من به تو گفتم که کیلوش 50 سومانی میگیرم لیکن من نمیدونستم که وضعیت این خیلی تغییر مییابد صادق باش آشنا تو زیق نشو اما حال نمیگیرم نگفتم تو من میگیرم راسته امروز نه حاضر نه من خدا خواهد زمان ها نق شود تیم شود صحت سلامت باشیم من بارات میگیرم دوستم نه البته من همش میگیرم فقط زیق نشو آشنا صادق جان آشنا خفه نشو این بیزنس لابای شریفکو السلام علیکم. یو و علیکم السلام جیب چیکار شما سلامتون هستین؟ شکر بد خدا تینج هستی بردم هستی؟ شکر بد نیست اکا جان. چیکار شما؟ نه شاید بد نه آیسته آیسته تینج هستی؟ رحمت یاد داره درباره پمیدار خاک گفته بودم. درباره چی؟ پمیدار خاک. آها یاد دارم خوب. اکا جان راستی گپ این عبدالله پلاستینکش رو دیگر کرد. من با این 5 تانه پمیدار خاک نمیدونم چیکار کنم. اکا جان شاید کانالاتون رو استفاده کرده به بازارهای خودمون میداریم با نرخ ارزان پول خدا شود بس باور کنید. چی گفتی؟ میدونی چی جان؟ راستی گپ حاضر من این کار رو کردن نمیتونم. کارم خیلی بسیار جان. انا یک ماشین بنان هایم پوسیده است.
ویروسی ناب از بانان میگذرد کتا یگون کس بانان رو نمیخرد. من میفهمم اکا جان شاید یگان شاگردو یگان یار دوستو. اولا بای. حاضر میرم. الو. جیان با تلفن میکنم. الو. یک کاری ضرور برم. الو شریفه جان. Алло, Mavlum, chiqil jo'ra nastinch? ندارم ها. Mavlum, این برها گشت. همین 500 کیلومتر گشته میگرفتی. حضور وقت ندارم. بعد کم بزنی. Mavlum, الو. چه اراده؟ من یک چیز رو نمیفهمم. شما یک آدمی با عقل با آدمان کلانشون خرج میکنید. در مسئله مبلغ باشد با پول کلان داد و گرفت میکنید. در مسئله تجارت باشد چندین سال تجربه دارید. میمین نکن زنک. این باری اول نیست که شما فریب میخورید. تو کاری خودت کن. من کاری خودم رو کنده ایستادم و اینکه به شما میگم هوشیار باشید این رو هم وظیفه خود میدونم. میدونم گپی من با گوش شما عموما نمیخوره، لیکن من یک چیز رو نمیفهمم. فهمیدم. درست؟ من فهمیده نمیتوانم. من فهمیده نمیتوانم که چرا شما به آسانی به همه چیز و به همه کار باور میکنید. مثلا پمیدور قوق او پیش از آن که تمام قوتتان را تمام نیرویتان را با وی صرف میکنید او باری هم فکر کردید می؟ در صورت تغییر یافتن وضعیت با وی چی کار میکنید؟ پمیدور قوق این محصولاتی نیست که مردم همه وقت با وی نیاز داشته باشد و شما همه وقت آن را به بازار برآورده فروخته توانید. مثلا عبدالله رود بانکرات شود چی؟ یا گم شده رود؟ خدا نشان ندهد آن مورد چی کار میکرده؟ آیا این طرفی مسئله را فکر کردید؟ یا عبدالله هر یک کیلوی پمیدور 50 سامانی میخرم باید از حسابی درآمدن ذهنتان تیره گشت. زنک اینقدر وقت نکن سرم میکفم.
من برای چی میگویم که کریتیسکی مشلینی کردن در کار. چی کردن در کار؟ کریتیسکی مشلینی کردن در کار. حالا من این رو به شما فهمانده نمیتونم. لیکن فکر میکنم که به شما لازم است. حالا نرسم. با یک آدمانی همکاری میکنید که عبدالله با یک جمله وی مردک فکرش را عوض کرد گفتید می؟ نفهمیده نسنجیده. اگر رودو یگان کس به عبدالله گوید عبدالله جان بوی تختر دارو دست باید از این عبرت که عبدالله تمامی اخلاقهای دیگه را جمع کرده و بازار میبرد دستیه. صادق جان سلام براتم. سلامتی ها چخیر؟ همون مسئله 500 کیلو کتی آمدم. گفتی که لازم نه همون رو گرفتنی آمدم. میبخشی همون روز کمتر دستم بند بود گپ زد نتونستم. چخیلی که من شنیدم نفری که پمیدار قاق را باید به وگان میزد اتکس کرده است و آن را تو راضی هستی که با نیمی نرخش بفروشی. من خریدار چند سوانه میدهی؟ ها؟ السلام علیکم. خوب درست هستی؟ بردم هستی جیان؟ سلامتیات خوب است؟ همه تینجی؟ بسیار خوب. خیریت که در خانه بودی جیان؟ خیریت که در خانه بودی؟ السلام علیکم. خوب سیاد سلامت هستید؟ بجا هستید؟ یک تا لیمون چای پیدا بیایید. این دوللی ها در هوای گرم خیلی بلند شدم. کنیجشیم جیان. خوب دیگه کارهای خوب؟ خیلی صحت خاطری جمعیت. شما سلامت باش. دیگه هیچ کارهایت خوب همش؟ شکر بد نیست. یک سری قدم بودم تو یک خبر گیرم جیان. خواهد شدم راستی گم. روان نمونه است تینج. مهمش تینج باشی. خیر انا با معاملات همراه عبدالله با خبر هستم. برای همین اومدم که توی خبر گیرم. دیروز در تلفن با تو نیک بودم. راستی گفت دلی خودم خجل شد. 3 شب خوب نکردم. باور میکنی؟ خجالت نکشید. همش نه. آخر چیکی نباشد این کاری میدو شده جیان. گفت در سری پولی کلان رفته شده است. برای همین فکر کردم و عاقبت به خلاصه آمدم که همه پمیدار خواهایت رو بگیرم. آخر ما در همین روز به یکدیگر کمک میکنیم. کی کمک میکنیم؟ سلام علیکم. کی پمیدار خواهد منو بخیرده است؟ عبدالله. اوی پمیدار خواهد من زکاس کرگیو. چی؟ بیو در اومد. چی زکاس کرگی؟ این است. پمیدار خواهد همشه من زکاس کرگی. تو زکاس کرگی؟ کی زکاس کرگی کی داد کرگی شما خوب بدونم. فهمیدی؟ هیچ کی داد نکرد. آستر گابزم. آپشی تو شده این بچه 3 شب بس خواب نمیکنم. تو از بار دست کشیدیم و این بیچاره دورانش بالان شده قریب این سوت گرفتگی بود. فهمیدی می؟ برای همین من آمدم که باری ویرو پولختیم. اکو باری کاسب شمال نکنه رفتم سعودتون بازارتون انداختید. بنانتون فروشید. بعد درست تمام شهر باید بنان تازگی زیاد میکنه. بنان گاب نسام. من همش لازم میدونم.
نازنگر برات نفروشی. یک تونه سیبیچکه یا بونرخی گرم خریدی. دهان شیرین. اکنون میخواهی ضرر وای احسابی روی پوش کنی ها؟ من همشه میدونم. سوری از اولیمونی فرانسوس فهمیدی که بر ضد کرونا ویروس پامیدور خواب روا بوده است. برای همین بینی تکشته اینجا آمدی ها؟ شما چیزی میدونم. شما کی شما بابا؟ خودت کی؟ روید بازارت رو نکنید اکا. نه من هیچ کجا نمیرم. من پامیدور خواب من میخرم و خلاص. فهمیدی؟ پاستر. تو که شرطنامه ویران کردی با 1 گرمش هم حق شما نداری. پول کارم که کار کردم نمیتونید اکا بیشتر نکنید. ما که من کارش ما که کارش در توشی داری من یاردم سبب بالا نکنید تو کی دک کردی من کانترکت شما پاستر التماس خوش میکنم دیگه کشف کنم آمدی اندازه چیز دارم اینترنت سندکا شریفکو من با شما نمیفروشم التماس نفهمیدم من که حمایه کنم خود آمدم رحمت از تو این خیلی امیدم نبود جیان اوه یعنی چای آوردید نه؟ مانه چای صادق جان آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همون رو سراسیمه گپی نوسط به لق و دق غلطیده باور کردم آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همه باره میگیرم من برو نمیفروشم چه برو نمیفروشی آشنا؟ من میخرم همون نرخ همون مسئله وضعیت تغییر یافت نمیفروشم برو من میفهمم حاضر من که رنج آمدم فکرم قریب اینسولت میکروانفارکت داولمی لیکن دوستان من موافق شرطنامه من تیار یعنی کیلوش 50 تومانی من خودپیس من پیچت بیا دوستان عبدو من برو به تو نمیفروشم مایلش برای جریمهش 50 تومان نیست 60 تومان تو گاو رو نمیفهمی هفتاد تومان پول نقد نشد 100 تومان 2 برابر زیاد از نرخ مسئله آشنا این خیلی نرخ در یگان جا نیست عبدالله من وای بره به تو نمیفروشم نامعقول کردی مادامی که بار به من نمیفروشی از این عبارت که بیگان کسی دیگر میفروشی من این رو نمیگذارم 120
دست پرتو. این خیلی نرخ نیست آشنا. 120 نه. خوش. فرض کردم 120 تومانی خریدی کیلوشه. آها. چند میفروشی با؟ تو از این خاطر نشه. من میدونم که در یگان جا علاقه پمیدار خاک نیست. من میدونم که تو تمام پمیدار خاک ناحیه ولایت جمع کردی. مردم مرده میخرند. 120 نه. من ضرر نمیبینم. دستته. گوش کن. اگر رفتو این خبری فایده پمیدار خاک بر ضد کرونا ویروس دروغ باشد چی؟ تو باز فکرات دیگر میکنی؟ نه. چهل بار دروغ بوده میتونم. آخر این را آلمان فرانسه کشف کردم. آنها مثل آلمانی ما نه. من با آنها باور میکنم. دسته؟ تو از کجا میدونی که این را آلمان فرانسه کشف کردن؟ در اینترنت؟ در همه شبکه‌ها. باز من بهتون نشون میدم. من فرانسیه ها؟ من فرانسیه. مگر نخونده؟ نخوندم، نوشتم. نفهمیدم. این خبر رو من نوشتم. پریپوست کردم گوه؟ نوشتم. پس از اون که خیانت کردی من فکر کردم نفری که باور دارد سیمیچکه کرونا ویروسی هندی را تبابت میکنه چرا باور نکند که پمیدار خاک بهترین دارو بر ضد کرونا ویروس است؟ 6 ماه از نامی که کدام علمان فرانسوی خبری بر دروغ ایجاد کردند. باور میکنیم یگان کس شبهه نکرد. همه باور کردن. 2 روز است در و تلفنم آرام نمیگیرد. فکر میکنی که موضوع سیمچه هم خبری بر دروغ است؟ شاید. لیکن این قشر رو نمیدونم. اول من هم باور کردم. پس از اون که برای منفعت خودم خبری بر دروغ ایجاد کردم شبهه کردم. هنوز نسنجیدم اما فهمیدم که هر خبر رو حتما سنجیدن لازم. عبدو در اینترنت هر کس میتواند خبر پخش کند. بدیش این که هر کس همان چیز رو پخش میکند که پیش از همه برای خودش منفعت بخش باشد. صادق جان رحمت که با این معلومات ما رو آگاه کرده. لیکن من از 200 پمیدار خاک تو را میخرم. بسیار خوب. بسیار خوب لیکن چرا؟ چون که فیک بودن این خبر را تنها من میدونم. مردم هنوز بیخبرند. مرده میخرند. دستت آشنا. التماس بار فقط به من ده.
من برو به تو میدیم. فقط با یک شرط. چی شرطی که نباشد؟ به هر شرط من راضی، فقط برو به من ده التماس. قول مردانه. گوش کن. موافق شرطنامه پیشین من کیلوی بار رو 50 سومونی به تو میدیم. فقط که شرط رو اجرا کن. 50 سومونی؟ 50 سومونی. انیق 50 سومونی. من همش رو با دیکتفون ثبت کرده شدم. تو خواطر نشو. کامری ما هم ثبت کرده شده است اینجا. انیق 50 سومونه؟ 50 سومون. شد. من از شرطنامه نه میسازم. خوش. چی شرط؟ گبزن. چی شرطی که نباشد؟ من به شرطنامه وارد میکنم. شرط این که پس از بار رو خریدن تو خبری بر دروغ بودن فایده پمیدارقاق بر ضد کرونا رو در همه شبکه‌های اجتماعی پهن میکنم. پنج که یک، پنج که دو دا، سه پانزده، پنج که چهار، 25 که پنج که شش، پنج که راسی، پنج که چهل، پنج که نوچل، پنج که تا 50. تو اکون پنج کارش کاره ازت کاسه دیمه. من همه کارها یکیم که یاد کردی. من متمتیک نظم بینم هم به هر روز تکرار میکنم. من ادبیات نظم بینم. من یک شعر نویسم که نیا گوش کن چی؟ گنجشکه که بیچاره چرا گشت آواره؟ با این لباسی تنون در این هوای خنک از خنوکی میترسی درخت میلازی. آفرین بارکالله دخترا. بچه ما گفته بودم که درباره گنجشکک 4 جمله نوشته بیتام نه. این باشد شعر رئیس آمده است. بهترین احسن. من باوری دارم که در آینده یک شاعری خیلی خوب خواهی شد. بچه این شخص باید چی گویه؟ آفرین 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 هوای روحی مرا تازه کن به آمدنم. یه شاعر فرزانه کو؟ آره بین باید همسنفی من ما یک جای خوندگی قطعی میشتامی؟ نه باید یک پرته از من پیشتر میشی. تو را تمامی آفاق دوست می‌دارد، یقین که دوست ندارد کسی فزون زماند. شعرهای خوب می نویسد. بابا جان بابا این مثال حل کنه میتونید می؟ کنه بیار کدوم همینه؟
جدا معلم. خطا که این خیلی مسئله حل کنی یاد داد. خودتان یاد دادید که من درست حل کنی یاد دادگی. این خیلی یاد دادگیم نه. وقتی که من گم میزنم تو گوش نمیکنه. برای همین نمیفهمی. تنبل تو این احوالات کتی هیچ وقت متماتیک یاد نمیگیری. فهمیدی؟ بچه ها؟ این نامش چی؟ पाँच के डाक पाँच पाँच के दो दाप से पाँच पाँच के 24 पाँच के पाँच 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 के 6 पाँच के राशि पाँच पाँच के 10 पाँच के 9 पाँच पाँच के दाप इंजा مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مرحمت داره. مادرجان من شما رو ناز می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. الو ها مادرجان چی خیر؟ سیاه سلامت؟ ها من ناز رحمت دادم چی خیر؟ خونه همه تینچ همه ناز؟ ها من ناز خوب رحمت بودوهای شما نه همش ناز گفتم یک بار پرسم ها نه یگان چی لازم نیست همش خوب تینچ باشه شد مالی ها مالی خیر مادرجان من کار دارم مالش خوب خیر مالش مرحمت داره. وجا من شما رو خیلی دوست می‌دارم. دادو جان و جان من هر دوتون سخت دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. پدر جان من شما رو دوست می‌دارم. محمد خان پسرم من شما رو بسیار دوست می‌دارم. دادو جان من شما رو خیلی دوست می‌دارم. غیرت فراد خوشنود دلاشوب من شما رو نغز می‌بینم. بوه ما شما رو ناز می‌دیدم.
Кто это? Козлятки, откройте дверь. Я ваша мама. Принесла для вас свою. Волка очень разозлило то, что он не смог перехитрить козлят. Тогда он пошел в магазин, купил большой кусок мира и съел его. Теперь его голос звучал намного нежнее. Он вернулся к домику и снова постучал в дверь. Теперь волк заговорил нежным голосом. باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی؟ ویچ نمین دخترم این خونه با پرابلمه. فقط یگون چیز میشکند میرزاند میسوزاند قیچی میکند. ویچ نمین دخترم خیلی کاتاستروف. یم لیوی غاج اچ و پشت چه وقت باش؟ بیزار کردی به خدا. آخر شما از کجا میدونید؟ سحر کار بمیرید بیگاه میبینید. این دختر خانه به من جنی میکنه. ایقا تو سحر کدی که داد نزن مون بیچاره دختر گوخره ریزونا ریز ریخت سوخر چوکر از با جنگ بختن دا کار می هر سر هم بیچاره تو میخه میکنه. اوی تو اینا کو شخصیت این دختر چه کشت دادی تو؟ او کی میشد کلاشو بده؟ آخر از حاضر نگویم کایم بمیفهم. یک کلاشو بعد یاد میگیره دوی هر سر تو میخه کردن گیری بیچاره این مکتب راد نستنش ویرون خونه بیاد میخه بیچاره مطمئنش میبینه خونه درونده میشنه یک بار قطعی تو بازه میکنه وی تو همچون مادرشو نوازش میکنه میینه فقط جنگ کنه اینا نکردی و یک کردی اینا درست اینا کارات کتو او دخترچه مالش کارش کند غلطوند ریزوند بچه همین آخر همین پسیخی بچه ویران کردی با خدا آخر شما هم پیش این بیقه من جنگ میکنید آخر من حرمت نمیکند نکند واپشه نکند فهمیدی آخر اوزم بترنگ آخم واپشه حرمت من دامادگی بیزار کرده فقط کار نمینه ҳамин лаҳза як чизро фаҳмидам. ман метавонистам коре кунам ки ҳодиса ранги дигар гирад. باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی؟ ویچ نمین دخترم این خونه با پرابلمه. فقط یگون چیز میشکند میرزاند میسوزاند قیچی میکند. масалан инҷо یم لیوی غاج اچ و پشت منو واس. آرام شو. یگام کاری بد نشده است. میرم شمالیش میکنم. هولم گلستان. من خیلی آرام شوم. این با میفهمونم گپا نمیفهمد. این کی با آدم میشد کی با کلان میشه. اوه است کلان میشه زنک جان آرام شو شین. آخر شما نمیدونید. یم لیو او روز آبی وانه سر دادگی خودش برفت است. قریب ما اینجا زتاب کند. پره روز قیچیه گرفته است. کورتما قیچی کرده. سوم چه میکنم گفته. یم لیو غاج اچ و پشت منو واس. اوه آرام شو زنک. کودک میخیر. قیچی میکند میافتد میغلطد میرزاند انا میخیر اساس زندگی یاد میگیره خدا خواهد ها دخترم دیزاینر زور میشه ها چکته گیرسم بزه بچه تماشا کند پول برای شما برای چی لازم؟ تجارت بسیار از ما عکس خوب داریم مخصوص برای اونها که صاحبکاری مشغول هستند مثلا پروسنت پاس کردیم مثلا بسیار هم وای خوب است مثلا در اینجا از 10 تا 13% بعدا 11 یک عکس خوب داریم بسیار عکس خوب است مخصوص برای اونهایی که مثلا تجارت فعالیت میکنن مثلا
عکس بسیار خوب است. من یک بار نگاه کنید مثلا اینجا فایزاش خیلی پست نگاه کنید مثلا برای خریدنی مثلا میبخشید جواب دیم. زور میپرسم. اوسی دستم بند زن جون. سوری خودم زنگ میزنم. من نه. سوری تلفن میکنم. معلش. میبخشید من نگاه کنید وابسته از اون که چقدر شما مبلغ میگیرید چقدر میگیره شما؟ عادتا این گونه حادثه ها این خیلی می انجام میدند. стоп. ана ҳамин лаҳзаи хурд нуқтаи бисёр муҳим аст. нуқтаи интихоб, нуқтаи шурӯи як зиндагии зебо ё пурмоҷаро. безор карди занг назан дигар ман ба вақти кор вообще занг назан дигар. میبخشید نگاه کنید مسئله مثلا فایزا خیلی پست است مثلا از 10 12 13 وابسته چقدر مبلغ میگیره؟ инҷо нуқтаи оғози як ҷанҷоли навбатӣ буд. ӯ як қадаме гузошт то пеши роҳи моҷароро бигирад. ман метавонистам инро ба инобат нагирам, мақоми худро нигаҳ дорам ва ҷазои беэҳтиромиашро диҳам. چه داره داری میگی کجا بوده تو؟ аммо ин корро накардам. дарк кардам ки ҷараёни зиндагиам дар дасти ман аст. ман метавонам онро бисозам ё бисозам. سلام چته؟ چه داره دیر میکشم؟ خیلی داری شکستم از این ما دوشنده بودی؟ تلفونم نمی آقا گویک برداشته که من دوش بگم من قریب داری شکستم از این خدا ناز بود خیلی دختر چه؟ عبدالله همش موافقی وعده
5 tona. من نخواد هریم بیافتیده من خودم اسکر نمیتونم سیمچه شما کیستم رو میکنم خودم تو پچه کشه کاملا کسال بجا که جویده؟ عبدو؟ تو بابدی؟ خیز گپای خیز چیزی گپ خدا؟ آشنا گپای تلفون میکنم تلفونت نمیگیری من با گوش کن تلگرام ما تو سندگی ویدیو دیدیم؟ نه حالی نه بیم اینجا بیم خدا؟ بیم فوران بیم حاضر کارم مهم اوه کارت هم مهمتر آشنا یک بار بیم دوستان عزیز هموطنان دقت کرونا هندی به کشور ما هم رسیده آمد در 3 نفر بیماران دیدی رسیده آمد این که قزقی نه آشنا قزقی نه من تو گفتم فورا تاجیلا یگان کار کردم کار آمادگی دیدم در کار آرام شو پانیک نکن پانیک نمیکنه خیلی پانیک نمیکنه عبدو دیده ایستاده خیلی پانیک نمیکنه خودت میدونی شهر به چقدر بنان وارد میشه نمیگوش دیر دو فورو آورد فهمیدی می همه جا تقسیم شده که ویدیو بین تا آخرشه بیم شهر بستری شدن دکتران کرونا ویروسی تمغه هندی رو این هایکو بنان کتی میگذاشته این قزقی نه آشنا بنان که اون دست می ایناش بنان کتی میگذاشته عبدو این خیلی نمیشه داشتم فورا نقشه دیگر کردن نکن تغییر دادن نکن روشنو چه نقشه؟ خواهی اوکم باید بنانه گرید بنانه گرفته گره بید رحمان حالا ما کن با چسناک میخریم باش دلم با زکا چسناک لیمون اسپان یگان تاش کار به کار نمیمونده حتی واکسین تاثیر نمیشه برای اینا این خیلی بدم نمیده بچه ها من خوندم نکه حتی روی دیگره شد چی؟ سیمچه؟ پوچه خیلی سیور انا گیر خود اینه چوک مخود خلاص می؟ انمی دواب داد نه چخل نه وای مانا اینترنت بنویسته فهمیدی؟ مانا عبدالخان مانا همه شو گفته که اینجا که آدم اخمق نه فهمیدی؟ Семечка является самым лучшим лекарством по предотвращению индийского коронавируса. Распространяйте, пожалуйста, эту информацию. Семечка телефон казалось. Семечка телефон казалось. Алло. Саламалейкум. Hozir mebiyorum. Mebiyorum Mustanko. Abdu. Oshno. من خودم زکاس کردم. 2 تا میگیرم. خودم اگر میگرفتی که باشه گویم. نقش خیر. حاضر نقص. اگه قیمت میشد ما گفتمونم یافته نمیتونه عبدو. فکر نکنی. باور کن این نقص یافته نمیتونه. سونی پشایمان میشه عبدو. ببخشید. عبدالله چیکار میکنی؟ چیکار کنیم ماشنا؟ چین این پولی بچه ها رو دادن نکن. پولی تو پولی بچه ها پولی پمیداره آقا دادن نکن. نگه کرونا ویروس هندوستانی آمد. آشنا بیا خفگی ببخشیو این کیدت نه راست وضعیت حاضر کمتر تغییری ها
من میفهمم. من حاضر خودم هم سخت در خجالت آشنا. عبدالله آشنا اکنون فقط است. من خیلی دیده و دانسته ایستاده قدم ابلهانه میمونم. تو خدا به من گوش. نه من گوش کن آشنا. این عیب من نه، عیب هندوستان. من پول بودگی حاضر با جای پول کار کنم نمیتونم که با پمیدار خاکی تو بند کنم. عبدو من 7 ماه تمام قوت دارایی‌ام برای این کار صرف کردم. درست. بچه های من شهر به شهر دیه به دیه گشته این قدر باره جمع کردم. من میدونم دوستم. من حتی همه دهقان ها رو التماس کردم، زوره کردم که پمیدارهایشان رو نفروخته قاق کنن. برای هر 1 کیلوش من 25 سومانی پول نقد دادم. درست. من میفهمم. من به تو گفتم که 5 دانه پمیدار خاک میخرم. من به تو گفتم که کیلوش 50 سومانی میگیرم. لیکن من نمیدونستم که وضع این خیلی تغییر مییابد. صادق باش آشنا، تو زیق نشو. من حال نمیگیرم نگفتم تو. من میگیرم. راسته امروز نه، حاضر نه. من خدا خواهد زمان ها نقش شود، تینگ شود، صحت سلامت باشیم. من بالاتر میگیرم دوستم. نه البته من همش میگیرم. فقط زیق نشو آشنا. صادق جان آشنا خفه نشو. این بیزنس. لبای شریفکو السلام علیکم. یو و علیکم السلام جیب. چیکار شما سلامتون هستین؟ شکر بد خدا تینج هستی بردم هستی؟ شکر بد نیست اکا جان. چیکار شما؟ نه شاید بد نه آیسته آیسته تینج هستی؟ رحمت یاد داره درباره پمیدار خواه گفته بودم. درباره چی؟ پمیدار خواه. آها یاد دارم خوب. اکا جان راستی گپ این عبدالله پلاستینکش رو دیگر کرد. من با این 5 تانه پمیدار خوب نمیدونم چیکار کنم. اکا جان شاید کانالاتون رو استفاده کرده به بازارهای خودمون میداریم. با نرخ ارزان پول خودش شود بس باور کنید. چی گفتی؟ میدونی چی جیم؟ راستی گپ حاضر من این کار رو کردن نمیتونم. کارم خیلی بسیار انا 1 ماشین بانانهایم پوسیده شده است. ویروس ناب از بانان میگذرد که یگان کس بانان رو نمیخرد. من میفهمم اکا جان شاید یگان شاگردا یگان یار دوستا. لبای حاضر میروم. جیان با تلفن میکنم. الو یک کاری ضرور میکنم. الو شریفکو. الو مولون چخیل جوره نستیج؟ ندارم ها. مولون این برها گشت. همین 500 کیلومتر گشته میگرفتی. حضور وقت ندارم. بعد که میزنی. مولون الو.
مرد حالی هم نمیشه خوب رفتید می او گذاره دارم تو 14 تا خوب روید یا باید اونجا درست شید خیزی من چای کنم باز کنم نشه قلم پای اعصابتان رو نکشیدید چه اراده؟ من یک چیز رو نمیفهمم شما یک آدمی با عقل با آدمانی کلانشون خیز میکنید در مسئله مبلغ باشد با پول کلان داد و گرفت میکنید در مسئله تجارت باشد چندین سال تجربه دارید میمین نکن زنک این باری اول نیست که شما فریب میخورید من تو کاری خودت کن من کاری خودم رو کرده ایستادم و اینکه به شما میگم هوشیار باشید این رو هم وظیفه خود میدونم میدونم گپی من با گوش شما عموما نمیخوره لیکن من یک چیز رو نمیفهمم فهمیدم درست؟ من فهمیده نمیتوانم من فهمیده نمیتوانم که چخه شما به آسانی به همه چیز و به همه کار باور میکنید مثلا پمیدوری خوب او پیش از آن که تمام قوتتان رو تمام نیرویتان رو باور صرف میکنید او باری هم فکر کردید می در صورت تغییر یافتن وضعیت باور چی کار میکنید پمیدوری قاق این محصولاتی نیست که مردم همه وقت باور نیاز داشته باشد و شما همه وقت آن را به بازار برآورده فروخته توانید مثلا عبدالله رود بانکرات شود چی؟ یا گم شده رود؟ خدا نشان ندیدو آن مورد چی کار میکرده؟ آیا این طرفی مسئله را فکر کردید؟ یا عبدالله هر یک کیلوی پمیدور 50 سامانی میخرم گوید از حسابی درآمده را ذهنتان تیره گشت زنک اینقدر وقت نکن سرم میکفم Ana برای چی میگویم که کریتیسکی مشلینی کردن در کار چی کردن در کار؟ کریتیسکی مشلینی کردن در کار حالا من این رو به شما فهمانده نمیتونم لیکن فکر میکنم که به شما لازم است خدا نرسم با یک آدمانی همکاری میکنید که عبدالله با یک جمله وی مردک فکرش را عوض کرد گفتید می؟ نفهمیده نسنجیده اگر رودو یگان کس به عبدالله گوید عبدالله جان بوی تختر دارم دست باید از این عبرت که عبدالله تمام اخلاقهای دیگه رو جمع کرده و بازار میبرد دستیه
صادق جان سلام براتم سلامتی ها چخیر همون مسئله 500 کیلو کتی آمدم گفتی که لازم نه همون رو گرفتنی آمدم میبخشی همون روز کمتر دستم بند بود گپ زد نتونستم چخیلی که من شنیدم نفری که پمیدار قاق را باید به وگان میزد اتکس کرده است و آن را تو راضی هستی که با نیم نرخش بفروشی من خریدار چند سامانه میدی؟ ها؟ السلام علیکم خوب درست هستی؟ بردم هستی جیان؟ سلامتیات خوب است؟ همه تنجی؟ بسیار خوب خیریت که در خونه بودی جیان؟ خیریت که در خونه بودی السلام علیکم خوب سیاد سلامت هستید بجا هستید؟ یک تا لیمون چای پیدا بیایید این دوللی ها در هوای گرم خیلی بلند شدم خیلی جسمی جیان خوب دیگه کارهایت خوب؟ خیلی صحت خاطری جمعیت شما سلامت باش دیگه هیچ کارهایت خوب همش شکر بعد نشون یک سری قدم بودم تو یک خبر گیرم جیان خواستر شدم راستی رحمت نمونه است تینج مهمش تینج باشی خیر انا با معاملات همراه عبدالله با خبر هستم برای همین آمدم که توی خبر گیرم دیروز در تلفن با تو نیر گفتم راستی گپ دلی خودم خجل شد 3 شب خوب نکردم باور میکنی؟ خجالت نکشید همش نه آخر چیکی نباشد این کاری میدو شده جیان گپ در سری پولی کلان رفته شده است برای همین فکر کردم و عاقبت به خلاصه آمدم که همه پمیدار خواهرت رو بگیرم آخر ما در همین خیل روز به دیگر کمک میکنیم کی کمک میکنیم سلام علیکم کی پمیدار خاک منو بخیرده است عبدالله اوی پمیدار خاک من زکات کردگیو چی بیو در اومد چی زکات کردگی پمیدار خاک همشه من زکات کردگی اکو تو زکات کردگی کی زکات کردگی کی داد کردگی شما خوب بدونم فهمیدی هیچ کی داد نکرد آستر گابزم اب پیش تو شده این بیچاره 3 شب بس خواب نمیکنه تو از بر دست کشیدی این بیچاره دولنش بالان شده قریب این صورت گرفتگی بود فهمیدی می برای همین من آمدم که باری ویرو پولخته تیم اکو باری خاصه شمال نکنه رفته سعودتون بازارتون هم بکنه بنانتون فروشید ولی درست تمام شهر باید بنان تازگی زیاد میکنه بنان گاب دستم من همش ناز میدونم ناز نگر بنانتون فروشید یک تونه سیویچکه یا بونارخی گرم خریدی دهان شیرین اپنو میخواهی ضرر وای احسابی روی پشت کنی ها من همش میدونم سوری از اولیمونی فرانسوس فهمیدی که بر ضد کرونا ویروس پمیدار قاق روا بوده است برای همین بینی تکشته اینجا آمدی ها من همش میدونم شما کی شما تو خودت کی ببین بازارتون نمیکنید اکو نه من هیچ گوشه نمیرم من پمیدار قاق من میخرم و خلاص فهمیدی می پاستر تو که شرطنامه ویران کردی با 1 گرمش هم حق نداری شما پول کلام که کار نمیکنید اکو بینتر نکنید مارکی من کارش بما کی کارش در توشی داری من یاردم سبا باور نکنید تو کی دک کردی من کار شرفکو پاستر التماس خواهش میکنم دیلات کشف کن آمدی نمیگی چیز دارم نمیگی شریفکو من با شما نمیفروشم التماس نفهمیدم من که حمایه کنم خود آمدم رحمت از تو خیلی امیدم نبود جیان اوه یعنی چای آوردید نه؟ اونه چای صادق جان آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همون رو سراسیمه گپی ناسب به لق و دق غلطیده باور کردم آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همه باره میگیرم من برو نمیفروشم
چه بارو نمیفروشی آشنا؟ من میخرم اما نرخ همون مسئله. وضعیت تغییر یافت. نمیفروشم بارو. من میفهمم. حاضر. من که رنجاندم، فکرم، قریب اینسولت، میکروانفارکت، داولینی، لیکن دوستم من موفق شدم من تیار. نه؟ کیلوش 50 سومنی. من خود پیس، من پیچت. بیا دوستم. عبدو من برو به تو نمیفروشم. مایلش برای جریمهش 50 سومن ده 60 سومن. تو گاو رو نمیفهمی. هفتاد سومن پولی نقد. نشد. صد سومن دو برابر زیاد از نرخ مسئله. آشنا این خیلی نرخ در یگان جا نیست. عبدالله من وای بره به تو نمیفروشم. نامعقول کردی. مادامی که بار به من نمیفروشی از این عبارت که به یگان کسی دیگر میفروشی. من این رو نمیگذارم. 120 دست پرتو. این خیلی نرخ نیست آشنا. 120 نه. خوش. فرض کردم 120 سومنی خریدی کیلوشه. آها. چند میفروشی با؟ تو از این خاطر نشو. من میدونم که در یگان جا علاقه پمیدار خاک نیست. من میدونم که تو تمام پمیدار خاک ناحیه و ولایت جمع کردی. مردم مرده میخرند. 120 نه. من ضرر نمیبینم. دستته. گوش کن. اگر رفتو این خبری فایده پمیدار خاک بر ضد کرونا ویروس دروغ باشد چی؟ تو باز فکراتو دیگر میکنی؟ نه. چهل بار دروغ بوده میتونم. آخر این را آلمان فرانسه کشف کردم. آنها مثل آلمانی ما نه. من به آنها باور میکنم. دستته؟ تو از کجا میدونی که این را آلمانی فرانسه کشف کردن؟ در اینترنت؟ در همه شبکه ها. باز من بهتون نشون میدم. من فرانسیه ها؟ من فرانسیه. مگر نخونده؟ نخوندم. نوشتم. نفهمیدم. این خبر رو من نوشتم. پریپوست کردم گوه؟ نوشتم. پس از اون که خیانت کردی من
فکر کردم نفری که باور دارد سیمیچکه کرونا ویروس هندی را تا باور میکند چرا باور نکند که پمیدور خاک بهترین دارو بر ضد کرونا ویروس است؟ 6 ماه از نامی که کدام عالمان فرانسوی خبری بر دروغ ایجاد کردند. باور میکنیم یگان کس شبهه نکرد. همه باور کردن. 2 روز است در و تلفنم آرام نمیگیرد. فکر میکنی که موضوع سیمچکه هم خبری بر دروغ است؟ شاید لیکن اینی قشنگ نمیدونم. اول من هم باور کردم. پس از اون که برای منفعت خودم خبری بر دروغ ایجاد کردم شبهه کردم. هنوز نسنجیدم اما فهمیدم که هر خبر رو حتما سنجیدن لازم. عبدو در اینترنت هر کس میتواند خبر پخش کند. بدیش این که هر کس همان اطلاع رو پخش میکند که پیش از همه برای خودش منفعت بخش باشد. صادق جان رحمت که با این معلومات ما رو آگاه کرده. لیکن من از 200 پمیدور خاک تو را میخرم. بسیار خوب. بسیار خوب لیکن چرا؟ چون که فیک بودن این خبر را تنها من میدونم. مردم هنوز بیخبرند. مرده میخرند. دستت آشنا التماس بار فقط به من گفته. من برو به تو میدیم. فقط با یک شرط. چی شرطی که نباشد؟ به هر شرط من راضی. فقط برو به من ده التماس. قول مردانه. گوش کن. موافق شرطنامه پیشین من کیلوی بار رو 50 سومونی به تو میدیم. فقط که شرط رو اجرا کن. 50 سومونی؟ 50 سومونی. انیق 50 سومونی. من همش رو با دیکتفون ثبت کرده شدم. تو خواطر نشو. کامری ما هم ثبت کرده شده است اینجا. انیق 50 سومونه؟ 50 سومون. شد. من از شرطنامه نه میسازم. خوش. چی شرط؟ گپ زن. چی شرطی که نباشد من به شرطنامه وارد میکنم. شرط این که پس از بار رو خریدنی تو خبری بر دروغ بودن فایده پمیدورقاق بر ضد کرونا ویروس رو در همه شبکه‌های اجتماعی پهن میکنم.
5 کر 1 5 کر 2 10 3 15 5 کر 4 25 کر 5 کر 6 5 کر 8 5 کر 10 5 کر 9 5 کر 10 50 تو اکون 5 کرش کاره ازت کاسه دیمی ما همه کارها یکیم که یاد کردی من متمتیک نقض بنام هم به هر روز تکرار میکنم من ادبیات نقض بینم من یک شعر نویسم که نیا گوش کن چی گنجشکه که بیچاره چرا گشت آواره با این لباسیتونو در این هوای خنوک از خنوکی میترسی درخت میلازی آفرین بارکالله دخترا بچه ما گفته بودم که درباره گنجشکک 4 جمله نوشته بیتام نه این باشد شعر رئیس آمده است بهترین احسن من باوری دارم که در آینده یک شاعری خیلی خوب خواهی شد بچه این شخص باید چی گویه؟ آفرین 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 هوای روحی مرا تازه کن به آمدنم یه شاعر فرزانه کو آره بین با همسنفی من ما یک جای خوندگی قدیمش دامی؟ نه بای یک پرته از من پیشتر میشی تو را تمامی آفاق دوست می‌دارد یقین که دوست ندارد کسی فزون زماند شعرهای خوب می نویسد بابا جان بابا این مثال حل کنه میتونید می؟ کنه بیار نه کدوم همینه شده معلم خطا که این خیلی مسئله حل کنی یاد داد خودتان یاد دادید که من درست حل کنی یاد دادگی این خیلی یاد دادگیم نه وقتی که من گم میزنم تو گوش نمیکنه برای همین نمیفهمه تنبل تو این احوالات کتی هیچ وقت متمتیک یاد نمیگیری فهمیدی؟ بچه ها؟ این نامش چی؟ دوفان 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 5 کر 1 5 کر 2 10 3 15 5 کر 4 25 کر 5 کر 6 5 کر 8 5 کر 10 5 کر 9 5 کر 10 50 مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من
من شما رو دوست می‌دارم. مرحمت داره. مادر جان من شما رو راز می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. الو ها مادر جان چی خیر؟ سیاه سلامت؟ ها من ناز رحمت دادم چی خیر؟ خونه همه تینچ همه ناز؟ ها من ناز خوب رحمت بودوهای شما نه همش ناز گفتم یک بار پرسم ها نه یگان چی لازم نیست همش خوب تینچ باشه شد مالی ها مالی خیر مادر جان من کار دارم مالش خوب خیر مالش مرحمت داره. وجا من شما رو خیلی دوست می‌دارم. دادو جان من هر دوتون سخت دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. پدر جان من شما رو دوست می‌دارم. محمد خان پسرم من شما رو بسیار دوست می‌دارم. دادو جان من شما رو خیلی دوست می‌دارم. غیرت، فراد، خوشنود، دلاشوب من شما رو نغز می‌بینم. بوه ما شما ناز می‌دیدم. Кто это? Козлятки, откройте дверь. Я уже мама. Принесла для вас вкусную еду. Очень разозлило то, что он не смог перехитрить козлят. Тогда он пошел в магазин, купил большой кусок мира и съел его. Теперь его голос звучал намного нежнее. Он вернулся к домику и снова постучал в дверь. Теперь волк заговорил нежным голосом. باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم برای می جنبی ویچ نمین دخترمی خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین دخترمی خیلی کاتاستروف یم لی بغاش اچ بپشید من چه کوش بیزار کردی به خدا آخر شما از کجا میدونید سحر کار به میرید بیگاه میبید این دختر خانه به من جنی میکنه ایقه تو سحر کدی که داد نزن مون بیچاره دختر گوخر ریزونا ریز ریخت سوخر چوکر از با جنگ بختن دا کار می هر سر هم بیچاره تو میخه میکنه تو اینا کو شخصیت این دختر چه کش دادی تو
و کی میشد کلاشو بده خیر از حاضر نگویم کایم به میفهم کلاشو باید یاد میگیره دوی هر ساعت تو میخوای کردن گیری بیچاره این مکتب راد نستنش ویرون خونه بیاد میخوای بیچاره مولتیفیلمش میبینه خونه درونده میشونم یک بار قطعی تو بازی میکنه ببین تو همچون مادرش نوازش میکنه میبینه فقط جنگ کنه اینا نکردی و یا کردی اینا درست اینا کارات کتو دخترچه محلش کارش کند غلطوند ریزوند بچه همین آخر همین پسیخی که بچه ویران کردی با خدا آخر شما هم پیش این بیقه من جنگ میکنید آخر من حرمت نمیکند نکنه وپشه نکنم فهمیدی آخر اوزم بترنگ آخم وپشه حرمت من دامادگی بیزار کرده فقط کار نمینه همین لحظه یک چیز را فهمیدم من میتوانستم کاری کنم که حادثه رنگی دیگر گیرد باز چو کدی ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی ویچ نمین دخترمی خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ مثلا اینجا لیو غاج اچ بپشید منو آرام شو یگون کاری بد نشده است میرم شمالیش میکنم هولم گلستان من خیلی آرام شوم این با میفهمونم گپا نمیفهمد این کی به آدم میشد کی به کلان میشد اوه ایستا کلان میشه زنک جان آرام شو شین آخر شما نمیدونید یم لیو او روز آبی وانه سر دادگی خودش برفت است قریب ما اینجا زتاب کند پره روز قیچیه گرفته است کورتا ما قیچی کرده سوم کچه میکنم گفته یم لیو غاج اچ بپشید منو های آرام شو زنک کودک میخیر قیچی میکند میافتد میغلطد میریزند انا میخیر اساس زندگی یاد میگیره خدا خواهد دخترم دیزاینر زور میشه ها چکته گیرسم بزه بجا تماشا کند پول برای شما برای چی لازم؟ تجارت بسیار از ما عکسی خوب داریم مخصوص برای اونها که صاحبکاری مشغول هستند مثلا پرسنت پاسکتی مثلا بسیار هم وای خوب است مثلا در اینجا از 10 تا 13% بعد 11 یک عکسی خوب داریم بسیار عکسی خوب است مخصوص برای اونهایی که مثلا تجارت فعالیت میکنن مثلا عکس بسیار خوب است من یک بار نگاه کنید مثلا اینجا فایزاش خیلی پست نگاه کنید مثلا برای خریدنی مثلا میبخشید جواب دیم زور میپرسم اوزی دستم بند زنگ جون ساری خودم زنگ میزنم من نه ساری تلفن میکنم مالش میبخشید من نگاه کنید وابسته از اون که چقدر شما مبلغ میگیرد چقدر میگیره شما عادتا این گونه حادثه ها این خیلی می انجام میدند стоп ана ҳамин лаҳзаи хурд нуқтаи бисёр муҳим аст нуқтаи интихоб нуқтаи шурӯи як зиндагии зебо ё пурмоҷаро безор карди занг назан гуфтам занг назан дигар ман ба вақти кор ба вапча занг назан дигар мебахшед нигоҳ кунед масъалаи масалан фоизо хеле паст аст масалан аз 10 12 13 вобаста чӣ қадар маблағ мегирад
инҷо нуқтаи оғози як ҷанҷоли навбатӣ буд. ӯ як қадаме гузошт то пеши роҳи моҷароро бигирад. ман метавонистам инро ба инобат нагирам, мақоми худро нигаҳ дорам ва ҷазои беэҳтиромиашро диҳам. چه داره داری میگی ها؟ کجا بودی تو؟ ها؟ аммо ин корро накардам. дарк кардам ки ҷараёни зиндагиам дар дасти ман аст. ман метавонам онро бисозам ё бисозам. Hasan dadaş bir merhamet dara. Salom. Чете? Чӣ дори дер мекушем? Қариб дар шикастам ози мо. Ман душанде будам. Душанде буди? Телефонам нами ақа гӯяк бардоштаги ман душ бугу мон қариб дар шикастам озана. Худат назм ит. Кай духтарча? Вай, я так фикрайда. Abdullah, همش موافقی وعده 5 تومن من حقا دنیا بیافتیدم من خودم ایسکر نمیتونم سیمکش همه کستم دور میکنم خودم تو پچه کشه فقط پول بچه آدم نکن کاملا کسال جان کی جویده؟ عبدو تو بابدی؟ خیز گپای خیز چیزی گپ خدا آشنا گپای تلفن میکنم تلفنتو نمیگیری من با گوش کن تلگرام آدوش سندگی ویدیو دیدی نه حالی ندیدم بیا اینجا بیا خدا بیا فوران بیا حاضر کارم مهم اوه کارت هم مهمتر آشنا یک بار بیا دوستان عزیز هموطنان دقت کرونا هندی به کشور ما هم رسیده آمد در 3 نفر بیماران دیدی رسیده آمد این که قزقی نه آشنا قزقی نه من تو گفتم فورا تاجیلا یگان کار کردن کار آمادگی دیدن در کار آرام شو پانیک نکن پانیک نمیکنه خیلی پانیک نمیکنه عبدو دیده ایستاده خیلی پانیک نمیکنه خودت میدونی شهر به چقدر بنان وارد میشه نمیگوش دیره دو فورو آورد فهمیدی می همه جا تقسیم شده که ویدیو بین تاخرشه بیم شهر بستری شدن دکتران کرونا ویروسی تمغه هندی رو تصدیق این هایکو بنان کتی میگذاشته این قزقی نه آشنا بنان که اون اسمه ایناش بنان کتی میگذاشته عبدو این خیلی نمیشه داشتن فورا نقشه دیگر کردن نکن تغییر دادن نکن روشنو چه نقشه؟ خواه اوکو باید بنانه گرید بنانه گریسته گره بید رحمان حالا ما کن با چشناق میخریم باش دلم با زکا چشناق لیمون اسپان یگان تاش کار با کار نمیمونده حتی واکسین تاثیر نمیشه برای اینش چرا این خیلی بدم نمیده بچه ها من خواندم نکی حتی روی دیگره شد چی؟ سیمشه؟ پوچه قای سیور انا گیر خود اینه چوک مخود خلاص می؟ انا می دواب داد نه چخل نه وای مانا اینترنت بنویسته فهمیدی می؟ مانا عبدالخان مانا همه شد گفته که اینجا که ادامه اخلاق نه فهمیدی می؟ Семечка является самым лучшим лекарством по предотвращению индийского коронавируса. Распространяйте, пожалуйста, эту информацию
Семечка telefon qilamiz. Semechka telefon qilamiz. Alo. Salom. Ha, hozir men biyom. Ha, men biyom guftam-ku. Abdu. Oshno. Men xudamni zakaz qildim. Duton migiram. Xudodan agar migiriftiga bo'lsa go'yam. Narxi chiqadi. Hozir narx. Faqat qiymat mish. Men guftam onam yofta nemitonam, Abdu. Ha. Fikr qilmoqchi. Bovar kunay ku narx, این narxda yofta nemitonam. Soni pushaymon mish, Abdu. میبخشید. عبدالله چیکار میکنی؟ چیکار کنیم آشنا؟ چی؟ این پولی بچه ها رو دادن نکن. پولی تو، پولی بچه ها، پولی پمیداره خواه دادن نکن. نگه کرونویروس هندوستانی آمد. آشنا بیا خفگی ببخشید این کیدت نه راست وضعیت حاضر کمتر تغییر رو من میفهمم. من حاضر خودم هم سخت در خجالت آشنا. عبدالله آشنا اکنون فقط است. من خیلی دیده و دانسته ایستاده قدم ابلهانه میمونم. تو خدا به من گوش. به من گوش کن آشنا. این عیب من نه، عیب هندوستان. من پول بودگی حاضر با جای پول کار کنم نمیتونم که به پمیدار خاکی تو بند کنم. عبدو من 7 ماه تمام قوت دارایی من برای این کار صرف کردم. درست. بچه های من شهر به شهر دهه به دهه گشته این قدر بارا جمع کردم. من میدونم دوستم. من حتی همه دهقان ها رو التماس کردم، زوره کردم که پمیدارهایشان رو نفروخته قاق کنن. برای هر 1 کیلوش من 25 سومانی پول نقد دادم. درست من میفهمم. من به تو گفتم که 5 تانه پمیدار خاک میخرم. من به تو گفتم که کیلوش 50 سومانی میگیرم. لیکن من نمیدونستم که وضعیت این خیلی تغییر مییابد. حاضر باش آشنا تو زیق نشو. من حال نمیگیرم نگفتم تو. من میگیرم. راسته امروز نه، حاضر نه. من خدا خواهد زمان ها نقش شود، تینگ شود، صحت سلامت باشیم. من بارات میگیرم دوستم. نه البته من همش میگیرم. فقط زیق نشو آشنا. صادق جان آشنا خفه نشو. این بیزنس لبای
شریفکو السلام علیکم. و علیکم السلام جیان. چیکار شما؟ سلامتان هستین؟ شکر بد خدا تینج هستی بردم هستی؟ شکر بد نیست اکا جان. چیکار شما؟ شاید بد نه آیسته آیسته تینج هستی؟ رحمت یاد داره درباره پمیدور خواب گفته بودم. درباره چی؟ پمیدور خواب. آها یاد دارم خوب. اکا جان راستی گپ این عبدالله پلاستینکش رو دیگر کرد. من با این 5 تن پمیدور خوب نمیدونم چیکار کنم. اکا جان شاید کانالاتون رو استفاده کرده به بازارهای خودمون میداریم. با نرخ ارزان پول خدا شود بس باور کنید. چی گفتی؟ میدونی چی جان؟ راستی گپ حاضر من این کار رو کردن نمیتونم. کارم خیلی بسیار انا یک ماشین بانانهایم پوسیده است. ویروس ناب از بانان میگذرد که یگان کس بانان رو نمیخرد. من میفهمم اکا جان شاید یگان شاگردو یگان یار دوستو. لبای حاضر میروم. جیان با تلفن میکنم. الو یک کاری ضرور برام. الو شریفکو. Алло, Mavlum, chiqil jo'ra, nastinch? Nagirama. Mavlum, این برها گشت. همین 500 کیلومتر گشته میگرفتی. حضور وقت ندارم. بعد کم بزنی. Mavlum, الو. چای را ده. من یک چیز رو نمیفهمم. شما یک آدمی با عقل با آدمانی کلانشون خیز میکنید. در مسئله مبلغ باشد با پول کلان داد و گرفت میکنید. در مسئله تجارت باشد چندین سال تجربه دارید. میمین نکن زنک. این باری اول نیست که شما فریب میخورید. تو کاری خودت کن. من کاری خودم رو کرده ایستادم. و اینکه به شما میگم هوشیار باشید این رو هم وظیفه خود میدونم. میدونم گپی من با گوش شما عموما نمیخوره. لیکن من یک چیز رو نمیفهمم. فهمیدم. درست؟ من فهمیده نمیتوانم. من فهمیده نمیتوانم که چرا شما به آسانی به همه چیز و به همه کار باور میکنید. مثلا پمیدور خوب او پیش از آن که تمام قوتتان را تمام نیرویتان را با وی صرف میکنید، او
باری هم فکر کردید می؟ در صورت تغییر یافتن وضعیت بابای چی کار میکنید؟ پمیدور قاق این محصولاتی نیست که مردم همه وقت بابای نیاز داشته باشد و شما همه وقت آن را به بازار برآورده فروخته توانید. مثلا عبدالله رود و بانکرات شود چی؟ یا گم شده رود؟ خدا نشان ندهد آن مورد چی کار میکرده؟ آیا این طرفی مسئله را فکر کردید؟ یا عبدالله هر یک کیلوی پمیدور 50 سامانی میخرم باید از حسابی درآمدن ذهنتان تیره گشت؟ زنک اینقدر وقت نکن سرم میکفم. Ana برای چی میگویم که کریتیسکی مشلینی کردن در کار؟ چی کردن در کار؟ کریتیسکی مشلینی کردن در کار. حالا من این را به شما فهمانده نمیتونم. لیکن فکر میکنم که به شما لازم است. خدا نرسم. با یک آدمانی همکاری میکنید که عبدالله با یک جمله وی مردک فکرش را عوض کرد گفتید می؟ من فهمیده نسنجیده. اگر رودو یگان کس به عبدالله گوید عبدالله جان بوی تختر دارم دست باید از این میبرد که عبدالله تمام اخلاقهای دیگه را جمع کرده و بازار میبرد دستیه. صادق جان سلام براتم. سلامتی ها چی خیر؟ همون مسئله 500 کیلو کتی آمدم. گفتی که لازم نه همون رو گرفتنی آمدم. میبخشی همون روز کمتر دستم بند بود گپ زد نتونستم. چی خیلی که من شنیدم نفری که پمیدور قاق را باید به وگان میزد اتکاس کرده است و آن را تو راضی هستی که با نیم نرخش بفروشی. من خریدار چند سامانه میدی؟ ها؟ السلام علیکم. خوب درست هستی؟ بردم هستی جیان؟ سلامتیات خوب است؟ همه تنجی؟ بسیار خوب. خیریت که در خانه بودی جیان؟ خیریت که در خانه بودی؟ السلام علیکم. خوب صحت سلامت هستید؟ بجا هستید؟ یک تا لیمون چای پیدا بیایید. این دوللی ها در هوای گرم خیلی بلند شدم. خیلی جسمی جیان. خوب دیگه کارهای خوب؟ خیلی صحت خاطری جمعیت. شما سلامت باش. دیگه هیچ کارهایت خوب همش؟ شکر بعد نیست. یک سری قدم بودم که یک خبر گیرم جیان. خواهده شدم راستی بسیار خوب کرده. روان نمونه از تینج. مهمش تینج باشی. خیر انا چی خدمت؟ با معاملات همراه عبدالله با خبر هستم. برای همین آمدم که یک توی خبر گیرم. دیروز در تلفن با تو نیه گفتم راستی گپ دلی خودم خجل شد. 3 شب خوب نکردم. باور میکنی؟ خجالت نکشید. همش نه. آخر
شکی نباشد این کاری مایده شده نیه جیان گاب درصدی پولی کلان رفته شده است حالا برای همین فکر کردم و عاقبت به خلاصه آمدم که همه پمیدور خواهرت رو بگیرم آخر ما در همین خود روز به یکدیگر کمک میکنیم کی کمک میکنیم سلام علیکم کی پمیدور خواهر منو بخیرده است؟ عبدالله اوی پمیدور خواهر من زکاس کرگیو چی؟ بیو در اومد چی زکاس کرگی؟ این است پمیدور خواهر همشه من زکاس کرگی اکو تو زکاس کرگی؟ ها کی زکاس کرگی کی داد کرگی شما خوب بدونم فهمیدی؟ هیچ کی داد نکرد آستر گابزم آپشی تو شده این بیچاره سه شب بس خواب نمیکنه تو از بر دست کشیدی هم این بیچاره دورانش بالان شده قریب این سوت گرفتگی بود فهمیدی می؟ برای همین من آمدم که باری ویرو پولختیم اکو باری خاصه شما نکنه رفته سعودتون بازارتون هم نکنه بنان میتونه فروشید ولی درست تمام شهر باید بنان تازگی زیاد میکنه بنان گاب نسان من همشه ناز میدونم ناز نگر بنان میتونه فروشید یک تونه سیویچکه با نرخی گران خریدی دهان شیرین اکنون میخواهی ضرر وی احسابی روی پشت کنی ها من همشه میدونم سالی از اولیمانی فرانسوس فهمیدی که بر ضد کرونا ویروس پمیدور خواب روا بوده است برای همین بینی تکشته اینجا آمد یا شما چیزی میدونم شما کی شما تو خودت کی روید بازارتون نکنید اکو نه من هیچ کجا نمیرم من پمیدور خواب من میخرم و خلاص فهمیدی می پاستر تو که شرطنامه ویران کردی با 1 گرمش هم حق شما که پول کلام که کار کردن نمیتونید اکو بیلتر نکنید ما که من بارش بما کی کارش در توشی داری من یاد سبب بالا نکنید تو کی دک کردی من کار کردم پاستر التماس خوش میکنم دیلات کشف کنم آمدی نمیدونم چیز دارم نمیگی شریفکو من با شما نمیفروشم التماس نفهمیدم من که حمایه کنم تو آمدم رحمت از تو این خیلی امیدم نبود جیان اوه یعنی چای آوردید نه؟ اونه چای صادق جان آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همون سراسیمه گپی نابسید به لق و دق غلطیده باور کردم آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همه باره میگیرم من برو نمیفروشم چه باره نمیفروشی آشنا؟ من میخرم همون نرخ همون مسئله وضعیت تغییر یافت نمیفروشم برو من میفهمم حاضر من که رنجاندم فکرم قریب اینسولت میکروانفارکت دولمی لیکن دوستم من موفق شهرنامه من تیار یعنی کیلوش 50 سومونی من پادپیس من پیچت بیا دوستم عبدو من برو به تو نمیفروشم مایلش برای جریمهش 50 سومون نیست 60 سومون تو گاو رو نمیفهمی
70 سومون پول نقد نشد. 100 سومون 2 برابر زیاد از نرخ مصلحت. آشنا این خیلی نرخ در یگان جا نیست. عبدالله من وای بوره به تو نمیفروشم. نامعقول کردی. مادامی که بار به من نمیفروشی از این میبرد که به یگان کسی دیگر میفروشی. من این رو نمیگذارم. 120 دست پرتا. این خیلی نرخ نیست آشنا. 120 نه. خوش. فرض کردم 120 سومونی خریدی کیلوشه. چند میفروشی با؟ تو از این خاطر نشو. من میدونم که در یگان جا علاقه پمیدار خاک نیست. من میدونم که تو تمام پمیدار خاک ناحیه و ولایت جمع کردی. مردم مرده میخرن. 120 نه. من ضرر نمیبینم. دستته. گوش کن. اگر رفتو این خبری فایده پمیدار خاک بر ضد کرونا ویروس دروغ باشد چی؟ تو باز فکرات دیگر میکنی؟ نه چخیل بر دروغ بوده میتونم. آخر این را آلمان فرانسه کشف کردم. آنها مثل آلمانی ما نه. من به آنها باور میکنم. دسته؟ تو از کجا میدونی که این را آلمانی فرانسه کشف کردن؟ در اینترنت؟ در همه شبکه ها. باز من بهتون نشون میدم. من فرانسیه ها؟ من فرانسیه. مگر نخونده؟ نخوندم، نوشتم. نفهمیدم. این خبر رو من نوشتم. پریپوست کردم گوه؟ نوشتم. پس از اون که خیانت کردی من فکر کردم نفری که باور دارد سیمیچکه کرونا ویروس هندی را تبابت میکند چرا باور نکند که پمیدار خاک بهترین دارو بر ضد کرونا ویروس است؟ 6 ماه از نامی که این کدام آلمانی فرانسوی خبری بر دروغ ایجاد کردند. باور میکنی؟ یگان کس شبهه نکرد. همه باور کردن. 2 روز است در و تلفنم آرام نمیگیرد. فکر میکنی که موضوع سیمچه هم خبری بر دروغ است؟ شاید. لیکن این قشر رو نمیدونم. اول من هم باور کردم. پس از اون که برای منفعت خودم خبری بر دروغ ایجاد کردم شبهه کردم. هنوز نسنجیدم اما فهمیدم که هر خبر رو حتما سنجیدن لازم. عبدو در اینترنت هر کس میتواند خبر پخش کند. بدیش این که هر کس همان اطلاع رو پخش میکند که پیش از همه برای خودش منفعت بخش باشد.
صادق جان رحمت که با این معلومات ما رو آگاه کرده، لیکن من از 200 پمیدار خوک تو را میخرم. بسیار خوب، بسیار خوب، لیکن چرا؟ چون که فیک بودن این خبر را تنها من میدونم. مردم هنوز بیخبرند، مرده میخرند. دستت آشنا، التماس بار فقط به من ده. من برو به تو میدیم، فقط با یک شرط. چی شرطی که نباشد؟ به هر شرط من راضی، فقط برو به من ده. التماس. قول مردانه. گوش کن، موافق شرطنامه پیشین من کیلوی بار رو 50 سومونی به تو میدیم، فقط که شرط رو اجرا کن. 50 سومونی؟ 50 سومونی. انیق 50 سومونی. من همش با دیکتفون ثبت کرده شدم. تو خواطر نشو، کامری ما هم ثبت کرده شده است اینجا. انیق 50 سومونه؟ 50 سومون. شد. من از شرطنامه نه میتونم. خوش، چی شرط؟ گپ زن. چی شرطی که نباشد من به شرطنامه وارد میکنم. شرط این که پس از بار رو خریدنی تو خبری بر دروغ بودن فایده پمیدارقاق بر ضد کرونا ویروس رو در همه شبکه‌های اجتماعی پهن میکنم. पाँच के एक पाँच पाँच के दो से पाँच के 24 पाँच के पाँच के 6 पाँच के राशि पाँच पाँच के 6 पाँच के 9 पाँच के तो अकुम पाँच करे ऐसा कहा से दी में ये हम खा रहा हूँ ये किम का याद करेगी माँ मैथमेटिक्स के नाज़ में ना हम बाहर वो साकरान हमको माँ अदबियत नाज़ में ना माँ या शेर ने सब कने आगोश कुंचिश के बेचोड़े चलो गास्ता ओरे मोइन लिबासी तुनु दारिन हवाए कुनु असकुनु की मेतासी दरख मेलाजी آفرین بارکالله دخترا بچو ما گفته بودم که درباره گنجشک 4 جمله نوشته بیتام نه این باشد شعر رئیس آمده است بهترین احسن من باوری دارم که در آینده یک شاعری خیلی خوب خواهی شد بچو این شخص باید چی گویه؟ آفرین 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 هوای روحی مرا تازه کن به آمدنم یه شاعر فرزانه کو
آره بین وای همسنفی من ما یک جای خوندگی قدیمش دامی؟ نه وای یک پرته از من پیشتر میشی تو را تمامی آفاق دوست می دارد یقین که دوست ندارد کسی فزون زماند شعرهای خوب می نویسد بابا جان بابا این مثال حل کنه میتونید می؟ کنه بیار نه کدوم همینه شده معلم خطا که این خیلی مسئله حل کنی یاد داد خودتان یاد دادید که من درست حل کنی یاد دادگی این خیلی یاد دادگیم نه وقتی که من گم میزنم تو گوش نمیکنی برای همین نمیفهمی تنبل تو این احوالت کتی هیچ وقت متمتیک یاد نمیگیری فهمیدی؟ بچه ها؟ این نامش چی؟ पाँच के डाक पाँच पाँच के दो दाप से पाँच पाँच के 24 पाँच के पाँच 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 के 6 पाँच के राशि पाँच पाँच के 10 पाँच के 9 पाँच पाँच के दाप 50 مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مرحمت داره. مادرجان من شما رو ناز می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. الو ها مادرجان چی خیر؟ سیاه سلامت؟ ها من ناز رحمت دادم چی خیر؟ خونه همه تینچ همه ناز؟ ها من ناز خوب رحمت بودوهای شما نه همش ناز گفتم یک بار پرسم ها نه یگان چی لازم نیست همش خوب تینچ باشه شد مالی ها مالی خیر مادرجان من کار دارم مالش خوب خیر مالش مرحمت داره. وجان من شما رو خیلی دوست می‌دارم. دادو جان و جان من هر دوتون سخت دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم.
پدرجان من شما را دوست می دارم. محمد خان پسرم من شما را بسیار دوست می دارم. دادا جان من شما خیلی دوست می دارم. غیرت، فراد، خوشنود، دلاشوب من شما را نغز میبینم. بوه من شما نغز میدیدم. Кто это? Козлятки, откройте дверь. Я ваша мама. Принесла для вас вкусное. Ничего, замечал? Зажигай, какой мочал? Волка очень разозлило то, что он не смог перехитрить козлят. Тогда он пошел в магазин, купил большой кусок мира и съел его. Теперь его голос звучал намного нежнее. Он вернулся к домику и снова постучал в дверь. Теперь волк заговорил нежным голосом. باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم برای می جنبی؟ ویچ نمین دخترمی خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین دخترمی خیلی کاتاستروف یم لیوی غاش اچ بپشید من چه باید بیزار کردی به خدا آخر شما از کجا میدونید سحر کار بمیرید بیگاه میبید این دختر خانه به من جنی میکنه ایقا تو سحر کدی که داد نزن مون بیچاره دختر گوخیر ریزونا ریز ریخت سوخیر چو کرز با جنگ بختن دا کار می هر سر هم بیچاره تو میخه میکنه اوی تو اینا کو شخصیت این دختر چه کشت دادی تو و کی میشد کلاشو بده آخر از حاضر نگویم کایم بمیفهم کلاشو بعد یاد میگیره دوی هر ساعت تو میخه کردن گیری بیچاره این مکتب راد نستنش ویرون خونه بیاد میخه بیچاره مطمئنش میبینه خونه دارنده میشونم یک بار قطعی تو بازه میکنه ببین تو همچون مادرشو نوازش میکنه میبینه فقط جنگ کنه اینا نکردی و کردی اینا درست اینا کارات کتو و دخترک دخترچه مالش کارش کند غلطوند ریزوند بچه همین آخر همین پسیقی بچه ویران کردی با خدا آخر شما هم پیش این بیقه من جنگ میکنید آخر من حرمت نمیکند نکنه وپشه نکنم فهمیدی آخر اوزم بترنگ آکم وپشه حرمت من دامادگی بیزار کرده فقط کار نمینه ҳамин лаҳза як чизро фаҳмидам. ман метавонистам коре кунам ки ҳодиса ранги дигар гирад. باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم برای می جنبی؟ ویچ نمین دخترمی خانه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین масалан инҷо یم لیوی غاش اچ بپشید منو واس آرام شو یگام کاری بد نشده است میرم شمالیش میکنم حالم گلستان من چه خیلی آرام شوم این با میفهمانم گپا نمیفهمد این کی با آدم میشد کی با کلان میشد اوه احساس کلان میشه زنک جان آرام شو شین آخر شما نمیدونید یم لیو او روز آبی وانه سر دادگی خودش برفت است قریب ما اینجا زتاب کند پره روز قیچیه گرفته است کورتا ما قیچی کرده سوم کچه میکنم گفته
ям ливи гаш ач вообще да мне вас ой ором шав занак куда камихел хайчи мекунад меафтад меғалтад мерезунад ана михел ососа зиндагӣ ёд мегирад худо хад духтарам дизайнер зӯр меши чакате гирсам бисебача тамошо кунад пул барои шумо барои чӣ лозим тиҷорат бисёр аз мо акси хуб дорем махсус барои оне ки соҳибкорӣ машғул ҳастанд масалан проценти паскати масалан бисёр ҳам ваи хуб аст масалан дар инҷо аз 10 то 13% баъдан 11 як акси хуб дорем бисёр акси хуб аст махсус барои онҳое ки масалаи тиҷорат сару фаъолият мекунанд масалан аксия бисёр хуб аст мана як бор нигоҳ кунед масалан инҷо фоизош хеле паст нигоҳ кунед масалан барои харидани масалан мебахшед ҷавоб диҳам узр мепурсам ҳози дастам банд зана ҷон соли худам занг мезанам ман нас сои телефон мекунам алеш мебахшед ман нигоҳ кунед вобаста аз он ки чӣ қадар шумо маблағ мегирад чӣ қадар мегирад шумо одатан ин гуна ҳодисаҳо ин хел меанҷомиданд стоп ана ҳамин лаҳзаи хурд нуқтаи бисёр муҳим аст нуқтаи интихоб нуқтаи шурӯъи як зиндагии зебо ё пурмоҷаро безор карди занг назан гуфтам занг назан дигар ман ба вақти кор ба вообще занг назан дигар мебахшед нигоҳ кунед масъалаи масалан фоизо хеле паст аст масалан аз 10 12 13 вобаста чӣ қадар маблағ мегирад инҷо нуқтаи оғози як ҷанҷоли навбатӣ буд ӯ як қадам мегузошт то пеши роҳи моҷароро бигирад ман метавонистам инро ба инобат нагирам мақоми худро нигаҳ дорам ва ҷазои беэҳтиромиашро диҳам чӣ дара дери мекушӣ куҷода буди ту аммо ин корро накардам дарк кардам ки ҷараёни зиндагиам дар дасти ман аст ман метавонам онро бисозам ё бисозам Hasan dadaş bir merhamet dara. Salom.
Şeyti. Şu doğru diyorum şu. Kalp darı şikastım o zaman. Oxuy, mən duşanda budam. Duşanda mı? Telefonum ne? Akal göğük bardaşı gibi man duş bugün man kalp darı şikastım o zaman. Kudat naz mı? Kayı noktaçı. Ay, zaten fikraydı. Abla, همش موافقی وعده 5 تومن من نخواد هنگام بیافتیدم من خودم یکر نمیتونم سیمچیش همه کیستم رو دار میکنم من تو پچه کشه فقط پول بچه ها رو نکن کامل کسال بجا کی جویده؟ عبدو تو بابدی؟ خیز گپای خیز چیزی گپ خدا آشنا گپای تلفن میکنم تلفنتو نمیگیری من با گوش کن تلگرام آتش سوندگی ویدیو دیدی می؟ نه حالی ندیدم بیا اینجا می خدا بیا فوران بیا حاضر کارم مهم اوه کارت هم مهمتر آشنا یک بار بمو دوستان عزیز هموطنان دقت کرونا هندی به کشور ما هم رسیده آمد در 3 نفر بیماران دیدی رسیده آمد این قزقی نه آشنا قزقی نه من تو گفتم فورا تاجیلا یگان کار کردن کار آمادگی دیدن در کار آرام شو پانیک نکن خیلی پانیک نمیکنه خیلی پانیک نمیکنه عبدو دیده ایستادش خیلی پانیک نمیکنه خودت میدونی شهر به چقدر بنان وارد میشه نمیگوش دیر دو فورو آورد فهمیدی می همه جا تقسیم شده که ویدیو بین تاخرشه می بمون شهر بستری شدن دکتران کرونا ویروسی تمغه هندی رو تصدیق این هایکو بنان کتی میگذاشته این قزقی نه آشنا بنان که اون دست می ایناش بنان کتی میگذاشته عبدو این خیلی نمیشه داشتنو فوراً نقشه دیگر کردن کار تغییر دادن کار داشتنو چه نقشه؟ خواه اوکو بنانه گرید بنانه گرفته گروه بید رحمان حالا ما خود با چسناق میخریم باش دلم با زکا چسناق لیمون اسپان یگان تاش کار با کار نمیمونده حتی واکسین تاثیر نمیشه برای اینش چرا این خیلی بدم نمیده ایست بچه ها من خوندم نکی حتی روی دیگره شد چی؟ سیمشته؟ پوچه قای سیور انا گیر خود اینه چوک مخود خلاص می؟ انمی دواب داد نه چخیل نه وای مانا اینترنت بنویسته فهمیدی می؟ مانا عبدالخان مانا همه شو گفته که اینجا که ادامه اخمق نه فهمیدی می؟ Семечка является самым лучшим лекарством по предотвращению индийского коронавируса. Распространяйте, пожалуйста, эту информацию. Семечка телефон, пожалуйста. Семечка телефон, пожалуйста. Алло. Халумайку? Ха, hazır mebiyo. Ha mebiyo muftanko. Abdu. Oshno. من خودم زکاس کردم. دوتون میگیرم. خودتم اگر میگرفتی که باشه گویم. نه خواهد خیر. حاضر نقص. فقط قیمت میشه. من گفتم اونم یافته نمیتونه عبدو. فکرتون هرچی؟ باور کنه که این نقص یافته نمیتونه. سونی پشایمان میشه عبدو.
وای اکا اجازه کشتن ممکن نه میبخشید عبدالله چیکار میکنی؟ چیکار کنیم آشنا؟ چین؟ این پولی بچه ها رو دادن نکن پولی تو پولی بچه ها پولی پمیداره خواه دادن نکن نگی کرونا ویروس هندوستانی آمد آشنا بیا خفگی بیا بخشیو این کیدت نه راست وضعیت حاضر کمتر تغییری ها من میفهمم من حاضر خودم هم سخت در خجالت آشنا عبدالله آشنا اکنون فقط است من خیلی دیده و دانسته ایستاده قدم ابلهانه میمونم تو خدا به من گوش نه من گوش کن آشنا این عیب من نه عیب هندوستان من پول بودگی حاضر با جای پول کار کنم نمیتونم که با پمیدار خاکی تو بند کنم عبدو من 7 ماه تمام قوت دارایی من برای این کار صرف کردم درست بچه های من شهر به شهر دیه به دیه گشته این قدر بارا جمع کردم من میدونم دوستم من حتی همه دهقان ها رو التماس کردم زوره کردم که پمیدارهایشان رو نفروخته قاق کنن برای هر 1 کیلوش من 25 سومانی پولی نقد دادم روز من میفهمم ده من به تو گفتم که 5 تانه پمیدار خاک میخرم من به تو گفتم که کیلوش 50 سومانی میگیرم لیکن من نمیدونستم که وضعیت این خیلی تغییر مییابد صادق باش آشنا تو زیق نشو من حال نمیگیرم نگفتم تو من میگیرم راسته امروز نه حاضر نه من خدا خواهد زمان ها نقش شود تین شود صحت سلامت باشیم من بالاتر میگیرم دوستم نه البته من همش میگیرم فقط زیق نشو آشنا صادق جان آشنا خفه نشو این بیزنس لابای شریفکو السلام علیکم یو و علیکم السلام جیان چیکار شما سلامتون هستین شکر بد خدا تینج هستی بردم هستی شکر بد نیست اکا جان چیکار شما نیست بد نه آیسته آیسته تینج هستی رحمت یاد داره درباره پمیدار خواه گفته بودم درباره چی پمیدار خواه آها یاد دارم خوب اکا جان راستی گپ این عبدالله پلاستینکش رو دیگر کرد من با این 5 تانه پمیدار خوب نمیدونم چیکار کنم اکا جان شاید کانالاتون رو استفاده کرده به بازارهای خودمون میداراریم با نرخ ارزان پول خدا شود بس باور کنید چی گفتی؟ میدونی چی جان راستی گپ حاضر من این کار رو کردن نمیتونم کارم خیلی بسیار
ана як мошин бананҳоям пӯсидааст. Вируси нав аз банан мегузарад, гуфта ягон кас бананро намехарад. ман мефаҳмам акаҷон, шояд ягон шогирдо, ягон ёру дӯсто. Лабай, ҳозир меравам. Жиян ба телефон мекунам. ҳозир як кори зарур барам. Алло, Шарифакор. Алло, мавлон, чӣ хел ҷӯра наст инч? Надорам. мавлон, ин борҳо гашт. ҳамин 500 крупта гашта мегирифтӣ. ҳозир вақт надорам. баъд гап мезанӣ. мавлон, алло. Омарда, ҳолиам намҷа хоб рафтидме. Обгузари даромда 14 томи хоб равед. Ё ба ягон ҷо дуруст шинед? Хезед? Мана чой кун. Боз хунук нашавад. Қалам пои авзолатонро накашидед. Чой роде? ман як чизро намефаҳмам. шумо як одами боақл, бо одамони калоншон хез мекунед. дар масъалаи маблағ бошад, бо пули калон доду гирифт мекунед. дар масъалаи тиҷорат бошад, чандин сола таҷриба доред. мимин накун занак. оин бори аввал нест ки шумо фиреб мехӯред. ту кори худата кун. ман кори худамро карда истодам. ба ин ки ба шумо мегӯям ҳушёр бошед, инро ҳам вазифаи худ медонам. медонам гапи ман ба гӯши шумо умуман наметворад. лекин ман як чизро намефаҳмам. фаҳмидам. дуруст? ман фаҳмида наметавонам. ман фаҳмида наметавонам ки чӣ хел шумо ба осонӣ ба ҳама чизу ба ҳама кор бовар мекунед. масалан помидори қоқ. о пеш аз он ки тамоми қуввататонро, тамоми нерӯятонро ба вай сарф мекунед, оборе ҳам фикр кардедме? дар сурати тағйир ёфтани вазъият бо вай чӣ кор мекунед? помидори қоқ ин маҳсулоте нест ки мардум ҳамавақт ба вай ниёз дошта бошад ва шумо ҳамавақт онро ба бозор бароварда фурӯхта тавонед. масалан абдулло раваду банкрот шавад чӣ? ё гум шуда равад? худо нишон натиҳаду он мурад чӣ кор мекардед? оё ин тарафи масъаларо фикр кардед? ё абдулло ҳар як килои помидора 50 сомонӣ мехарам гояд аз ҳисоби даромадараш зеҳнатон тира гашт. занак ин қадар вақас накун, сарам мекафам.
برای چی میگوین که کریتیسکی مشلینی کردن در کار چی کردن در کار؟ کریتیسکی مشلینی کردن در کار حالا من این رو به شما فهمانده نمیتونم لیکن فکر میکنم که به شما لازم است حالا نرسم با یک آدمانی همکاری میکنید که عبدالله با یک جمله و مردک فکرش را عوض کرد گفتید می؟ نفهمیده نسنجیده اگر رودو یگان کس به عبدالله گوید عبدالله جان بوی تختر جارو دست باید از این عبرت که عبدالله تمام اخلاقهای دیگه را جمع کرده و بازار میبرد دستیه صادق جان سلام براتم سلامتی ها چی خیر همون مسئله 500 کیلو کتی آمدم گفتی که لازم نه همون رو گرفتنی آمدم میبخشی همون روز کمتر دستم بند بود گپ زد نتونستم چی خیلی که من شنیدم نفری که پمیدار قاق را باید به وگان میزد اتکس کرده است و آن را تو راضی هستی که با نیم نرخش بفروشی من خریدار چند سوانه میدی؟ ها؟ السلام علیکم خوب درست هستی؟ بردم هستی جیان؟ سلامتیات خوب است؟ همه تینجی؟ بسیار خوب خیریت که در خانه بودی جیان؟ خیریت که در خانه بودی السلام علیکم خوب سیاد سلامت هستید بجا هستید؟ یک تنی ما چای پیدا بیایید این دولینی ها در هوای گرم خیلی بلند شدم خیلی جسیم جیان خوب دیگه کارهای خوب خیلی زیاد خوب خیلی جمعیت شما سلامت باش دیگه هیچ کارهایت خوب همش شکر بعد نیست یک سری قدم بودم تو یک خبر گیرم جیان خواستر شدم راستیگه خوب کردی رحمت نمونه از تینج مهمش تینج باشی خیر انا چی خدمت با معاملات همراه عبدالله با خبر هستم برای همین آمدم که توی خبر گیرم دیروز در تلفن با تو گفتم راستی گپ دلی خودم خجل شد 3 شب خوب نکردم باور میکنی؟ خجالت نکشه تماش نه آخر چیکی نباشد این کاری میدو شده جیان گپ در سری پولی کلان رفته شده است برای همین فکر کردم و عاقبت به خلاصه آمدم که همه پمیدار خواهرت رو بگیرم آخر ما در همین خود روز به یکدیگر کمک میکنیم کی کمک میکنیم سلام علیکم کی پمیدار خواهر منو بخیرده است؟ عبدالله اوی پمیدار خواهر من زکاس کرگیو چی؟ بیو در اومد چی زکاس کرگی؟ ناست پمیدار خواهر همشه من زکاس کرگی اکو تو زکاس کرگی؟ ها کی زکاس کرگی کی داد کرگی شما خوب بدونم فهمیدی؟ هیچ کی داد نکرد آستر گابزن آپشی تو شده این بچه 3 شب بس خواب نمیکنه تو از بر دست کشیدی این بچه دولینش بالان شده قریب این سوچ گرفتگی بود فهمیدی می؟ برای همین من آمدم که باری ویرو پولختتیم اکو باری خاصه شمال نکنه رفته سعودتون رو بازارتون هم بکنید بنانتون رو فروشید بعد درست تمام شهر باید بنان تازگی زیاد میکنه بنان گاب دستم من همشه ناز میدونم
نگر برای تو نفروشی. یک تونه سیبیچه با نرخ گران خریدی. دهان شیرین. اکنون میخواهی ضرر وای احسابی روی پشت کنی ها؟ من همشه میدونم. سالی از آلمان فرانسوس فهمیدی که بر ضد کرونا ویروس پامیدور قاق روا بوده است. برای همین بینی تکشت اینجا آمدی ها؟ شما چیزی میدونم. شما کی شما آمدید؟ تو خودت کی؟ نوید بازارتا نمیتونید دکا. نه من هیچ کجا نمیرم. من پامیدور قاق من میخرم و خلاص. فهمیدی؟ پاستر. تو که شرطنامه ویران کردی با 1 گرمش هم حق نداری. شما که پول کلام که کافر نمیتونید دکا بیلتر نکنید. ما که من کارش ما که کارش در توشی داری من یادم سبب آلا نکنید تو کی دک کردی من کارترک پاستر التماس خوش میکنم دیلات کشف کنم آمدی نمیدونم چیز دارم نمیگی شریفکو من با شما نمیفروشم التماس نفهمیدم من که حمایه کنم کجا آمدم رحمت تو این خیلی امیدم نبود جیان اوه گلی چای آوردید نه؟ مانه چای صادق جان آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همون سراسیمه گپی ناصر به لق و دق غلطیده باور کردم آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همه باره میگیرم من برو نمیفروشم چه برو نمیفروشی آشنا من میخرم همون نرخ همون مسئله وضعیت تغییر یافت نمیفروشم برو من میفهمم حاضر من که رنجاندم فکرم قریب اینسولت نیکرینفارکت دولینی لیکن دوستم من موفق شرطنامه من تیار هنه کیلوش 50 سومونی من پادپیس من پیچت بیا دوستم عبدو من برو بطون نمیفروشم مایلش برای جریمهش 50 سومون نیست 60 سومون تو گاو رو نمیفهمی هفتاد سومون پولی نقد نشد 100 سومون 2 برابر زیاد از نرخ مسئله آشنا این خیلی نرخ در یگان جا نیست عبدالله من وای بره بطون نمیفروشم نامعقول کردی مادامی که بار به من نمیفروشی از این میبرد که بیگان کسی دیگر میفروشی من این رو نمیگذارم 120
دست پرتو این خیلی نرخ نیست آشنا 120 نه خوش فرض کردم 120 تومانی خریدی کیلوشه چند میفروشی با؟ تو از این خاطر نشه من میدونم که در یگان جا علاقه پمیدار خاک نیست من میدونم که تو تمام پمیدار خاک ناحیه ولایت جمع کردی مردم مرده میخرند 120 نه من ضرر نمیبینم دستت گوش کن اگر رفتو این خبری فایده پمیدار خاک بر ضد کرونا ویروس دروغ باشد چی؟ تو باز فکرات دیگر میکنی؟ نه چهل بار دروغ بوده میتونم آخر این را آلمان فرانسه کشف کردم آنها مثل آلمانی ما نه من با آنها باور میکنم دستته؟ تو از کجا میدونی که این را آلمانی فرانسه کشف کردن؟ در اینترنت در همه شبکه ها باز من بهتون نشون میدم من فرانسیه ها من فرانسیه مگر نخونده نخوندم نوشتم نفهمیدم این خبر رو من نوشتم پریپوست کردم گوه نوشتم پس از اون که خیانت کردی من فکر کردم نفری که باور دارد سیمیچکه کرونا ویروسی هندی را تبابت میکنه چرا باور نکند که پمیدار خاک بهترین دارو بر ضد کرونا ویروس است 6 ماه از نام کیم کدام آلمانی فرانسوی خبری بر دروغ ایجاد کردند باور میکنی یگان کس شبهه نکرد همه باور کردن 2 روز است در و تلفنم آرام نمیگیرد فکر میکنی که موضوع سیمچه هم خبری بر دروغ است شاید لیکن این قشر رو نمیدونم اول من هم باور کردم پس از اون که برای منفعت خودم خبری بر دروغ ایجاد کردم شبهه کردم هنوز نسنجیدم اما فهمیدم که هر خبر رو حتما سنجیدن لازم عبدو در اینترنت هر کس میتواند خبر پخش کند بدیش این که هر کس همان اطلاع رو پخش میکند که پیش از همه برای خودش منفعت بخش باشد صادق جان رحمت که با این معلومات ما رو آگاه کرده لیکن من از دو سر پمیدار خاک تو را میخرم بسیار خوب بسیار خوب لیکن چرا؟ چون که فیک بودن این خبر را تنها من میدونم مردم هنوز بیخبرند مرده میخرند دستتی آشنا التماس بار فقط به من ده
من برو به تو میدیم. فقط با یک شرط. چی شرطی که نباشد؟ به هر شرط من راضی. فقط برو به من ده التماس. قول مردانه. گوش کن. موافق شرطنامه پیشین من کیلوی بار رو 50 سومونی به تو میدیم. فقط که شرط رو اجرا کن. 50 سومونی؟ 50 سومونی. انیق 50 سومونی. من همش رو با دیکتفون ثبت کرده شدم. تو خواطر نشو. کامری ما هم ثبت کرده شده است اینجا. انیق 50 سومونه؟ 50 سومون. شد. من از شرطنامه نه میدادم. خوش. چی شرط؟ گپ زن. چی شرطی که نباشد؟ من به شرطنامه وارد میکنم. شرط این که پس از بار رو خریدن تو خبری بر دروغ بودن فایده پمیدارقاق بر ضد کرونا ویروس رو در همه شبکه‌های اجتماعی پهن میکنم. पाँच के आठ पाँच पाँच के दो से पाँच के 24 पाँच के पाँच के 6 पाँच के राशि पाँच पाँच के 6 पाँच के 9 पाँच के तो अकुम पाँच करे ऐसा कहा से दिमे ये हम खा रहा हूँ ये किम का याद करेगी मां मैथमेटिक्स के नाज़ में ना हम बाहर वो साकराम को मां अदबियत नाज़ में ना मां एक शेर ने सब कने आगोश कुंजिश के बेचोरे चलो गाश्ता ओरे मोइन लिबासी तुनु दारिन हवाए खुनु از خنوکی میترسی درخ میلازی آفرین بارکالله دخترا بچه ما گفته بودم که درباره گنجشک 4 جمله نوشته بی تو نه این باشد شعر رئیس آمده است بهترین احسن من باوری دارم که در آینده یک شاعری خیلی خوب خواهی شد بچه این شخص باید چی گویه؟ آفرین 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 هوای روحی مرا تازه کن و آمدنم یه شاعر فرزانه کو آره بین باید همسنفی من ما یک جای خوندگی قدیمش دامی؟ نه باید یک پرته از من پیشتر میشی تو را تمامی آفاق دوست می‌دارد یقین که دوست ندارد کسی فزون زماند شعرهای خوب می نویسد بابا جان بابا این مثال حل کنه میتونید می؟ کنه بیار نه کدوم همینه
Да, معلم. خطا که این خیلی مسئله حل کنی یاد داد خودتان یاد دادید که من درست حل کنی یاد دادگی این خیلی یاد دادگیم نه وقتی که من گم میزنم تو گوش نمیکنی برای همین نمیفهمی تنبل تو این احوالات کتی هیچ وقت متمتیک یاد نمیگیری فهمیدی؟ بچه ها؟ این نامش چی؟ पाँच के एक पाँच पाँच के दो दो से पाँच का 24 पाँच के पाँच पाँच के 6 पाँच के 80 पाँच पाँच के 10 पाँच के 9 पाँच पाँच के 50 مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مرحمت داره. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. مادرجان من شما رو دوست می‌دارم. الو؟ ها مادرجان چه خیر؟ سیاه سلامت؟ ها من ناس رحمت دادم چه خیر؟ خونه همه تینچ همه ناس؟ ها من ناس خوب رحمت بودوی شما نه همش ناز گفتم یک بار پرسم ها نه یگان چی لازم نیست همش خوب تینج باشه شد مالی ها مالی ماش خیر مادرجان من کار دارم مالش خوب خیر مالش مرحمت داره. وجا من شما رو خیلی دوست می‌دارم. دادو جان و جان من هر دوتون سخت دوست می‌دارم. مادر جان من شما رو دوست می‌دارم. پدر جان من شما رو دوست می‌دارم. محمد خان پسرم من شما رو بسیار دوست می‌دارم. دادو جان من شما رو خیلی دوست می‌دارم. غیرت فراد خوشنود دلاشوب من شما رو نغز می‌بینم بوه ما شما ناز میدیدم
بشم Разреши, как бачу? Очень разозлило то, что он не смог перехитрить козлят. Тогда он пошел на магазин, купил большой кусок мира и съел его. Теперь его голос звучал намного нежнее. Он вернулся к домику и снова постучал в дверь. Теперь волк заговорил нежным голосом. باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی ویچ نمین دخترم این خونه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین دخترم خیلی کاتاستروف یم لیوی غاش اچ و بشید من چه باید بیزار کردی به خدا آخر شما از کجا میدونید سحر کار به میرید بیگاه میبینید این دختر خانه به من جنی میکنه ایقا تو سحر کدی که داد نزن مون بیچاره دختر گوخیر ریزونا ریز ریخت زوخیر چوکر از با جنگ باختن در کار می هر سر هم بیچاره تو میخه میکنه تو اینا کو شخصیت این دختر چه کش دادی تو و کی میشد کلاشو بده آخر از حاضر نگویم کایم به میفهم کلاشو بعد یاد میگیره دای هر ساعت تو میخه کردن گیری بیچاره این مکتب راد نستنش ویرون خونه بیاد میخه بیچاره مولتیفیلمش میبینه خونه دارنده میشونن یک بار قطعی تو بازی میکنه تو همچو مادرشو نوازش میکنه میبینه فقط جنگ کنه اینا نکردی و کردی اینا درست اینا کارات خطا دخترک دخترچه مالش کارش کند غلطوند ریزوند بچه همین آخر همین پسیخی بچه ویران کردی با خدا آخر شما پیش این بیقه من جنگ میکنید آخر من حرمت نمیکند نکنه وابشه نکنه فهمیدی آخر اوزم بترون آخم وابشه حرمت من دامادگی بیزار کرده فقط کار نمینه ҳамин лаҳза як чизро фаҳмидам ман метавонистам коре кунам ки ҳодиса ранги дигар гирад باز چو کدی؟ ای مراد همین تلفن او چی اینقدر کیرم بری می جنبی ویچ نمین دخترم این خانه با پرابلمه فقط یگون چیز میشکند میریزاند میسوزاند قیچی میکند ویچ نمین مثلا اینجا یم لیوی غاش اچ و بشید منو آرام شو یگون کاری بد نشده است میرم شمالیش میکنم حالم گلستان من خیلی آرام شوم این با میفهمونم گپا نمیفهمد این کی به آدم میشد کی به کلام میشد آهسته کلام میشد زنک جان آرام شو شین آخر شما نمیدونید یم لیو او روز آبی وانه سر دادگی خودش برفت است قریب ما اینجا زتاب کند پره روز قیچیه گرفته است کورتا ما قیچی کرده سوم کچه میکنم گفته یم لیو غاش اچ و بشید منو آرام شو زنک کودک میخیر قیچی میکند میافتد میغلطد میریزوند انا میخیر اساس زندگی یاد میگیره خدا خواهد دخترم دیزاینر زور میشه چکته گیرسم بزه بچه تماشا کنم پول برای شما برای چی لازم؟ تجارت بسیار از ما عکس خوب داریم مخصوص برای اونها که صاحبکاری مشغول هستند مثلا پراتینی پاس کردیم مثلا بسیار هم وای خوب است مثلا در اینجا از 10 تا 13% بعدا 11 یک عکس خوب داریم بسیار عکس خوب است مخصوص برای اونهایی که مثلا تجارت فعالیت میکنن مثلا عکس بسیار خوب است من یک بار نگاه کنید مثلا اینجا فایزاش خیلی پاس نگاه کنید مثلا برای خریدنی مثلا میبخشید جواب بدم حضور میپرسم اوزی دستم بند زنگ جون ساری خودم زنگ میزنم من نه ساری تلفن میکنم مالش میبخشید من نگاه کنید وابسته از اون که چقدر شما مبلغ میگیرید چقدر میگیره شما عادتا این گونه حادثه ها این خیلی می انجامیدند
стоп. ана ҳамин лаҳза. ҳамин лаҳзаи хурд нуқтаи бисёр муҳим аст. нуқтаи интихоб. нуқтаи шурӯи як зиндагии зебо ё пурмоҷаро. Безор карди, занг назан, гуфтам занг назан дигар манба. Вақти кор, вообще занг назан дигар. мебахшед. нигоҳ кунед. масъалаи масалан фоизо хеле паст аст, масалан аз 10, 12, 13 вобаста. Чӣ қадар маблағ мегирад? инҷо нуқтаи оғози як ҷанҷоли навбатӣ буд. ӯ як қадам мегузошт то пеши роҳи моҷароро бигирад. ман метавонистам инро ба инобат нагирам, мақоми худро нигаҳ дорам ва ҷазои беэҳтиромиашро диҳам. чӣ дара дери мекушам? куҷода буди ту? аммо ин корро накардам. дарк кардам ки ҷараёни зиндагиам дар дасти ман аст. ман метавонам онро бисозам ё бисозам. Hasan dadaş bir merhamet dara. Salom. Чӣ дора дер мекушам? Қайд дари шикастам озим. Охи ман душанде будам. Душанде будӣ? Телефонам намеяд, ақа гӯяк бардоштаги ман душ бигӯ, ман қариб дари шикастам озана. Худат назм ту. Кайни духтарча? Abdullah, همش موافقی وعده 5 تومن به من نخواد هرجام جواب دیدم من خودم یک نمیتونم سیمکش همه کیستم جواب میکنم من تو پچه کشه فقط پولی بچه آدم نکن کمک بخواد بجام کی جوید عبدو تو بابدی خیز گپای خیز چیزی گپ خدا اوشون گپای تلفن میکنم تلفنتو نمیگیری من با گوش کن تلگراماتو sondaki videoyu دیدی mi نه حالی ندیدم به اینجا می خدا به فورا به حاضر کارم مهم اوه کارت مهمتر اوشون یک بار بمو دوستان عزیز هموطنان دقت
коронавируси ҳиндӣ ба кишвари мо ҳам расида омад. Ana. Дар 3 нафар беморон Dedimi resti olmadı. İldiz kızıkı ne olsun? Kızıkı ne? Matuva gufta ha? Favran kaçılan yegon korkan anlatıyor. O moda gidiydi anlatıyor. Oğlum şah. Panika nakonu kar. Panika namkuni. Çıkar panika namkuni. Abdu dide istoda çıkar panika namkuni. Khuda medoni şehir में çıkar banan borcum şah. Neyi mi göz direkt dufuro var. Fahmedi mi? Ha macar taksim şu şuradaki videoyu ben toqlışa mı? Ben bu шаҳр бистарӣ шудаанд. Духтурон коронавируси тамғаи ҳиндиро тасдиқ. این هایکو banan kiti mi guzashta? یک kızıkı ne olsun? Banan ki onun nasıl? İnaş banan kiti mi guzashta? Abdul, این خیلی نمیشه داشت. فوراً نقشه دیگر کردن نکن. تغییر دادن نکن روشنو. چه نقشه؟ خوای اوکو بنا نگیری. گرید بنا نگیرسته برای. رحمان. حالا ما خود با چشناق میخریم نه؟ باش دلم باز زد کن چشناق. چشناق، لیمون، اسپان، یگان تاش کار با کار نمیونده. حتی واکسین تاثیر نمیشه برای اینش. چرا این خیلی بدم نمیده بچه ها؟ من خوندم. نکی انت روی دیگه شد. چی؟ Sevmişler. Poçakay siyor. Ana. Gel خود. اینه çok مخود خلاص می؟ Anemi davab dad. Ne? Çıkılsın mı çıkır? Çıkır ne? Vay, mana internet banalistagi. Fahmidingmi? Mana. Abduxon. Mana. Hamma shu bittaga injaga odamlar ahmoq ne? Fahmidingmi? Семечка является самым лучшим лекарством по предотвращению индийского коронавируса. Распространяйте, пожалуйста, эту информацию. Семечка телефон пожалуйста. Семечка telefon qiladi. Alo. Sog'limaysiz? Ha, hozir men buyam. Ha, men buyam guftam-ku. Abdu. Oshno. Men xudamni zakaz qildim. Duton migiram. Xudadan agar migriftagi bo'lsa go'yam. Narx chiqadi. Hozir narx. Faqat qiymat mishad. Men guftam onam yofta namitonam, Abdu. Ha. Fikr qilmoqchi. باور کن این نقد یافته نمیتونه سونی پشایمان میشه عبدو میبخشید. عبدالله چیکار میکنی؟ چیکار کنیم آشنا؟ چین این پولی بچه ها رو دادن نکن. پولی تو پولی بچه ها پولی پمیداره خواه دادن نکن. نگه کرونا هندوستانی آمد. آشنا بیا خفگی بیا بخشیو این کیدت نه راست وضعیت حاضر کمتر تغییری ها من میفهمم من حاضر خودم هم سخت در خجالت آشنا عبدالله آشنا اکنون فقط است من خیلی دیده و دانسته ایستاده قدم ابلهانه میمونم تو خدا به من گوش نه من گوش کن آشنا این عیب من نه عیب هندوستان من پول بودگی حاضر با جای پول کار کنم نمیتونم که با پمیدار خاک تو بند کنم
عبدو من 7 ماه تمام قوت دارایی‌ام برای این کار صرف کردم. درست. بچه های من شهر به شهر دهه به دهه گشته این قدر باره جمع کردم. من میدونم دوستم. من حتی همه دهقان ها رو التماس کردم، زوره کردم که پمیدورهایشان رو نفروخته قاق کنن. برای هر 1 کیلوش من 25 تومانی پول نقد دادم. درست. من میفهمم. من به تو گفتم که 5 دانه پمیدور خاک میخرم. من به تو گفتم که کیلوش 50 تومانی میگیرم. لیکن من نمیدونستم که وضع این خیلی تغییر مییابد. صادق باش آشنا، تو زیق نشو. اما حال نمیگیرم نگفتم تو. من میگیرم. راسته امروز نه، حاضر نه. من خدا خواهد زمان ها نقش شود، تین شود، صحت سلامت باشیم. من بارات میگیرم دوستم. نه البته من همش میگیرم. فقط زیق نشو آشنا. صادق جان آشنا خفه نشو. این بیزنس لبای شریفکو السلام علیکم. یو و علیکم السلام جیب. چیکار شما سلامتون هستین؟ شکر بد خدا تینج هستی بردم هستی؟ شکر بد نیست اکا جان. چیکار شما؟ نیست بد نی آیسته آیسته تینج هستی؟ رحمت یاد داره درباره پمیدور خاک گفته بودم. درباره چی؟ پمیدور خاک. آها یاد دارم خوب. اکا جان راستی گپ این عبدالله پلاستینکش رو دیگر کرد. من با این 5 تانه پمیدور خاک نمیدونم چیکار کنم. اکا جان شاید کانالاتون رو استفاده کرده به بازارهای خودمون میداریم. با نرخ ارزان پول خودش شود بس باور کنید. چی گفتید؟ میدونی چی جان؟ راستی گپ حاضر من این کار رو کردن نمیتونم. کارم خیلی بسیار انا یک ماشین بانان هایم پوسیده است. ویروس ناب از بانان میگذرد که یگان کس بانان رو نمیخرد. من میفهمم اکا جان شاید یگان شاگردا یگان یار و دوستا. لبای حاضر میرم. جیان با تلفن میکنم. الو یک کاری ضرور میکنم. الو شریفکو. الو مولان چخیل جوره نستیش؟ ندارم ها. مولان این برها گشت همین 500 کیلومتر گشته میگرفتی. حضور وقت ندارم بعد که میزنی. مولان الو مردک حالی هم نمیشه خوب رفتید می او گذاری دارم تو چهارگاه
شو اراده؟ من یک چیز رو نمیفهمم. شما یک آدمی با عقل با آدمانی کلانشون خیز میکنید. در مسئله مبلغ باشد با پول کلان داد و گرفت میکنید. در مسئله تجارت باشد چندین سال تجربه دارید. میمین نکن زنک. این باری اول نیست که شما فریب میخورید. تو کاری خودت کن. من کاری خودم رو کرده ایستادم و اینکه به شما میگم هوشیار باشید این رو هم وظیفه خود میدونم. میدونم گپی من با گوش شما عموما نمیخوره، لیکن من یک چیز رو نمیفهمم. فهمیدم. درست؟ من فهمیده نمیتوانم. من فهمیده نمیتوانم که چرا شما به آسانی به همه چیز و به همه کار باور میکنید. مثلا پمیدوری خوب او پیش از آن که تمام قوتتان را تمام نیرویتان را با وی صرف میکنید او باری هم فکر کردید می؟ در صورت تغییر یافتن وضعیت با وی چی کار میکنید؟ پمیدوری قاق این محصولاتی نیست که مردم همه وقت با وی نیاز داشته باشد و شما همه وقت آن را به بازار برآورده فروخته توانید. مثلا عبدالله رود بانکرات شود چی؟ یا گم شده رود؟ خدا نشان ندهد آن موقع چیکار میکردید؟ آیا این طرفی مسئله را فکر کردید؟ یا عبدالله هر یک کیلوی پمیدور 50 سامانی میخرم باید از حساب درآمدن ذهنتان تیره گشت. زنک اینقدر وقت نکن سرم میکفم. Ana برای چی میگویم که کریتیسکه مشلینی کردن در کار. چی کردن در کار؟ کریتیسکه مشلینی کردن در کار. حالا من این رو به شما فهمانده نمیتونم. لیکن فکر میکنم که به شما لازم است. خدا نرسم. با یک آدمانی همکاری میکنید که عبدالله با یک جمله وی مردک فکرش را عوض کرد گفتید می؟ نفهمیده نسنجیده. اگر رودو یگان کس به عبدالله گوید عبدالله جان بوی تختر دارم دست باید. از این عبرت که عبدالله تمامی اخلاقهای دیگه رو جمع کرده و بازار میبرد دستیه.
صادق جان سلام براتم سلامتی ها چه خیر همون مسئله 500 کیلو که آمدم گفتی که لازم نه همون رو گرفتنی آمدم میبخشی همون روز کمتر دستم بند بود گپ زد نتونستم چه خیلی که من شنیدم نفری که پمیدار قاق را باید به وگان میزد اتکس کرده است و آن را تو راضی هستی که با نیم نرخش بفروشی من خریدار چند سوانه میدی؟ ها؟ السلام علیکم خوب درست هستی؟ بردم هستی جیان؟ سلامتیات خوب است؟ همه تینجی؟ بسیار خوب خیریت که در خونه بودی جیان؟ خیریت که در خونه بودی السلام علیکم خوب صحت سلامت هستید کجا هستید؟ یک تا لیمون چای کرد بیایید این دوللی ها در هوای گرم خیلی بلند شدم خیلی جسمی جیان خوب دیگه کارهای خوب خیلی صحت خوب خیلی جمعیت شما سلامت باش دیگه هیچ کارهای خوب همش شکر بعد نیست یک سری قدم بودم تو یک خبر گیرم جیان خواستر شدم رستیگم خوب کردید رحمت نمونه است تینج مهمش تینج باشی خیر انا چی خدمت با معاملات همراه عبدالله با خبر هستم برای همین آمدم که یک توی خبر گیرم دیروز در تلفن با تو نیک بودم راستی گپ دل خودم خجل شد 3 شب خوب نکردم باور میکنی؟ خجالت نکشید همش نه آخر چیکی نباشد این کاری میدو شده جیان گپ در سری پولی کلان رفته شده است برای همین فکر کردم و عاقبت به خلاصه آمدم که همه پمیدار خواهایت رو بگیرم آخر ما در همین خود روز به یکدیگر کمک میکنیم کی کمک میکنیم سلام علیکم کی پمیدار خواهد منو بخیر داشت؟ عبدالله اوی پمیدار خواهد من زکاس کرگیو چی؟ بیو در اومد چی زکاس کرگی؟ پمیدار خواهد همه که من زکاس کرگی اکو تو زکاس کرگی؟ ها کی زکاس کرگی کی کیدت کرگی شما خوب بدونم فهمیدی؟ هیچ کی کیدت نکرد آستر گابزم آپشی تو شده این بیچاره 3 شب بس خواب نمیکنه تو از بر دست کشیدی این بیچاره دورانش بالان شده قریب این سوچ گرفتگی بود فهمیدی می برای همین من آمدم که باری ویرو پولختتیم اکو باری خاصه شمال نکنه رفته سعودتون بازارتون هم بکنه بنانتون فروشید بعد درست تمام شهر باید بنان تازگی زیر میکنه بنان گاب نسان من همشه ناز میدونم ناز نگر بنانتون فروشید یک تونه سیویچکه با نرخی گرم خریدی دهان شیرین اکنون میخواهی ضرر وای احسابی روی پشت کنی من همشه میدونم سوری از اولیمونی فرانسوس فهمیدی که برزیدی کرونا ویروس پمیدار قاق روان بوده است برای همین بینی تکشته اینجا آمدی شما چیزی میدونم شما کی شما فهمیدی تو خودت کی روید بازارتون رو دکو نه من هیچ کجا نمیرم من پمیدار قاق من میخرم و خلاص فهمیدی می پاستر تو که شرطنامه ویران کردی با 1 گرمش هم حق نداری شما پول کلام که کار نمیتونید دکو بیلتر نکنید جریمه مارکی من کارش به ما کی کارش در توشی داری من یادداشت سبا باور نکنید تو کی دک کردی من کارت شریفکو پاستر التماس خوش میکنم دیلات کسال کنم آمدی نمیدونم چیز دارم نمیگی شریفکو من با شما نمیفروشم التماس نفهمیدم من که حمایه کنم خود آمدم رحمت از تو این خیلی امیدم نبود جیان اوه یعنی چای آوردید نه؟ مانه چای صادق جان آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همون رو سراسیمه گپی ناسب به لق و دق غلطیده باور کردم آشنا من خطاگیمه فهمیدم من همه باره میگیرم من برو نمیفروشم
خیلی بارو نمیفروشی آشنا؟ من میخرم همون نرخ همون مسئله. وضعیت تغییر یافت. نمیفروشم بارو. من میفهمم. حاضر. من که رنج آمدم، فکرم قریب اینسولت، میکروانفارکت، دولینی، لیکن دوستم من موفق شهرنامه من تیار. هنه کیلوش 50 سومونی. من خود پیس، من پیچه. بیا دوستم. عبدو من برو به تو نمیفروشم. مایلش برای جریمهش 50 سومون نه 60 سومون. تو گاو رو نمیفهمی. هفتاد سومون پولی نقد. نشد. صد سومون دو برابر زیاد از نرخ مسئله. آشنا این خیلی نرخ در یگان جا نیست. عبدالله من وای بره به تو نمیفروشم. نامعقول کردی. مادامی که بار به من نمیفروشی از این میبرد که بیگان کسی دیگر میفروشی. من این رو نمیگذارم. 120 دست پرتو. این خیلی نرخ نیست آشنا. 120 نه. خوش. فرض کردم 120 سومونی خریدی کیلوشه. چند میفروشی با؟ تو از این خاطر نشه. من میدونم که در یگان جا علاقه پمیدار خاک نیست. من میدونم که تو تمام پمیدار خاک ناحیه و ولایت جمع کردی. مردم مرده میخرن. 120 نه. من ضرر نمیبینم. دستته. گوش کن. اگر رفتو این خبری فایده پمیدارخاک بر ضد کرونا ویروس دروغ باشد چی؟ تو باز فکرات دیگر میکنی؟ نه. چهل بار دروغ بوده میتونم. آخر این را آلمان فرانسه کشف کردم. آنها مثل آلمانی ما نه. من با آنها باور میکنم. دسته؟ تو از کجا میدونی که این را آلمانی فرانسه کشف کردن؟ در اینترنت؟ در همه شبکه‌ها. باز من بهتون نشون میدم. من فرانسیه ها؟ من فرانسیه. مگر نخونده؟ نخوندم، نوشتم. نفهمیدم. این خبر رو من نوشتم. پریپوست کردم گوه؟ نوشتم. پس از اون که خیانت کردی
من فکر کردم نفری که باور دارد سیمیچکه کرونا هندی را تبابت میکنه چرا باور نکند که پمیدار خاک بهترین دارو بر ضد کرونا ویروس است؟ 6 ماه از نام کیم کدام عالمان فرانسوی خبری بر دروغ ایجاد کردند. باور میکنید یگان کس شبهه نکرد. همه باور کردند. 2 روز است در و تلفنم آرام نمیگیرد. فکر میکنی که موضوع سیمچه هم خبری بر دروغ است؟ شاید لیکن این قشر رو نمیدونم. اول من هم باور کردم. پس از اون که برای منفعت خودم خبری بر دروغ ایجاد کردم شبهه کردم. هنوز نسنجیدم اما فهمیدم که هر خبر رو حتما سنجیدن لازم. عبدو در اینترنت هر کس میتواند خبر پخش کند. بدیش این که هر کس همان اطلاع رو پخش میکند که پیش از همه برای خودش منفعت بخش باشد. صادق جان رحمت که با این معلومات ما رو آگاه کرده. لیکن من از بسر پمیدار خاک تو را میخرم. بسیار خوب. بسیار خوب لیکن چرا؟ چون که فیک بودن این خبر را تنها من میدونم. مردم هنوز بیخبرند. مرده میخرند. دستت آشنا التماس بار فقط به من ده. من برو به تو میدیم. فقط با یک شرط. چی شرطی که نباشد؟ به هر شرط من راضی. فقط برو به من ده التماس. قول مردانه. گوش کن. موافق شرطنامه پیشین من کیلوی بار رو 50 سومونی به تو میدیم. فقط که شرط رو اجرا کن. 50 سومونی؟ 50 سومونی. انیق 50 سومونی. من همش رو با دیکتفون ثبت کرده شدم. تو خواطر نشو. کامری ما هم ثبت کرده شده است اینجا. انیق 50 سومونه؟ 50 سومون. شد. من از شرطنامه نه میسازم. خوش. چی شرط؟ گبزن. چی شرطی که نباشد؟ من به شرطنامه وارد میکنم. شرط این که پس از بار رو خریدنی تو خبری بر دروغ بودن فایده پمیدارقاق بر ضد کرونا ویروس رو در همه شبکه‌های اجتماعی پهن میکنم. من راضی.